بچه باش میگم که حاضر ما در درون استودیوی OTV گرد یکاترینبورگ میباشیم. دوام شد. Şalan avara. Kalapocha. Yes, Kalapocha. My friend, look me. Yes, yes. Watch. Okay. My friend. Tajikistan. Yes, Tajikistan. Tajikistan. Da, Tajikistan. Papiş. Maşallah. یه برادرها چون میگیرن تیار میکنن چیکار که دیده استیم هم اینجا شاید تیار میکنن کلاش هم ما بسرش یزیک زبان باره زبان در دهان زبان در دهان گوشو چشمشو همشون نگاه Ya, Abdurrahman. Mine. Mine. Okay. Good. I like mine. I like mine. No do. It's enough. It's okay? Yes, enough. Cutting? Okay, no. It's enough. Gufti maydash ki mana malo. No, do. No, do. Ne? Do, but no, do. Don't. Okay? Maydash nake guftam. It's okay. Thanks, my friends. Good, my friends. Mashallah. Amasın good. Good. Oh, thank you. Shukriya. Ya, Abdurrahman ala hasab. Magadim purus. Hasiba. Hasab. Ma hasab. No hasab. شوف اللي يسمى قلم شيبه الهيني Ne barodarı yakmış bu doz bu detay دیگه هم بکنیم عندنا كبده ومقادم ne barodarı çifte ana çifte söz مباشر خیره در خودتون ببینیم دوستان عزیز اگر خواهید که انا میره تا آخرش تماشا کنیم بینید پس در کانال ما عمونا شاید پادپیسات کنید مرامت نمید واه ايوه يمني یا تاجیکستان کلاپوچا كلابوچا ايوه کلاپوچا انایی کلاپوچا دوستان عزیز نورا توخیت میشن ببینید انا اینا کلاپوچا با اکم میاریم ما در خدمت شما که کلاپوچا او شاب diyor ova o şunu mesela bazı ne görüyor ora mu da o iş mesela o iş ne balığı uğramayacağım az çok mekne اینا با دویم شکرده ایستاده دویم شکرده ایستاده ما میبینیم از پیش نزدیک نگاه کنیم این دوستان اینجا باید سریع اینجا بسوارم mine yes not do it okay yes eggs my friend salad this two piece one more okay salad and tea salad
تمام. وهذا الراس كم الراس؟ ها؟ 17 No, it's okay. No do. No do. It's okay. Put. Yes. چی برای خدمت چیزی هست در همش تمام با پورکی میگم نوار بگیرم برام خواستم که اگه شاید ویدیو نکنم در اینجا گاز شما دین چی میکنم ازرا بخیش و کم شرا روس وان روس Sri salam. Sete çorta salam. Ano kaçın kubaki bab peçatki kor mekanam. از نخلیم با میگیم چیکار مالا. My friend, جبه. اینا برادر، اوکی. Good. اینا برادرو، این شاید خدمای سالات. یا سالات دیگه نگوش سیتا. اینا برادر، اوکی چون کنم میزنه انشالله. بیان تقریبا ببینیم. لیمون و سالات در لیمون و داره. برادران عزیز، باز اگر اینجا باشه یک خوراکی کشم باز بنوار میگیریم نشون تون میدیم باز صبر کنیم. Thank you very much. بسم الله الرحمن الرحیم. باز برادران میخوام میگیم تو چیکار مازن. اینا برادران عزیز ما برو اومدیم از جایی که کلاو پوچا بوی گوسفند گرفتیم نکی. گوشت گوسفند از اینجا تندریه. نصیب باشه خدا رو شاید دفعه بیم تندریش میدریم. انا بو دیگه جو را بو جوهای هست در مکه که در عمره رامونو میتونن ممکن است تماشا میریم نه نمیکنیم خیلی در فرضی بعد بو با پراگی همش هم نشون میتیم هم ان شاء الله گرم میکنیم. سلام علیکم خداحافظ. подписчиков zik наше ما همین جایم короче گشتم در خدمت شما. سلام علیکم دوستان عزیز. ببینید که چه خیلی میجوشه شیری من شترس якас мехапа ва якас меҷуша. Рами гармо гарам бо мегирим. Ироз бо гармо гарам. Не чанд ки бихо. Ана бародараш штур радем. Инами бародармон хай ташаккури зиёд ки мо ҳоҷиёро ба угашат гуфти гапо ба русиш бигем угашат кини оварди шири штра ина дорем раҷон. Мо ба худо қасам омаданда орзу доштам ки дар раҳо дидам орзу доштам ки як рафиқи чӣ дошта бошам араб дошта бошам ки штр дошта бошам анам хеле биём ширша бихӯрам. барои шир хӯрдани араб дар кор набуда ёзе ами шумо ки бошен машоалло дигар рафиқи арабам дар кор неста. ина дӯстони азиз боз дар ин ҷо дигар штурро мебинем. ана беҳтарин тази машоалло. ана ҳазрат диди тази شیر دام وقتی گرمیش همه گرمی دوز میریزش میپوشای چی میگیریم گرم گرم خوردن این چند تا باید چند سالی اونا گرفتش را سال نمی جویا می یا برادرو خدمتش میریم از میریم. ماشاءالله. ماشاءالله. خوشی. بله. یو کافکوارا میزنه. یو
من بگه همیشه خوردن من ماشاءالله یکی نمی باید نگیریدم معلم نه بگو من روغن چی هست هیچکا نه در کار نیست салом алейкум бародарони азиз ҳозир мо мебинем ки шири шитра чӣ хел меполонанд яъне филтратсия мекунанд ва метиянем бародаре ки дар инҷа дестен ҳоҷиё машаллоҳ чанд касе ки омадем ҳамамон як бор майда шудку калонша нагирифтку азрат همین بخری یاد دیگه جوت خیلی ماذا کلان گیر برادر ما رو آورده که برای همین جاینا احکام میگیم میخریش شفا باید چی نیستم ماشاءالله بسم الله کسی اگر خویش روغن داره اگر بریز روغن الف کی مسئله الف کی مسئله حاجی سامبول تیوی بعدو خوشش نمی‌اصلا خوش نمی‌کنی سامبول تیوی چه بگیره ماشاءالله هم مکاسب بعد یاجا می‌برداریم رحمان رحیم جزاکالله خیران برای خدمتاتون بسم الله الرحمن الرحیم لو خذتها بالخير ما در حیات یکم برای خودستم بردارین عزیز شیرشته این ها بگو خوش کنک باید مثلا لا مخری چی؟ بهترین هم چه در کویسه؟ حضرت بیا بردار مرگا طور یک تلمور با آدمو چی را می آورد قال لي ديك تكسر الشبكه البديهه امنا بقبو جاي من یو مایده گرفتم من کلان گرفتم به خاطری که نفس نکرد اینه ده برادر نشستن به نفس بالون چورده چلیا ماشاءالله انا پرداخت کنه بگی یو شیرینر مزاش چخیل بده که کامنتاریته ماشاءالله یکی نفس نکشه نفس نکشه اینا کامه کم نکرکی حاجی مزاش چخیل بده الحمدلله بهترین چیزه بچه چون آدما چیزی بعضی اون میگن که آخه دواش بگیریم برای ضد هپاتیتیس C بوده هپاتیتیس C را میبره اگر نمود دوای خیلی وجود نداره هپاتیتیس را میبره که به هر حال aynaya sarcım bey سلام کی نمیچان کو Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. ايوه دار يحيى Ki برای شوف هذا الرسول صلى الله عليه وسلم يقول اشربوا من البانها وابوالها شفاء علاج في مغاز في شيء كل شيء يشيل معده خربان كل شيء يشيل نظاف بطن اینو فقط میاد قولی رو میگه که حدیثی که ما پیش گفتیم ماشاءالله سلام داره میگه واقعا هم یک چند احادیث گفتیم که ضعیفن مخزوبن حدیث وجود دارن که دیگه حدیث روایت میکنن ولی در صحیح بخاری به سند صحیح هست پیامبر صلی الله علیه و سلام برای شفای همین آب بشی شیر شتر هست. به هر حال برای ما عمره آمدگیم زیارت کننده همچنین یک سیاحت به همین جا آمدیم. ماشاءالله. أنت من أين؟ من أين اسمك إيش؟ انا اسمي جمعه فضل الله من السودان من السودان. بقولش كي ممكن. تاج الدين حجاج نحن مجموعة أي تشوتش من روسيا. حياكم الله بقول أي تشوتش ممكن فضل شه بفهمونش
ايش يقول هو ايش يقول؟ هو بنفسه هو يبغى يشرب من هنا من نفس من ناقة. لا هذا خطير بعدين نضرب كده بعدين مشكلة. وصل أبقاص نزدوله بلا شباب بعد بقريه ومخل تشكني. فیلترات تشکنی تراس تشكني بعد بخري شو. ماشاءالله حضرت کامنتارتین چخیله وضعیتون چخیله سوزه خیال میکنیم که 18 ساله شدی. این نمیوکو برای چیه؟ نمیوکو را گازده نمیوکو دودم چه یاش حس میکنم که نو همین مکتب تموم کرد. نه مکتب تموم کرد هشتو نمیوکو خوب داشته همین حضرت برای چی خوردن نتونستی؟ بس کامنتاره میبینم که خیلی قین است خوردنش نه که با آسانی خوردی سبب در چی بود؟ سبب همین اکیدم بود با دهان نفس نکشه بعدش خوردم تمام کرد بود بنید خطی یک کمتر بوی نخشی داره ممکن که دل به حضور شده بعضی آدم‌ها زنده باش سلامت باش نفس میخوری دهان ترس میکنیم ما خیلی که ما میدونیم برادر خودت چندین باره با فکرم دویم یا که زیاده شما در اینجا اومده شیر میخورین ها شیر همیشه طوره خودتون را چقدر حس میکنید در وقت شیر خوردن یا که در وقت مقصد گفته که برام کسلو خنکی طاقت کم ممکن نیم کلسه شد برای یک شیفا گفته اینا برای دروگی سلامت باش تشکر زیاد است انا برادران عزیز باز یک کوسه دیگه گرفتن آوردم باز کدامی که خوشمنده انشالله که من شما را نمیدونم من یک تا زدم یک تا کلون زدم ماشاءالله بسم الله من کلون خوردم مایده نخوردم و ما چیکار بسم الله الرحمن الرحیم برادران عزیز چیزی که شما دیده اید این الکه دویم باره بعضی آدما از این کوسه مایده استفاده بردن عموما با یک همچون شیر میگن شیر است که شیر جنگل حیوان شیر نه همین یک کوسه زدم خواهد بود تو این کوسه چو اگر سه چمه خورم شاید که ممکن سیغه میکنم کوسه کلون خورم بسم الله یا بود دیگه با پرش میکنیم ها چند خیمه خیلی ماشاءالله یا همی گرمیش بیا خواهی ایما بود با فکرم بیا که برسی چوت چوت ملا میسته ملا چوت چوت اوکی میسته ملا هندلا ای هنجو کمار سبحان الله ابی تو چیستی بیا این همیش باسه این همیش باسه این هم تو یک تا باسه یک تا باسه رفتیم واحده کت جا بریم رفتیم این برادر بیجا جورای ما رفتیم آناز میریم جورای جاناز میریم اونجا میبینیم از با برای ما عدل نه شیر میگیره که من خودم نوار برداری میکنم و با شما نشون میدیم همین وقتی در اومدین استروش نباشین که همه شترو قدر آدمگری ندارن یا آدمگری که بابشیت ندارن سران احتیاط کن خوبه انا دوستان عزیز شاید که این در بین یا گشتن یک حیوان حشرات کون حلقت میکفه رفتی کجا رفتی از اینجا اوجا رفتی دوستان عزیز دومش مسئول کده رفتم هجا هیچی با هیچی با اوجا هسته اوجا هسته کل جیما حال جیما که رفتیم اینجا کراچی باز باشون نشانتون میدید یک چم درسته ها کبیر کبیری کلون نشه فینیش جایی چی موندگی نیستن شترچورا تماشا کنین ماشاءالله دوستان عزیز اگه توکلش به خدا من قطعی درآمده استم اگه ما میزنم نمیدونم اینا درآمده استم قطعی یاباش اینا برادر
زنده باشین شیرینال. اوکی enough. برادران عزیز یک بار دیگه با شما میگیم که ما همچون سیاح در اینجا اشتراک داریم، همچون سیاح یعنی توریست در عمره. فکر میکنم که بهترین انشالله این سفر ما سفر زیارتی بود، باز بهترین شد. همراه من این برادرمون که معلومات پوره را با طرز درستش برای ما و شما پیشنهاد کرد، گفت اگر من خودی من میبود با تحت لفظی هر اون چیزی که من میدیدم مقصد شتر سفید است، زرد است، همین چیزا با شما میگفتم تمام. چرا که این استادمون برادرمون معلومات داد، حدیث آورد که شیر شفا بخش است. الله سبحانه و تعالی هم حتی میتون ذکر نام ایبیل در ایبیل یا نقه یا جمل در کلمبولای خودش آورده میگه فلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، در همین یک چیوی داره به خودش حکمت‌های داره میآید. بعضا میگن که با تفسیر آیات با قول رسول صلی الله علیه و سلم برای همینم. اما ما چون سفر عمره که داریم، سفر عمره به خاطر است که همین سفر عبادتی ما هم سفر عبادتی باشد، هم سفر زیارتی باشد، هم سفر سیاحی که الله سبحانه و تعالی میگه فسیروا فی الارض، یعنی در روی ارض بگردید. از ندیدن در دیدن خوبتر است. آدمی نادیده مفکوره تنگ دارد، آدمی که میبیند مفکورش وسیع میشود. هر یک کس یک چیزی همینجا میگیره برای خودش، یک دستاورد، یک تفکری همه انسان ها دیگه میکنه. چرا که ای پیش به چشم بدن خودت همون چیزا میبینی. باقی خداوند نگهبانتون باشه. هر کسی یک فهمیشه، هر یک کسی یک نظریه دارد. ما به خاطر انا همین بگیم دیدن با چشم خود و درخواستی که حجیه کرده بودن هم خودیم حجیه انشاءالله آمده همین کارا کردیم. سلامت باش برادر عزیز. چخیلی که گفتیم جهانبینی واسه شدن از گشتن است، از رفتن و دیدن و خوردن است. عزیز ما بعد از خوردن با هر کدام اینها تشکر زیاد گفتیم، رحمت گفتیم، عذاب کشیدن مثال برای ما شیر پوشیدن، شیر آوردن، فیلترات کردن. ماشاءالله. سلام علیکم. تشریش زیاد کشیدن با همون خاطر برادران عزیز ما میریم بو مراسم زنگ میزنم. ما برای همین تشکر زیاد گفتیم، مینداری خود رو بیان کردیم. انشالله که با پیش خدا راضی باشد میریم اکا. این هم ماشینچه مرسدس خونده، مرسدس نیست؟ این مرسدس شومه را ماشاءالله بشه. همون گیجو رفتیم همینجور دفعه ما میدم نو بیو. حالا ما کامیریم بو هم تری جو میریم. انشالله. ما فهمیدیم بشه ما چی خیلی. سامبویا قطعا میرین انشالله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادرها اینجا انشالله بود کردیم، احرام ها پوشیدیم. کسی برای گروهمون همون انشالله بهترین است. من از میبره نبینیم برادرها که بارد شوه. این عکت از دیش من نیره چی کنید؟ هیچ اماد تاگه زمه فیه؟ نه هیچ کنید؟ اوکی تاکی که همه چکل کدام؟ چکل سوزن؟ چکل این که ترزی که ما حضرك لما راسك مرفوع ايش تسوي؟ زايد اذا قلت حاضر ارمي. ما شاء الله ما شاء الله
Закрывай вот. Красиво. Машаллах. Вот это вот сюда подставь. Машаллах. И все, это выкини, и все. Выкини, не переживай. Руку внизу. У тебя что-то по-другому. У тебя вообще неправильно. Вот так отправляй, вот отсюда. Вот здесь. Завязай. Вот все, машаллах, это выкини, все. Машаллах. Сильно отправляйся, и все. Ana barodaran aziz, jas joyi ehramxushi. Kadam ina metona bunu yodиш mekin. Mashallah. Ma ehromat chand qadar mashqim dars berdim. Mashallah. Azmi ehromaga hamma ehramxushilar surat qilishdi. Mashallah ma surat qildim, niyat qildim. İnşallah. Nereye baba? Ana. Hoş mu benim? İçi bana mesela. Aka içi bana mesela. Ha, tu kuşoda ya. Bu bana telefonu pulmonya yok ki. Kuşoda ince mesela. O, bu bana pulmonya ina imam onda inenci. Ana baradan aziz. Ana, azı başıma hamarım. Sonra çünkü içi ehram şudan maşallah. Hada ehram şudan çıkıyor kardeş. ehram şudan surat göstersin. Maşallah. لا تروح لبعيد. أنا برضه. أنا aldım. Ana bak. Hemen nişanladım. Arkanın tarafı avtobüs nereye? Labbaik Allah. Onda nereye inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Xudoan qabul kardam. Niyatim ora. Badanamı pok bilardim. Bismillah. Hacamına tamam. Hacamına kabul kıl. Maşallah. Rafaha. Fotoğrafı. Makka. Ramoş. Aldım. Göçten. Hiç ki adam video yaptım. Makron video yaptım. Aldım. Göçten. Ya ben şunu tamam. Mara. Bismillah. الحمامات وين؟ Hamı sinerim. Nasıl bu? Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Nasıl? Raf demir. Ey, gidiyorum nereye? Namaz mı kılıyor? Namaz mı kılıyor? Hangisi nereye? Yo, maşında gidiyor kom tarafta. Hangisi var? Namaz kılıyor? بس روز بده اینجا نه خبرات دست روز از ما در که تایم ماشین خودم تمام Ini Bu Ayani ini. کاردار نه جنگل نماز میخوام از اذان دادن وقتم خوب کشیم انشالله میرم از نماز میخوام بسم الله الرحمن الرحیم همه نصیب احرام کردن ماشاءالله نماز میخوام بعد چخچق میکنم عظمتی دور فهمیده که چی هست با حج عبادت ما یگان وابستگی نداره یعنی هیچ یک دفعه شما تو کاری که سر شد فهمیده مدینه هم هیچ حساب نمیشه باید تماما ما به خاطر مدینه نآمدیم ما به خاطر انا همین جایی که از سر کردیم اومدیم برای همین هم صبر ما از اون سالسمان نیستیم با حضور هر یک از باشه توغری کنه عبادت شد توغری کنه سالسمان باشه خب نیت امرا همین پوشیدن احرام در تنه حوض کسی که نیت کردگی نموشد دوخی میکنه چیکار میکنه تو پیش سر بکنه هیچی ضرر نداره
پوشیدن احرام در پوشیدن همین در حکمش در آنجا با پوشش احرام آنجا را گذاشتن و حکمش واجبه. یکی از واجبات عمره میقات. خب نیت با پوشیدن احرام فرض اول، رکن از ارکان عمره. فرض اول در عمره دو فرض است. فرض که اساس و ارکان مثل بگم چیز نباشد نیست، یکش نباشد نیست، هیچ کار نکرده گفت. دیگه چیکار کنی نکنید میلیارد رکعت نماز بخونید نکرده عمره. اگر ترکی یعنی دفعه شود یکش همینه احرام با نیت که حاضر ما همون نیت کردیم با احرام و بدنمون یک فرض یکم فرض کلامون ساخن میشه. خب نیتش هم خیلی برای میگم که یکم کس چی نکنه سر و سیما بشه با حضور فرصت هیچ جای چی نیست. عمره مشکلی نداره برای خب با حضور بکنیم. خب نیت همین است. اللهم میگم قفومو تکرار میکنیم. اول نیت میکنیم دو رکعت نماز احرام میخونیم. دو رکعت نماز احرام همینه که در زمین سوره اولش قل یا در زمین سوره دوم قل هو الله احد. اگر رفته این سوره را کسی ندونه چی سوره که باشه میشه. خب لبیک اللهم بالعمره بعد میگیم بعد نیت کردن بعد. خب چیزی که من گفتم قفوم میگیرم بسم الله همه نیت عمره دارم. اللهم إني أريد العمرة فيسرها لي وتقبلها مني لبيك اللهم بالعمرة. دركاتين نماز هر کسی بخونیم میکنم بعد این قومت درک удобнее. مثلا میگه удобнее برای خلق کردن. در برداشتن غلطیدن نمی در برداشتن همه همین یک اجر است. خود حج عمره کردن خود حج کردن مشقت است. در زمان رسول صلی الله علیه و سلم همه احرام میشن که یک چوب خرمو را بگیرن که احتمال دانگش ادوب نبره. سیره که پیغمبر صلی الله علیه و که تلما انا میگم مثلا حسن مثلا تلما را میچسبونیم. در زمان رسول صلی الله علیه و سلم بود دو چوب که ایش برای چسبونن. اگر تمام علما اجازت هم بدن اجازت یک دیگه یعنی حکما درست می شود. اما از روی سنت یعنی از روی پیروی صلی الله علیه محمد صلی الله علیه و سلم حج از روی سنت نیست بلکه از روی حکم شرعی درست می شود. در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم که همه چیزا بودن برای امینه فقط این همه خیلی بگیرش چی مشکلی میشه چی نمیشه بانگی در مشکلاتی که رسد فقط با پیامبر چیش کنه برای امکانیت هست همین کارا کردن. وقتی که ضرورت باشه یگان ضرورت باشه که دیگر راه نباشه بعد اون چیزی چرا بعد اجازت دادنش ممکنه دست خراب. مقصد ما با این کار ندارم. ما چیزی که میگم در سنت پیروی سنت مفتیات قزان اجازت میده، قاضی مصر اجازت میده یا شاه عربستان اجازت میده. برای این نیست که من مخالف او میزنم. برای من میدونم که حدیثی که از جابر رضی الله عنه در مسلم روایت اومده که صحیح در تمام مذهب و در تمام شیعه و سنی حدیث همون رسول صلی الله علیه و سلم یگان چیز ندارد. در مزدول حلیفه در همین جا بودی کرد در همین جا من دکتر شدیم همین جا چیشه پوشید اگر چند درست سایدی یا اوضاع احرام شد ازبکستان بپوشه بیاید درسته یا که اوبوزش کنده برای چی شرط همین هایی که باید همین جا را با احرام بگذاره با احرام همین جا را بگذاره. این حکم اجتهاد فقیه هست. مقدار توانایی که ما داریم میتونیم میدونیم باید محمد صلی الله علیه و سلم پیروی کنیم. خب باید اون نفهمه اگر یک عید نمیشه مثلا نتونه احرام نفتا احرام به نماز احرام که میبروری یا احرام دیگه میپوشی. برآوردن احرام با مدت یک چند دقیقه یک چند لحظه هیچ کار نمیکنه. برآوردن احرام با مدت یک شبانه روز جنایت زیاده از نصف روز هم باید شده ولی که اکثر حکم میکنه زیاده از یک روز هم یعنی زیاده از اکثر نصف یک شبانه روز که میشه برای میرن درست نیست. برای میاد که کسی رفته اون خواب میروند نه که ما انشاءالله خواب نمیریم چیکار کنیم میریم انشاءالله رفتیم رسیدیم همینجا اعلان یا بودیگه مردکو همون جا میشه زنکو نمیروند. اگر کسی بیاد که میخوایم با اختیار کنیم زن رو میگیم میرم مردکو همون یک جویا میشه فلان لبیک اللهم گفته اول کمکو میگیریم
ولی تو را می‌بینیم همین چیزا ما جابجا میکنیم بعد یک ساعت می‌فریم پیاده 3 کیلومتر تا چرا میریم اتوبوس هست لیکن ما پیاده میریم انا بعد دفعه دیگه دویم اتوبوس رفتن میریم ما پیاده میریم همه شرط دیگه همه ارکان رکن دیمش طواف است در رفتن و انشالله در چی گفتگو میریم طواف نه هستی توش کنم فقط اگر چی نیست ایسا قرار نمیشه وقتی زنها هستن در پیش زنها حتمی باید یه ادب و ریاضت کنی باید محکم باشن زنها همون لباسی که دارن باید مفتپور کتیه بس نمیکنم فقط نفتح همه چکه پوشیدن همون خبرجوش کردم که بود مثلا یکی مولا میخفای کنم نسبی گیشورا چون؟ انا اینجا انا برای نفره علیکم برادران عزیز این افسوس امروز کمپانیای бургантур заказ кардагиянд ки инаи баим гасниса дидем гасниса заказ кардагиянд ки мардум бояд бирем оби замзам аз заводи оби замзам гирем бо мо бошед дӯстони азиз ҳамашро иншоалло ки тамошо мекунем мебинем ки мо аз куҷо оби замзамро ба чӣ хел мехарем ё мегирем бепор ана бародарон наздик шудем инамиҷа заводи замзам инамиҷа одамое ки қатъи моҳи замзам омадиянд ина ҳастанд мардум ҳамаш заводи замзам омадагиянд ассалому алайкум заводи замзама хариб киема иншоалло медурем иншоалло байни ҷамъият салому алайкум бародарон سلام ҳама каса انشاءالله حاضر آب زمزم هم میگیریم با بعد خوابگاه برمیگردیم иншоалло ва нафароне ки қатъи оилашон омадан ин ҳастанд иншоалло насиб бошад ки 5 килои то 20 кило мебарӣ а 4 нафар бояд ягон литр гирифтан дар кор ина бародаро ҷа ҷои автобус аст автобусо ман мекунем машалла мефроем бинед завод ина бародароне ки ҳамроҳи мо ҳастанд иншоалло ки тайёр ҳастанд ки визои худро дар даст гирифта омода ба гирифтани оби замзам аз завод бародари азиз аз пеши гасниса ҳаста ки оби замзам барои чи аз завод омадем макон шуд оби тоза ина бародаро визора ҷамъ мекунем якҷоя иншоалло ҳамашна ан визара ист ки ку ами шери наркия мусафед виза табсе виза дори виза тамче بركات هم تأخذ. كيفنا خليل حتى ينزلون پاسپورتت میشه برکت نمیشه برکت رو باز نمیکنه کارت چه نمیشه نه کارت دارم من شما رو میگم مادر رو زوای میکنم انت قوي ما این مفهومش کردن میشه ما هوای گردنه تپه میشه اونو اینی گردنه میشه با میو tamam
برادران عزیز اینجا افسوزایی که میبینین اینا افسوزای حاجی هستن که ویزاشون میرن میتن در اینجا آبی زمزم شو میتن میرن زوادش از اون طرف است از اون طرف زواد است اینجا تنها برای ویزا دادن است چند ویزا دارم طيب شخص واحد انا درست فقط هو جاء معي هو يدفع لكل الحجاج بس ايش؟ واحد وستون ببینید برادران عزیز دیدین او با زمزم هم احکام کردن انا گرفتن اتوبوسda این گروه پشکی این گروه پشکی گرفته رفتن انا یه اتوبوس میروه یه اتوبوس میروه و اتوبوس ما با نصیبش میفرستم برادرها همشون اینجا انا میفرستم شما که او زمزم میگن او زمزم تریتوریش نگاه کنید گاسنیسا داره کدومی که میخوره که اوی زمزم سر باشه چایش اوی زمزم باشه اوی تورات اوی زمزم باشه آراما بایک اینجا گاسنیسا بیرون این گاسنیسا دا بسته نه افسوس ما رو حرکت اومده کرده است خود که اوی زمزم در این پلون جو کنه این خیلی جو داره برای اوی زمزم انا اوی زمزم ببینید نه شما دیده اوی زمزم انا ماش اوی زمزم میاره او ابراد نبتیم شو لو خلاص ننتظر کسایی که دو ویزا آوردگی بدن به اورم دادن کسایی که ویزا نه آوردن کسایی که ویزا نه آوردن چی داشتن؟ بیرکاشون داشتن به اورم دادن آبشی 61 هر یک از همون یک تای خچه بگیره اگر یا ویزا آورده باشه همون ویزا خچه بگیره این مادر دا گرفته اگر یکان چی کسی داده باشه گرفته باشه نداده باشه هیچی نداده هیچی نداده باشه چی خیلی گرفته کشیم کسی که ویزا یا که بیرکش داده باشه یا آدم یا بور یا تمیتیم انا ویزا رو بگیرم ابراد یا ویزا تو لحاظ ابران هم میتیم بولگارتون که بیپول نیست او بیپول وای دیگه اول میتیم این فقط برای خاطر استعمال یا ده همین جا یا کسی که بخواد ادیل نه دستونکاش را بگاش بار میکنه میگیره میبرشن با میت یا ندیل نه میگرزه با میتیم پایلوت دیگه خب این فقط برای هم خیلی ما تشکیل کردگیم یا برادر بگیم اگر چند با پول است اینجا هم ویزا تنشون میتیم با پول میتیم اما یا برادر خیر کرد برای همه حاجی همین بی پول گرفت حقش دو کنه ده حق هم برادری که همین
آب زمزم برای هر یک شما گرفتگی دادگی در حق هم برادر فقط طلب دعا کردگی تمام شما برای رهبری ایجا توجا رفتن حوزی وقتی که ویزا میتیان 5 ریال هر یک آدم بتیان 5 ریال بگیم حق اتوبوس تو دا برانه برام بتیم شو ویزا خوشو دار بیت مشابه تو دیگر ویزا تنبیت یا بعد پنج ده دقیقه اتوبوس من میکنم میتونه که بفروه یا تماشا بکنیم دیگه فابریکه زمزمه تماشا میکنیم بعد بود دارچه های میکنیم بعد بود جمع کردن میگیری سورو برو بعد از تماشا کردن زواد زمزم از برادرای برو ما انشاءالله که با حرکت میکنیم سلام با سوار میشن اتوبوس هم میریم خواهم نه برادرها زمزم ها گیرشته استم چای کریم بخوریم Hey, mama. نه برادرانی که برادران دیگر را یاردم کنن که آبی زمزم گیرن یاردم کنن که از اتوبوس آبی زمزم را فرارن بعد در همین رفت سفر زیارتی ما خیلی برآمدهای خوب کردم و از آن جمله برادرمون که سن سال کلان دارد یعنی بزرگ است خیلی برآمدهای خوب کرد و با خود آبی زمزم گرفتند همه علاقه آبی زمزم را دستشتن این گست سعی ما بسم الله الرحمن الرحیم سر لباس نمیگذاریم سر لباسی زنانه 50 ریال تمام نمود سر لباس زنانه هست نرخ نواش این 30 ریال вообще то ارزان گان هست این کالته بو خونه نمیشه بروش اگون چی میشه بسم الله الرحمن الرحیم اینا برادرها رفیقان عزیزان 50 ریال این 100 ریال سر فرمان لباس را تماشا کنیم پختگی چیستا ناتورال نه اینا بینیم اینا یوش 70 ریال انا میشه 70 ریال 70 ریال شده اینجا یکم چیز برای خودمون نیست برادر باور کنید یکم چیز برای خودمون نیست هسته اینه میایینه کی میپوشیده از شگلان رستینا نشدی جا نشدی جا خواهی میبینیم با کدام زن اخواه میپوشن کدام زن اخواه تری میپوشن Yok, همون که در بیت روز سان تقریبا باوش میتونن
کی اگه من یک توجیه خیلی ندارم وقتی میای همسر یا برگه همسر هست بریم بیا این هست سالی باز این هم 65 ریال به هدر بازه شروع بستم پوزیشن خود مال با این درجه جور موضوع باید ایره همین جمعیاری کمپیوتر بعد نپشانیش همین جمعیاری بعد نپشانیش کار نکنی هم مرا حواسمان کنی یک با فکرم جا قیمت‌تره که یه 25 ریال باشه اگر قیمت اینش چی؟ 100 ریال 40 ریال هم مگازین هم مگازین خیلی ارزان‌تره اون مگازین که ندارین گسیسه هکو باید ارزان‌تره اینه برای تاوف چند کرو گشتی ها این تصویه های ناتورال نیه نمی چندیه؟ کوپرس چند ماه این چند پوله؟ اتندو؟ این با انگلیسی چند میشه؟ 20 ریال اینا صورت های مکه رو بین توی سنگ سیاه اون فقط فرمای زنکی اینجا دیدین؟ بیا بدروی میخیمه بروی میرین خواهی بانوار بگیریم شون چی؟ بانوار ویدیو شون کنیم اینه تمام نمود سر فرما لباسا جو شدی؟ از راه گرفتی؟ سر لباسا رو بینیم کار برای فاسانه برای بازیبان برای وای بابا ایده انا نه جنوم بده چند پول بده؟ 44 نرخش 252 ای نرخی ماشین ما دا قیمت ده نرخی هم کیسه بگی ما داده قیمت هزینه ترگوش با قیمت ده وای خیلیش هم داشته نپشی ازت چو که اینه یا خشرو انکو سوزم یا چند ریال باشه؟ 100 ریال؟ 100 ماتریال خشرو آنه؟ خب چند پلای؟ 100 بانگاش چی میشه؟ این اینجا باید نرخش نایستگی باشه 68 ریال بیا بریم هم یا کامورا سر کنیم جوران ای تو بگرد تماشا کنیم هیچ من هیچ باز پویون دای وای پویون دای $10 çok. 5 riyal. Ondan al. Bayağı bir şey kalmadı. Abi çok önemli. Çaplayı. 15. 15. Ya kavine kiraku. Sai materiale mai. Oh. Ha? Ini mas sostara e kalme paze.
Şansıma iyi. ساعة خمسة ساعة أبو خمسة ساعة أبو خمسة 5 ريال 5 ريال 5 ريال عشرة 5 riyal. Deriz. Vazgeçmiş Hasan. Ormaya koy. Buraya girse. مسكابة Sermaye. مسكابة طرفة Türkçesi var. مسكابة 1 2 5 ريال طرفة Beş riyal, 5 riyal, 5 riyal. 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal. Şansıma. 15 ريال كيلو تبيس 15 ريال Şampur mega. 5 riyal, 5 riyal, 10 riyal. دود أنا بنزل دود أنا بنزل دود 15 كم 15؟ كم 15 كم؟ الواحدة 15 Vazine sabıka. Ne kışrua. چند میگه؟ Şurada 15 polis. Yani süreç دود kışrua. أنا بنزل لما تستمعي وتطلع De tabii ki 15 ruble metre de ta taksim ekleyin. 15 De ta mı gireti ya tabii. تركي نمبر 1 زوج 15 جيت انا 15 De ta 15. زوج 15 دور 15 من به تا میگیرم زوج 15 Var. 15 زوج 15 حبتين 15 شنطة وتركية ما تيجي زوج 15 15 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال شالlar al şal 5 riyal 5 riyal 5 riyal 5 riyal 20 riyal 20 riyal 20 riyal 20 riyal يا عمي 15 هو اللي ما بلاش استهلك 15 ركز على الاشكال هذه خليها Yine o saat koymuş. Daha sola mı bası? O sokuyor. Hem kışra ayır abi gidiyor.
دیرم گیرش این شو های حاج بیزی سفید شدگی نه نمی دستولا دستوزه یه را پارت یادم نه بگیریم این خمسه که شروع ایده بینده چه کالتا ای مایده که او سی شش هفته شش هفته دستولای نمیرم بگیم ایشان نه دیفک نیست ای ساعت بزنه بگیرش ما داو گاسیسم یه پیشونش لاگی گجل لاگی سافون ریال گجل والله هیچ جامعه تو کشمتی صبح نشا نمیشه و او چی استگی بارم خواهد دیفک داره لاگی نمیم خشوه دسکی نمیم خشوه نه نمیم سفید نشی یکو رایش میکنه شبنی باید سفید هم بین ها؟ اوی بکنی انا امرا بگیر امرا تو کالاتایش کن این های کشتوی خشرو 30 چند پولای؟ 30 ريال شروع چه میشه؟ سیریو؟ 30 ريال ايوه هذه 3 هم مغازین هم شروع سیریو 25 ریالی بود؟ هيا 5 ريال 5 ريال 2 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا 5 ريال 5 هيا 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا باردانا 5 ريال باردانا 5 ريال 12 حبة ب 5 ريال 12 حبة ب 5 ريال هيا 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا على 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال اگر بگیری سفید نمیدیم هيا 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال باردانا 5 ريال باردانا 5 ريال هيا على 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا على 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال عشر حبة ب 5 ريال باردانا 5 ريال هيا بارابيت ها یه سبکه کشو ها دورم کویا تا هذا كوي خلاصه این هو دامو يا سلام عليك یا سلام علیکم شوشای شو شما هم اگر ده سلام علیکم باشه کام تا ایو میتیش Nomor 38 nomor 38 berapa? 100 کی رفتین سرم سفید دا افتو پناک زد سرم تسبه گرفته همی تو؟ انت تسبه گرفته همی؟ یا فکر تسبه هست؟
4 ريال 4 ريال 4 ريال 10 ريال 10 ريال 10 سم اگه 10 سم الاثنين مش ب5 ريال يما 10 سم 10 خفيفة يما صبر كم هر دفعه بخوره خوب بیاد دوایی نکنه 10 ريال 10 ريال على 4 ريال على 4 ريال 5 ریال ده 4 ريال 5 ریال yok ne 4 ريال 4 ريال 4 ريال 4 yolda 4 yol 4 ريال حقي على 4 ريال على حقي 4 ريال 4 ريال 4 ريال 4 yoldayacağım 4 ريال 4 ريال 4 ريال 4 ريال yar yol yar yol باری با بینی ما در رنگوش Salam alaikum bardarin aziz. Nemi jak stoyanka megan, avtostoyanka megan. Çünkü avtobus, joyhoy avtobusoyi ki bepul. Hamash nomoy gasinso da pushna istagi. Ana ye pushtan nigah mekine ha. Pushti soat ay hami. Kadam ki har jumat nayoft. Pushti hami soat biya. این هم stoyanka nishon betam. Ozi mo ham rusha nishon betam, ham shavsha. Kish mo yoye. Ana اومدن این avtobusای هستایی که ای کدام گاسینسایی باشی همون گاسینسا نامش در تنش نیستگی هم نه یا در پشتش ندیده یا در پشتش نیستگی هم انا سپیسال این avtobusای هستایی که برای شما اینا برای اون گاسینسای شما اینا الباتومای این الباتومای این الباتومای اوه اینا ایش آلیان اویا اوه اینا میلینیوم اینا میخواه اینا چکار که امال هستگه بو اینا جان هستگه یه مدره بی پول بیچ میره پول من نمیتونه جمع کنم که دیگه جو پول این آکا میگه در جای باشم خطی زنم باشم زبسم که در یوتیوب پارتون من قیمم برای سلام علیکم برادران عزیز نمی یک stoyanka میگن avtostoyanka میگن که avtobus جایهای avtobusایی که به پول همش نمای گاسینسو در پشنا استگی انا ای پشت نگاه میکنه ها پشت ساعت همی کدام که هر جمعه نیفت پشت همی ساعت بیایا این همی stoyanka نشون بدم واسه ما هم روشن نشون بدیم هم شاوشا چیش ما یوه انا اومدن این avtobusای هستایی که ای کدام گاسینسایی باشی همون گاسینسا نامش در تنش نیستگی هم نه یا در پشتش ندیده یا در پشتش نیستگی هم انا سپیسال این avtobusای هستایی که برای شما اینا برای اون گاسینسای شما اینا الباتومای این الباتومای این الباتومای اوه اینا ایش آلیان اویا اوه اینا میلینیوم اینا میخواه اینا چکار که امال هستگه بو اینا جان هستگه یه مدره بی پول بیچ میره پول من نمیتونه جمع کنم که دیگه جو پول این آکا میگه در جای باشم خطی زنم باشم زبسم که در یوتیوب پارتون
салом алейкум бародаро. Ин автовокзале ҳаст ки мардум дар ин вокзал ҳоҷиё меан дар автобусҳои гостинисо мешинанд. Гостинисоашон чӣ қадар дуре ки бошад бепул мебарам меёрашон. мана нисми шав шуда автобусҳо дар хизматаи ҳоҷиё дар пеши автобус. мана ин автовокзал дар стоянкаи асосан бигем дар пушти анани соати калон аст. ҳоҷиё иншоалло ки автобуса мешинанд, ҳар кадомашон ба ҷои худшон рафта мерасанд. ҳатто калеска ҳам дошта бошем метавонем ба калеска истифода барем. то боздид бародарони азиз, ин каме буд информация дар бораи автобусҳои гостинисаи мо. беҳтарин автовокзал дар шаҳри Макка ва автобусҳои беҳтарин аз тарафи гостинисаҳо, ҳотелҳо. марҳамат, канали Самбоида дарояд тамошо кунем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. сари либос намегзарем. сари либоси занона 50 риёл. тамоми намуди сари либоси занона ҳаст. нархи навош инаи 30 риёл. вообще-то арзон да. ҳастин калтай бу хона намепиша, булуш ягон чи мепиша. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ина бародаро рафиқон азизон 50 риёл. инаи 100 риёл. сари форма либосҳоро тамошо кунем. пахтагиан чиста натуралния. ина бинем. ина ёш 70 риёл. ана михе 70 риёл. 70 риёл. шуда. инҷа ягон чиз барои худмон нест бародар. бовар куд ягон чиз барои худмон нест. ҳаста инамия ина. Ки мепушайда? Ашаглони рустина. Нашидиҷа. Нашидиҷа, ҳа? Хай мебинем бо. Кадом зана мепушан? Кадом зана беҳтар мепушан? Yo'q, ham keladi. O'zbekiston taklif. To'g'risini aytsan. Oramga taklif. Ki ago, zanak tojik xelna nerda. Yaxshi, ina hamsa. Ya burga hamsa yashadim. Ina sadi bas. Ina. 65 riyol. Behadar. Bazı. Şus bestan. پوزیشن خود مال با این درجه جور موضوع رو باید دیره همین جمعیاری کمپیوتر بعد نپشونی همین جمعیاری بعد نپشونی کار نکنی هم مرا حواسمان کنی یک با فکرم اینجا قیمت‌تره که یه 25 ریال باشه اگر قیمت اینش چی؟ 100 ریال 40 ریال هم مگزین هم مگزین خیلی ارزان تره هم مگزین که ندارین گستنسه هکو باید ارزان تره اینه برای تاوف چند کرو گشتی ها این تصویه های ناتورالی نمی چندیه؟ کوپرس شانس ما این چند پوله اتندو؟ این با انگلیسی چند میشه؟ 20 ریال اینا صورت های مکه رو بین توی سنگ سیاه اون فقط فرمای زنکی اینجا دیدی؟ بیا بدروی میخیمه بروی میرین خیلی بانوار بگیریم شون چی؟ بانوار ویدیو شون کنیم
اینه تمام نمود سر فرما لباسا جوشی از رد گرفتی سر لباسا رو بینیم کار برای فاسانه برای بازیبان برای وای بابایده انا نه جنوم بده چند پول بده 44 نرخش 252 ای نرخ ماشین ما قیمت ده نرخی هم کسبدگی ما داده قیمت هزینه ترگوش با قیمت ده وای کلیش هم داشته نپشی ازا چوکای نه یا خشرو انکو سوزان یا چند ریال باشه؟ 100 ریال؟ 100 Materialı xişru ana? Kupur çam pulay? 100 bangaş çimeşa? اینجا باید نقش نیستگی باشه 68 ریال ببریم یا شکمو را سرکیم جورا ای تو بگرد تماشا کنیم باز پویون دای وای پویون دای Ondan evet çok. 5 riyal. Ondan ama bayağı bir şey var. Abi çok Çaplayı 15 Ya kavine kelaku Sai materiale mai Oh Ha? Ini mas ostara ai kadme paze Çasmayı ساعة أبو خمسة ساعة أبو خمسة 5 ريال 5 ريال 5 ريال عشرة 5 riyal Vazgeçmiş adam. Ormay gol Buraya girse مسكابة Sermaye مسكابة برفا Türkçe asma مسكابة 1, 2, 3 riyal برفا Beş riyal, 5 riyal, 5 riyal. 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal. Şans mı? 15 ريال की दो तो 15 ريال Şampul mega Şampul mega 5 riyal, 5 riyal, 10 riyal دودانا بنزاري دودانا بنزار دوش 15 كم 15؟ كم 15 كم؟ واحدة 15 Vazmine sabıka ne kışru an Çan da mega Şurada sponsor polis. Ya svet kışru دودانا an بنزاري Domatesden ev tutalım. كيتانا بدك يوم De tabii ki konser vuruşmasını da taksim ekleyin. ب 15 De tabii ki ya tabii. تركي
كم؟ حبتين ب 15 زوج 15 جبت انا وبيش دوتا 15 زوج 15 دور ب 15 صليتين 15 ما عم تتمي كده زوج 15 صليتين 15 زوج ب 15 حبتين 15 شنطة وتركية ما تيجي زوج 15 صليتين 15 صليتين 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال شالlar al şal şal 5 riyal 5 riyal 5 riyal 5 riyal 20 riyal 20 riyal 20 riyal 20 riyal sama-sama sama-sama يا عمي كتاب 15 هو اللي ما بلاش استهلك 15 برا برا 15 ليش انا ركز على الاشكال هذه خليها هنا اوه ساعت فوزmuş. Daha sola mı başı? Oo, çok güzel. Hem kışra irab gidiyor. İrab gidiyor şu kışra. Ay hacı bir safet işte ki. Ana bir daha sola da sola. Yora parto ya da. ne begire bir tavsa kışra. Bir daha benden çıkıyor. Kaltay maydaka. Hayda. Oo, sikşa şafta. gecel lagi Şafta. Daha solay. Ne irab gibi şu. والله لاقي gecel Ne defek ne ister? Saat fezene. Bu giriş ma davu gazetesam hep pişmiş. لاقي gecel لاقي sapon riyal gecel والله Çıkamıyor, Türk işmeti sormuş ya. Ne bir şey var. Ben uç kesiyor. Baran kat defek diyor. gecel لاقي Hemen kuşra. Teskin hemen kuşra. والله Ya ben safet telaşıyor. Kitabını böyle. Safet abi. Ha? Uyumetni. Anam bak, gel bak. Bu kalataya şu var. على 15 ريال على 15 ريال قبل 15 ريال Yine kuştu kuşru. 30 Şampla. 30 ريال Şuraya çamış ha. Seriyo. ريال ايوه هذه 3 Ama magazin oldu. Şuraya seriyo. 30 İspanyol öyle mi? ريال هيا 5 ريال 5 ريال 2 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا 5 ريال 5 هيا 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا 12 دانا 5 ريال 12 دانا 5 ريال
12 حبة ب5 ريال 12 حبة ب5 ريال هيا 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا على 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا على 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا على 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال ريال 12 حبة ب5 ريال باردانا 5 ريال 12 حبة ب5 ريال باردانا 5 ريال هيا باراميد هيا صفقة ها دورم كويا تا هو دموي في السلام عليكم يا سلام عليكم شو شامل اگر سلام علیکم باشه کام تا ایام میتیش Nomor 38 nomor 38 berapa? 100 کی رفتین سرم سفید نه افتو پناک زد سرم تسبه گرفته همی تو؟ تو تسبه گرفته همی؟ یا فکر تسبه هست دهسم اگم؟ دهسم؟ نتلمش ب5 ريال يما دهسم خفيفة يما صبر كم هر دفعه و خوره خوب بیاد دوائنی که 10 ريال 10 ريال 5 ريال ده 5 ريال yok ne 4 ريال 4 ريال 4 ريال çor yolda çor yol 4 ريال حقي على 4 ريال حقي 4 ريال 4 ريال 4 ريال çor yoldayacağım 4 ريال 4 ريال 4 ريال 4 ريال yar yol yar yol 1 real. باری با فیلم دادن رنگوش Salam alaikum barodarin aziz. Nami jak stoyanka megan, avtostoyanka megan. Çünkü avtobus, joyhoy avtobusoyi ki bepul. Hamash nomoy gasinso da pushna istagi. Ana ye pushtan nigah mekine ha. Pushti soat ay hami. Kadam ki har jumat ayof. Pushti hami soat biya. این همی stoyanka nishon betam. Ozi mo ham rusha nishon betem, ham shavsha. Kish mo yoye. Ana اومدن این avtobusای هستایی که ای کدام گاسینسایی باشین همون گاسینسا نومش در تنش نایستگی هم نه یا در پشتش ندیده یا در پشتش نایستگی هم انا سپیزال این avtobusای هستایی که برای شما اینا برای اون گاسینسای شما اینا الباتومان این الباتومان این الباتومان اوه اینایش آلیان اوه اینا میلینیوم
نمیخواد اینا چیکار کنم مال است دیگه بو نه جان است دیگه یه متر بی پول به چی میره پول من نمیتونه جمع کنم که دیگه جو پول اینا که میگه در جای باشم خطی زنم باشم زبطم که در یوتیوب پارتم بسم الله الرحمن الرحیم سر لباس نمیگذاریم سر لباسی زنانه 50 ریال تمام نمود سر لباس زنانه هست نرخ نواش این 30 ریال вообще ارزون ده هست این کالته بود خونه نمیشه بولش اگه چی میشه بسم الله الرحمن الرحیم اینا برادرها رفیقا عزیزان 50 ریال این 100 ریال سر فرما لباس رو تماشا کنیم پختگی هست چیستا ناتورال نه اینا بینیم اینا یوش 70 ریال انا میخواه 70 ریال 70 ریال شده اینجا یکم چیز برای خودمون نیست برادر وقتی یکم چیز برای خودمون نیست هسته اینا میای اینا کی میپوشایده اشغلان رستینا نشدی جا نشدی جا خواهیم ببینیم با کدام زن اخوری میپوشن کدام زن اخوری تر میپوشن Yok ya mukteler. Bir de son takıyor. خوش میتونن Aramcı takıyor. کی اگه زنک توجیه خیلی نمیده رفتیم یه همسه یا برگه همسه هست بریم خوبیا این هست هر لباس این 65 ریال ده هزار وزیر شروز بستم بسید در پوزیشن خودم شما برای پوزیشن خودم مال با این درجه جور موضوع رو باید دیره همین جمعیاری کمپیوتر بعد نپشونیش همین جمعیاری بعد نپشونیش کار نکنی هم مرا حواسمان کنی یک با فکرم جا قسمتره که یه 25 ریال باشه اگه قیمت اینش چی؟ 100 ریال 40 ریال هم مگزین هم مگزین خیلی ارزان تره اون مگزین که ندونی گسیسه اکو باید ارزان تره اینه برای تاوف چند کرو گشتی ها این تصویه های ناتورال نیه Nemi çağırıyor? کوپرس چند سمه این چند پوله اتندو این با انگلیسی چند میشه 20 ریال Ya gün. اینا صورت های مکه رو بین توی سنگ سیاه ما فقط فرمای زنکی اینجا دیدی؟ بیا بدروی میخیمه بروی نرین خواهی بانوار بگیریم شون چی؟ بانوار ویدیو شون کنیم اینه تمام نمود سر فرما لباسا جو شدی؟ از رد گرفتی؟ سر لباسا رو ببینیم که برای فاسانه برای بازیبان برای وای با وایده انا ای جنون بده چند پول بده؟ چل نرخش 250 ای نرخ موشی ما دا قیمت ده نرخی هم کسبدگی ما داده قیمت هزینه ترگوش با قیمت ده وای خیلی شان داشته نپشی
Azra çok ayna yok şu an ku sozam. Yok 4 riyol bu şu an. Ha, sadu banga. Sad riyol? Sadu banga. Sad banga. Akal banga, kaliya ka Açıralı şu an. Kupuk çamplay. Sad bangaş çmeşa. اینجا باید نقش نایستگی باشه 68 ریال ببریم یا چکمو را سرکیم جورا ای تو بگره تماشا کنیم هیچ من باز پویون دای وای پویون دای Ondan çok 5 riyal. Ondan al. Bayağı bir şey bana bak. Abi şu bana. Çaplayı 15 15 Dai materiali mai? Oh. Ha? Beni ma sostar ay kadme paze. Çarpmayı. ساعة بخمسة ساعة بخمسة 5 ريال 5 ريال 5 ريال عشرة 5 riyal. Kares. Amrahat. Vazgeçmiş Hasan. Gorme gol. Burama girse. مسكابة Sermaye. مسكابة مرفا Türkçe asma. مسكابة 1 2 5 ريال مرفا beş riyal, 5 riyal, 5 riyal. 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal. Şans mı? 15 ريال की दो तो 15 ريال Şampur mega. 5 riyal, 5 riyal, 10 riyal. دودانا بنزاري دودانا بنزار دوج 15 كم 15؟ كم 15 كم؟ الواحدة 15 Hazine sabıka. Ne şu an? چند میگن؟ Dutaş 15 polis. Yani süreç şu دودانا an. بنزاري كم يوصل؟ كيتانا بنزاري De tabii ki 15 rubl metin de ta taksim ekleyin. 15 De ta mı giretiyor ya tabii? بدور نمبر 1 كم؟ حبتين ب 15 زواج 15 كيتانا 15 De ta 15. زواج 15 دور 15 سميتين 15 من دو تا میگیرم زواج 15 Var. سميتين 15 زواج 15 حبتين 15 شنطة وتركية ما تيجي زواج 15 سميتين 15 سميتين 15
ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال شالlar al şal 5 riyal 5 riyal 5 riyal 5 riyal 20 riyal 20 riyal 20 riyal 20 riyal يا عمي كان 15 هو المبلغ استهلك 15 برا 15 ركز على الاشكال هذه خليها Yine o saat sözmüş. Daha sola mı başı? O çok güzel. Yine kuşluğa ir abi gidiyor. Ir abi gidiyor şu kuşluğa. Ay hadi yüzü safet işte ki. Ana bir daha sola da sola. Yora parto yodan. Ne begireyim? Tavsiye kuşluğa. Bir daha benden çıkıyor. Kaltay mayda haka. O sikişer şapka. Şapka. Daha solay. Ne bir abi gibi şu an. والله Ne difek ne isteyin? Saat fezene. Bu giriş ma davul kalsın sen hep kuşumuz. لاقي gecel لاقي سافور ريال gecel والله Hiç gömür Türk işmetini sokmuş şu an. Ne mesela? Ben bu şey istedi. Baran Fatih Fekdo. gecel لاقي Ne kuşlar? Dizgin ne kuşlar? والله Ya ben safet enerji yapıyor. Safet abi. Ha? Uyumet. Ana bırak, yana bırak. Bu kalata şu var. قبل 15 ريال Yine kuştu kuşu. 30 Şampla? 30 ريال Şuraya çamış ha. Serio? 3 ريال ايوه هذه 3 Ama magazin oldu. Şuraya serio. 30 İspanyol öyle mi? 30 ريال هيا 5 ريال 5 ريال 2 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا 5 ريال 5 هيا 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا باردانا 5 ريال باردانا 5 ريال 12 حبه ب 5 ريال 12 حبه ب 5 ريال هيا 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا على 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال Aga bu gidin safet abi. هيا 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال باردانا 5 ريال باردانا 5 ريال هيا على 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال هيا على 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال
ريال 5 ريال 12 حبة ب 5 ريال باراجانا 5 ريال 12 حبة ب 5 ريال باراجانا 5 ريال ابو شاب يا بارا بيت یه صفقه ها دورم کوی اتا یا سلام علیکم شوشامون هم اگر ده سلام علیکم باشه کم تا ایام انتیش Nomor 38. Nomor 38. Berapa? 100. خیر رفتیم سرم سفید نه افتو پناک زد سرم تصبه گرفته همین تو؟ انتو تصبه گرفته هایم؟ یا فکر تصبه داستم اگم؟ داستم؟ نتلمش ب5 ريال يما داستم خفيفة يما صبر كم تاپا و خوره؟ خوب بیاد دوایی نکنه 10 ريال 10 ريال على 4 ريال على 4 ريال 5 ريال da 4 ريال 4 ريال 5 ريال yok ne 4 ريال 4 ريال 4 ريال çor yolda çor yol 4 ريال حكي على 4 ريال الحكي 4 ريال 4 ريال 4 ريال çor yoldayacağım 4 ريال 4 ريال 4 ريال 4 ريال yar yol yar yol 1 ريال باری بابی اومدن رنگوش Salam aleykum bardarin aziz. Nemi jak stoyanka megan, avto stoyanka megan. Çünkü avtobus, joyhoy avtobusları ki bepul. Namash nomoy dasinso da pushna istagi. Ana iyi pushna niga mekine mina ha. Pushti saat ay hami. Kadam ki hacumat na yok. Pushti yani saat biya. Yine mi stoyanka nişan etem. O zaman ham Rusya nişan etem ham şavşa. Hiç no yok. Ana omaden mi avtobusu hatta ki ay kadam gasinsa boşi. Hamu gasinsa. Nomuş da tanaş na istagi yani. Ha, yo da pushtishin adide. Yo da pushtishin istagi. Ana специальный автобус ki برای شما. اینا برای اون قسمت شما. اینا الباتومای. این الباتومای. این الباتومای. Oh. Neyse, alyan. Oya. Oyna millennium. Ne müşkül. Yine inek çıkarı kayım olaysa ya bu. Ne canısı gel. Ya metro değil, pul bir içmira. Pul malla metine cam akşam kadar gel. Yine haka. Ne kadar güzel boşum katizanım boşum zapsım ki de YouTube pardon. Bardarin aziz har son duxi در اینجا هست و انشالله که نواربرده میکنیم و شما نشون بدیم که چگونه و چگونه دوخی ها هست در اینجا برای چیزان ها صبحونه هم داشتی ها؟ صبحونه هم داشت
Mana? Dia 52 yang handbody. Yeşimi. چی هست؟ اصلی ندارم ها؟ Nasi putih. Belum mana ada putih dah. ندارم بعد دخیای مسئله نیستم جای دیگر هم بره میکنیم آدم کم شود و خواهیم مثل نه قطعی هم میزنیم برای خریدن ات خب برادرو اگر ندونید که دوخی چطور تیار کرده میشد پس با ما باشید ما با شما نشون میدیم انا این پیچکوی هسته که در اینجا مانا چک میبینید پیچکوی هسته که در اینجا دوخی گل رو بسیار میپرتیم پویونش دیدیم پویونش آید گاز است گاز بلند میکنن در حالتی که حرارت آب همین پیچکا بلند کشید گل آب میبرن گل میبرن میجوشه بعد میگم تو چیکار میشه بسیار بعد که جوشید یعنی قیام میشه وقت در حالت جوشیدنش حول پیدا میشه حول از پیچکا بالا میبره در این جمع میشه هر اونچه که در این جمع شد طرف توب میخوره طرف پایان بعد از اون طرف من شما رو نشون میدم انا برادرو همین خیلی قطور قد کردگی بوچکوش نایدی بوچکوشون خوب کردگی انا میریم درشه طرفشه بود نشون میدم این طرفشه همین خیلی پایان پیچکا گاز است بالون است توربوی گاز رفتگی میکشویم گاز است من این چیزاکشون دیدی گل میگیرم پای کنه که شد نشد فهمیدیم برادرها انا درش میریم بعد از اینجا میبرویم من این بشکور دیم من هر یک گل با خودش نام داره نامش نیستگه در بوچکش میچکم یکی در بوشکو دیدم پرسکو نه در بوشکو نه کن خلاص خریدی اینه یا لیتره یا لیتر چند پول ده؟ بوشه بی دو تاش 25 مادم یا تبگی؟ اینه بوینه خیلی دارن اینه بورا بینه بورا بوی گلو اینه ایست بیتو دو تاش 25 مسئله نیست نیست؟ نه این مسئله نیست کما دبشه؟ دولت علی گذاشتی زدی هم آجا زیر کردی چو اینجا رفتی پیش ما نرفتی سلامت باش
Hazrat madamdı tabgi. Hazrat madamdı tabgi. da paket söz bana. Madadı tabgi. Hazrat madadı tabgi. هلا حبيبي مبارك حبيب قلبي ده donama tabgi meşa. نمبر 7 4 8 4 7 4 De tama tabgi. Ne madadı tabgi kim adı anamın al. Ba diga şakor nadoram. Hayır de tabgi. Metri ama bu ha. Fazla metri ama. Aynen pancosu mada sesimize işte. Ya çok kötü. Hem de tamam da. Buradan şa bu üç kelime var ya. Vazgın meşa. Znaç mataka. Znaç ya meşa. Matra saçım da demiyor pancosu. Tez de çek. Çok orijinal ya. Kartonlar. Mawar. Ama kolla var. Contohnya. Cansunya. Ama Evet ya bismillah Arapça. Yes. Diyor bismillah Arapça. Contoh. yaş buna bak. Ya. Bukan ini. Kullandı diyen oluyor bu. Parfum mawar. Mawar. Hocam znaç Arapça. Yang mawar gak? Mawar. Tini kartona kadar. Zamzam natural. في أنواع زمزم اسمه لا زمزم كان في أوش لاقي Ne daha kat bu ikisi dostlar. Behtarin bu da. Daha kat garanti katı. Cezakallah. Kalmışan pişmansın. Nom ya letro mega. Ya letör. O. Nim letra ya letriş mega. Ki buza da gel bu kaçın. İna aka mazada gel. Rohat mekniyor. Yok. Behtarin ha. Makan takkan nilai sendiri. Hakikat bu kubas. Bence bocu rastı. Yan başka. kamu dia cakap di coklat 45 ya? Çıkar ya. 60 ini 60. Ne yapıyorsun? Bir hafta aldım. Am dokuyu Behtarin. Olur ya. Ana barudaro. Kase ki xarid, uçurak xarid. Pişman nişan. Hadi Burgantur. Onlar Burgantur diyor. İnşallah ki dokuyor Behtarin zavod. Ha? Original da ya kad dokuyor. Girip ya dokuyor. Ama girip женский пометно. Bakın araları aziz. Önce fabrika kuruyorlar. Önce tuvalet, женский мужской tuvalet araç. Çoy çıkar da çoy. Dukuyor çıkar, dukuyor giripse. Hem dukuyor kalon giripse. Şampul dispansa. Evet Allah. Behtarin dokuyor da. Çok bana nasip olsun. Ha giripse mi? Ne okuyor original var da. Bu mazal uzakta. İyi bispan yol hiç ne sağ. Bu letter dokuyor hocam. Da bari fabrika bu. Remon Rakısta inşallah cevap. Magazini kalanları. Kalama da ses komple hadi kanal sandığı çevirdi. Bardarın aziz artık Türkiye'den yok has. O inşallah ki navbardan bekleyeyim. Başıma nişan etem ki çiguna ve çiguna dukuyor has. Darınca barı
صبحونم داشتی الان؟ صبحونم بوده است. Mana? Dia 52 hand body. Eşimi. چی هست؟ اصلی ندارم ها؟ Chi? Nasi putri. Dua malam yang pergi dah hampir. Ay, dorsi. ندارم. اوه. بعد دخیای مسئله نیستم. جای دیگه هم بده میکنیم. آدم کم شود و خواهیم مثل نه قطعی میزنیم برای خریدن عطر. برادرو اگر ندونید که دوخی چطور تیار کرده میشد پس با ما باشید ما با شما نشون میدیم. انا این پیچکوی هسته که در اینجا مانا چک میبینید پیچکوی هسته که در اینجا دوخی گل رو بسیار میپرتیم پایانش دیدیم پایانش آیا گاز است گاز بلند میکنن در حالتی که حرارت آب همین پیچکا بلند کشید گل آب میبرن میجوشن نیست بعد میگم تو چیکار میشه بسیار بعد که جوشید یعنی قیام میشود وقت در حالت جوشیدنش حول پیدا میشود حول از پیچکا بالا میبروید در این جمع میشود هر اونچه که در این جمع شد طرف توب میخوره طرف پایان بعد از اون طرف من شما دارم نشون میدم انا برادرو همین خیلی خطا قد کردگی بوچکوش میگن بوچکوش هم خوب کردگی انا میریم دالشی طرفش بود نشون میدم این طرفش هم همین خیلی پایان پیچکا گاز است بالون است میدید توربوی گاز رفتگی میکشویم گاز است من این چیزاکشون دیدی گل میگیرم پای کنه که شد نشد فهمیدیم برادرها انا دالش میریم بعد از اینجا میبرویم من این بشکورت دیم انا هر یک گل با بخیش نام داره نامش نیستگه در بوچکش میچکم یکی در بوشکو که دیدیم پراسکو انا در بوشکو انا اکن درست خریدی؟ اینه یا لیتره یا لیتر چند پول ده؟ بوشه بی دو تاش 25 مادم یا تبگی؟ اینه بوینه خیلی دارم اینه بورا بینه بورا بوی گلوی نیست به تو دو تاش 25 مسل نیست نیست؟ نه این مسلی نیست کما دبشه؟ دولت علی گذاشتی زدی همه جزیر کردی چو اینجا رفتی پیش من نرفتی سلامت باش
حضرت ما دامده تبگی حضرت ما دامده تبگی قطع ده پاکت دوز منم ما داده تبگی حضرت ما داده تبگی هلا حبيبي مبارك حبيب قلبي ده دونه ما تبگی میشه نمبر 7 4 8 4 ده تا ما تبگی نه ما داده تبگی کی ما دانم اونا بعد دیگه شکر ندارم هر دو تا دیگه متر ama bu ha. Kozi metre ama. ما اینا 50 سوم ما دا 30 سوم زشته Ya çok tutuyor. hem de tamam da buradan şa bu 3 kelime var ya vazmin meşa Ya var orada. Daçma çaka Daç şey meşa Matra saçım da demiyor 50 سوم Tez daçı Çok az bir riyal daha var. Kartonlar. ما var Ama o da var. Hemen yakın mı gidiyor? Contohnya Cansonya Ama Evet çabuk ispansın var apte Yes Diyor ispansın var apte Contoh Ya şuna bak. Ya Bukan ini Pulnado diyan oluyor bu Parfum mawar Mawar Hocam zaçma var apte Yang mawar gak ada Mawar Mawar Atini kartona kadar. Zamzam natural. في هنا زمزم اسمه لا زمزم كانوا اول شيء Ne daha hakikat bu şu dostlar Behtarin bu da daha hakikat garanti krati Cezakallah Kalmışam pişmanım. Nom ya letro mega Ya letör. O Nim letra ya letriş mega Ki bu da gel bu kaçın. Yine haka mazada gel Rohat mekniyor Behtarin ha Mangan tak kan pilih sendiri Hakikat bu kubas Bence bocuğu rast Yan başlayalım kamu dia cakap di coklat Fatima ya? Kok 60 ini 100 discount 30. Allah şimdi hadi Am bu iyi bekler Ana barudaro Kase ki xarid Dukila kısmat xarid Şaymon nişan Hadi Burgantur Rombari Burgantur diyor İnşallah ki Dukuyor Behtarin zavod Ha? Original da ya ka dukuyor Girip ya dukuyor Ama girip женский пометно Bakın barudaro aziz Bizde fabrika говорят Ince tuvalet женский мужской tuvalet arar Çöy çıkıl da çöy Dukuyor çıkılan dukuyor giripse Hem dukuyor kalon giripse Şampul dispansa Evet Allah Behtarin dukuyor da Çok fanası bu. Ha giripse şunu Ne okuyor original var da Bu masa uzakta İyi bispan yol hiç ne star Bu letter dukuyor hocam Da var en fabrika bu. Lemon Rakı'da en son olarak Diyarbakır'ın magazini kanatları. Salamlar bakıyoruz olacak hadi kanalı tanıdık Güçlüye tabii ki girifti. Yani
برادران خیلی خیر کردگیان در چی عمره دا واجب نیست بر عمره کننده اینکه ذبح بکنه، بلکه یک عملی همه خیر است، استحبابی. برادران چه اومدن برای کشتنی نمی گوسفندها. بینا گرفته شدن با خودش جدا کرده واری کس نوجی پیرم شو بدرو گرفتی تو کی؟ گرفتی در ماشین برش کردی؟ هم چی فقط داره میگیرن تا همینو نه یا شک شب ثمانية هتبع ايه بايا كي قريفتا هاي من دقيقة كسا مقدتها من قريم من اسپانیا و داد دورا و جی فیلم شو میگم از چش میو اکو دیگه رو شاکی من بدونم که مردانی رفته سام با میو یعنی کشتی ها طرفلا من نام اومدم تمام هیچی تقسیمش کنم بگو شو اگنی گفتم شو I think from محمد عبدالرحیم شیخ سلمان الدور فهمیده یا تاجیکستان فن موجود سلام تاجیکستان دکه ولا ریاض ولا مدینه منوره ولا مرد شیبه یک برادر خواهش کرد که همه جای نمازی که با ما را میاری به آوی زمزم ترش کرد. یعنی بسم الله الرحمن الرحیم. همه جای نماز هم برادر آوی زمزم هم میکشویم. همه آوی زمزم ترش میکنیم. آوی زمزم را ترش میکنیم. اینه برادر عزیز اکی چند کیلو میبره از همالی در همون میتین یا نمیتین اینه بسم الله الرحمن الرحیم ترش کن اینه تمام. سلام علیکم برادران عزیز، این از چوهی زمزم و این یک برادر خواهش کن که همین جای نماز مده میاری توفه در اوی زمزم ترش که برادر بعد بیاروش این آزش تهرش کم باید سه بار جف دیدمش انشاءالله که انتظارم که قاق شود. باز من آب زمزم رو چهارشب با پراگی بنوار میکنم پیشکش میکنم. زمزم است، بسیار آدم ها از همین چای زمزم میبین میگیرن. انا مخلط کرد شده بعضیش برخی چه بعضیش برای سوالداشون میبرن چای زمزم هست. اینجا بار میکنم میبرن میفروشن. بسیارش برای خوردن خودشون میبرن. اگه چی نداره کدامی چی خیلی که میخورش اینجا استفاده میبرن. اگه با که نداره تورد میکنم از دادن سرشم میشوه میخره اینجا. برادر مرجع آب گشتنیه. بعد از این برادر انشالله که ما آب میگیریم با خشکون در دست مونه. بسم الله الرحمن الرحیم. گیو اینا با خشکون من نمیدونم این 05 این 03 همه را انشالله پر میکنه میبرم. خدا روز باشه.
نه برادرو ای تنی همتون یک میخریم زمزم بسم الله الرحمن الرحیم گفتم میخریم برادر دیدیم بخلاشکه ما نگرفت ما در برای ما دوست من خیلی بخلاشکه داد شاید که شما باور نکنید در حقیقت چنین بخلاشکه داد انا من یک فکر کردم نگیرم گفتم که میگیرم برای اون که این در سمالیات بردن خیلی مشکل است و همین خاطر برادر خداوند خواست است که من چنین برام و همین خاطر ماشاءالله بهترین است. این برادرها سلامت باشه. چای زمزم آبی زمزم. این برادرها آخری اومدن بسیارش آبگیری اومدن. من هم خیلی بخلاشکه آبی خوشرو گرفتم. من از این برادرها زمزم ماشاءالله جای چای آبی زمزم من همینجا ناتورال نیست. من همینجا ناتورال میگم اینجا ناتورال نیست زمزم. این برادرها کدامی که نیده باشه زمزم سیدو چوهی زمزم سلامت باشه. همه اینجا اومده زمزم گرفته. خداوند همه شما را نصیب اینجای مقدس گرداند. نوشیدن آب زمزم گرداند. خانتان با خدا. حی علی الصلاة حی علی الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز همه شما را برای همه شما دعاگو هستم که خدا بخشنده مهربان و خانه مقدس خود همه شما را نصیب گرداند و این جای مقدس. دعا میکنم که خدا بخشنده مهربان همه شما را دعوت و این خانه خود بکنه. سلام علیکم مردم تاجیکستان. من از شهر مکه برای شما برادران عزیز خواهران اخوان کل مردم تاجیکستان دعاگوی آن هستم که خداوند بخشنده مهربان اول برای شما تن صحت بعدا به خانه خود مهمان گرداند. آمین. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان فرزندای شما را نصیب این جای مقدس گرداند. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان آینده فرزندای شما را فرزنداش را خداوند نصیب اینجا بگرداند. آمین. الله الرحمن الرحیم. دعا میکنم خداوند بخشنده مهربان هر نفری که ما را میشناسد، هر نفری که ما را میداند و هر نفری که همراه ما کار میکند دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان از یزدان پاک برایشان صحتی و سلامتی عطا بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان پدر مادرشان را نصیب اینجا بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این برادران ما را، این خواهر و اخوای ما را، این مادران ما را نصیب خانه خود بگردان. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان کل مؤمن و مسلمان را برای راست برای دین صراط المستقیم هدایت بدهد. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان آخرت هر کدام آنها را آباد بگردان. سلام برادران عزیز. همه وقت ما دعاگوی آن هستیم که خداوند صحت سلامت شما را نگهبان باشد و برایتان کشایش کار عطا نماید. ما همه وقت دعاگو هستیم که خداوند بخشنده مهربان چنین دوستا را برای ما زیاد گرداند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان فیض برکت در خانه‌تان زیاد گرداند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این برادران من را که میشناسند و نفرانی که ما را تماشا میکنند برادران ما هستند، خواهر و اخوای ما هستند،
خداوند بخشنده مهربان مهمان خانه خود بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان برایشان تنسیتی خانه آبادی فیض برکت عطا بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان هر قدم آنها را مبارک بگردان در اینجا. Hi friend, from محمد عبدالرحیم شیخ سلمان الدور فهمیده یا تاجیکستان. من موجود سلام تاجیکستان. دکه ولا ریاض ولا مدینه منوره ولا مرد شیبه. یک برادر خواهش کرد که همه جای نمازی که با ما را میاری به آوی زمزم ترش کرد. بسم الله الرحمن الرحیم. همه جای نماز هم برادر آوی زمزم هم میکشویم. همه آوی زمزم ترش میکنیم. آوی زمزم را ترش میکنیم. اینه برادر عزیز اکی چند کیلو میبره از عملی در همون میتین یا نمیتین. این بسم الله الرحمن الرحیم ترش کنیم. تمام. سلام علیکم برادران عزیز. این است چاه زمزم و این یک برادر خواهش کن که همین جای نماز اومده میاری توفه در آب زمزم تهرش که برادر بعد بیاروش. من از تهرش کم باید سه بار جفت دیدمش انشاءالله که انتظارم که قاق شود. از من آب زمزم رو چهارشب با پراگی بنوار میکنم پیشکش میکنم. این زمزم است. بسیار آدم ها از همین چای زمزم میبینن میگیرن مخلط کرد شدن. بعضیش با خیچه بعضیش برای سواداشون میبرن. چای زمزم هست اینجا بار میکنن میبرن میفروشن. بسیارش برای خوردن خیچون میبرن. اگه چی نداره کدامی چی خیلی که میفروش اینجا استفاده میبرن. اگه هم باک نداره تورد میکنم از یادن سرشم میشو میخره اینجا. آب گشتنیه. بعد از این برادر انشالله که ما آب میگیم با فرشکون در دست کنه. گیو اینه با فرشکون ما نمیدونم این 05 این 03 همه را انشالله پر میکنه میبرم. خدا راضی باشه. نه برادرو های تانی همتون یک نخلیم زمزم. بسم الله الرحمن الرحیم. نمیخویم برادر دیدیم بخلاشکه ما نگیرفت. ما در برای ما دوست من خیلی بخلاشکه داد. شاید که شما بار نکنید در حقیقت چنین بخلاشکه داد. من یک فکر کردم نگیرم با گفتم که میگیرم برای اون که این در سمالیات بردن خیلی مشکل است. و همین خاطر برادر خداوند خواست است که من چنین برام و همین خاطر ماشاءالله بهترین است. این برادر سلامت باشه. چوه زمزم آبی زمزم. این برادر آخری اومد بسیارش آبگیری اومدم. من هم خیلی بخلاشکه آبی خوشبو گرفتم. این از این برادر زمزم ماشاءالله جای چوهی آبی زمزم آنم اینجا نتورال نیست. آنم اینجا
натурал меган инҷора, натурал зам. Ина бародаро кадоме ки найда боша. Зам село. Чоҳи зам. Саломат боша. Ҳама инҷо омада зам гирифтеста. Худованд ҳамаи шуморо насиби ин ҷои муқаддас гардонад. нӯшидани оби замзам гардонад. Ханатон ба худо. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران عزیز همه شما برای همه شما دعاگو هستم که خدا بخشنده مهربان و خانه مقدس خود همه شما را نصیب گرداند و این جای مقدس. دعا میکنم که خدا بخشنده مهربان همه شما را دعوت به این خانه خود میکنم. سلام علیکم مردم تاجیکستان. من از شهر مکه برای شما برادران عزیز، خواهران، اقا، کل مردم تاجیکستان دعاگوی آن هستم که خداوند بخشنده مهربان اول برای شما تن صحت، بعدا به خانه خود مهمان گرداند. آمین. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان فرزندای شما را نصیب این جای مقدس گرداند. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان آینده فرزندای شما را فرزنداش را خداوند نصیب اینجا بگرداند. آمین. الله الرحمن الرحیم. دعا میکنم خداوند بخشنده مهربان هر نفری که ما را میشناسد، هر نفری که ما را میداند و هر نفری که همراه ما کار میکند، دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان از یزدان پاک برایشان صحتی و سلامتی عطا بگرداند. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان پدر مادرشان را نصیب اینجا بگرداند. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان این برادران ما را، این خواهر و اپاهای ما را، این مادران ما را نصیب خانه خود بگرداند. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان کل مؤمن مسلمان را برای راست برای دین صراط مستقیم هدایت بدهد. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان آخرت هر کدام آنها را آباد بگرداند. سلام برادران عزیز. همه وقت ما دعاگوی آن هستیم که خداوند صحت سلامت شما را نگهبان باشد و برایتان کشایش کار عطا نماید. ما همه وقت دعاگو هستیم که خداوند بخشنده مهربان چنین دوستا را برای ما زیاد گرداند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان فیض برکت در خانه‌تان زیاد گرداند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این برادران مرا که میشناسند و نفرانی که ما را تماشا میکنند برادران ما هستند، خواهر و اخوی ما هستند، خداوند بخشنده مهربان مهمان خانه خود بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان برایشان تنصیحتی، خانه آبادی، فیض برکت عطا بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان هر قدم آنها را مبارک بگردان در اینجا. الله الرحمن الرحیم. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان هر نفری که ما را میشناسد، هر نفری که ما را میداند و هر نفری که همراه ما کار میکند، دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان از یزدان پاک برایشان صحتی و سلامتی عطا بگرداند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان پدر مادرشان را نصیب اینجا بگرداند. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان این برادران ما را، این خواهر و اپاهای ما را، این مادران ما را نصیب خانه خود بگرداند. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان کل مؤمن مسلمان را برای راست برای دین صراط مستقیم هدایت بدهد. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان آخرت هر کدام آنها را آباد بگرداند. سلام علیکم مردم تاجیکستان. من از شهر مکه
برای شما برادران عزیز، خواهران، اخوان، کل مردم تاجیکستان دعاگوی آن هستم که خداوند بخشنده مهربان اول برای شما تن صحت، بعداً به خانه خود مهمان گرداند. آمین. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان فرزندای شما را نصیب این جای مقدس گرداند. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان آینده فرزندای شما را فرزنداش را خداوند نصیب این جا بگرداند. آمین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز، همه شما را برای همه شما دعاگو هستم که خداوند بخشنده مهربان و خانه مقدس خود همه شما را نصیب گرداند و این جای مقدس. دعا میکنم که خداوند بخشنده مهربان همه شما را دعوت به این خانه خود بکنه. که میقات اهل نجد است و اینچنین اهل طائف نیز هست. از همانجا احرام میپوشیم و بار دیگر یک عمره کامل دیگه میکنیم. در این سفری که ما داشتیم اولا از میقات ذوالحلیفه از همون میقاتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در آن احرام بستیم و یک عمره همان را ادا نمودیم و دوم به تنعیم رفتیم به مشاهده از سه میقات اول ذوالحلیفه، میقات دوم تنعیم و میقات سیوم میشود ذوالحلیفه. کودکان حجاج در درس دادن بود، مشغولی درس دادن بود. خوب زمانی بود که بعد از پیامبر صلی الله علیه و سلم بعضی از اصحاب زنده بودند. اکثر ساکنان این اماکن مقدسه تابعین بودند، یعنی شاگرد محمد صلی الله علیه و سلم، یعنی شاگردان صحابیان. خب هر یک شهر این نفرت تشکیل میدن و وقتی که امیرانی که خود حجاج در دیگر منطقه های شهرهای کلان خلافت امویه انتخاب کرده بود میخواستن به زیارت حجاج بن یوسف بیایند. حجاج بن یوسف آنها را قبول نمیکرد و با این خاطر که با محافظش گفت که یگان نفر، یگان امیر، یگان والی را بر نزد من در آوردن نمود. بگذار در شعور آنها، در قلب‌های آنها حجاج انا همان حجاج به قوت باشد، بترسند و بر مردم نسبت به مردم ناحقی نکنند و خدمت مردم را بکنند. امیران اگر ببینند که حجاج اینقدر خور و زر ناتوان شده شاید که باز اینا هم مغرور شوند. برای امینم یگان کس پیشش در آمدنی نمیموند و به همین خوری و زاری حجاج بن یوسف از دنیا گذشت و زمام امور دولتداری مسلمانان خلافت امویه به دست عمر ابن عبدالعزیز، عمر ثانی، عمر عادل گذشت که به اندازه در بین مردم عدل بود که این عمر عنوان عمر ثانی را گرفت و روز در شام نماز جمعه را میخوانند عمر عادل که بالای سرش ابر گذشت و مردم از او طلب کردند که دعا بکن که همین ابر بالای ما باران شود. دستانش را برداشت در روز جمعه دعا کرد که پروردگارا ابر بیا در جایی که میباری برکتت و زمین ما می آید. یعنی در زمان خلافتی عمر ابن عبدالعزیز عالم اسلام عالم با برکت و عدل و انصاف و برابری بود. انا همین بود درباره شخصیتان مشهور تاریخی ساکنان طائفی ها. یعنی گفتیم که خداوند ما رو نصیب کرد که امروز با گذشت قریب 1000 سال در انا همون سرزمینی که ناصر خسرو قبادیانی انا همینجا را پیاده قدم زدگی است و در باره‌اش نوشته است یکی از کهنه‌ترین سیاحان اون نیز
امروز انشاءالله با زیارت و تماشای مکانهای مقدس و مکانهایی که نسبیت به حادثه های تاریخی دارن با اونجا میریم و اونجا رو زیارت میکنیم. خب و آخر الدعوانا الحمد لله رب العالمین. طیف هست انشاءالله بریم یکی از امامان مکه، یکی از مدرسان یونیورسیتی ام القرا، یونیورسیتی بین المللی ام القرا شهر مکه و امام مسجد الحرام شورین عبدالرحمن شورین در همین طایف است که میریم انشاءالله میبینیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز، رفیقان، دوستان، خداوند همه شما را دعاگو هستیم که با خانه خود دعوت نماید و دعاگوی آن هستیم که خداوند فیض برکت در دولت تاجیکستان و در خانه هر یک ما و شما بریزانند. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان کل مومن مسلمانی که آرزوی نیک دارند و آرزوی خانه خدا دارند خداوند با این آرزوهاشون برسانش. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان کل مومن مسلمان را برای راست برای دین صراط المستقیم هدایت بگردانند. و دعاگوی آن هستیم که خداوند بخشنده مهربان نفرانی که طلب آرزو دارند، طلب دعا دارند که حاجیانی که به حج میروند یعنی در جای پاکی نام آنها را گیرند و در حق آنها و در حق فرزند آنها دعا کنند. ما یکی از آنها بوده هستیم که به حج به خانه خدا آمده ایم و میخواهیم نام هر یک قدم شما را در علایدگی گیریم و در حق شما دعا کنیم. دعاگوی آن هستم که خداوند بخشنده مهربان هر نفری که این نوار ما را گوش میکنند خداوند نصیب خانه خود بگردانند و گناه آنها را خداوند بخشنده مهربان نیست و نابود کنند و دشمن آنها را چشمشون را کور کنند، آنها را در پشت و پناه خود نگهبان باشد و پدر مادر آنها را نگهبان باشد و گذاشتگان آنها را طریق رحمت شایسته جنت کنند. و نفرانی که این نوارها پهن میکند و دیگران تا که دیگران یک کمی هم باشد درباره حج و درباره جای مقدس و جای پاک معلومات گیرد خداوند بخشنده مهربان یزدان پاک برای آنها فرزند سالم عطا بگردان، آنها را از تلخی جانکنی رها بگردان، از تنگی تاریکی گور نگهبانشان باش، گذشتن پل صراط را برایشان آسان بگردان و در آخرت عذاب کوثر سیرشان بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان برادران ما را در آخرت همسایه رسول الله صلی الله علیه و سلم بگردان. دعا میکنیم خداوند بخشنده مهربان کل مومن مسلمانی که دست به دعا میبردارد و دعا طرف تو میکند دعاش را مستجاب بگردان. و نفرانی که میخواهند برای مادر خود، برای پدر خود، برای برادر خود، برای فرزند خود، برای همسر خود دعا میکنند که آنها گرچه در زندانند، گرچه در بستری هستند، بیمار هستند، خداوند بخشنده مهربان دعاش را مستجاب گردان و شوهر آنها را صحت سلامت گردان و پدر مادر آنها را یزدان پاک شفای کامل عطا بگردان و فرزندشان را صحت و سلامت در این دنیا و آخرت نگهبان باش. دعا میکنیم که هر نفری که نوارهای ما را پهن کرد و هر نفری که نوارهای ما را تماشا کرد خداوند بخشنده مهربان
ایمانش را مستحکم بگردان. گذشتگانش را طریق رحمتش را استعانت بگردان. فرزندانشان را ایمانی مستحکم عطا نما و خدمتگار پدر و مادرشان و فرزندان آنها را و فرزندان آنها و فرزندانش را یعنی نسل آیندهش را خداوند بخشنده مهربان و خانه خود مهمان بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان هر نفری که این صدای ما را میشنود مهمان خود بگردان و در آخرت مهمان در همسایگی حضرت محمد مصطفی علیه السلام بگردان. دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان کل نفرانی که از جایهای زیبا، از جایهای مقدس، از جایهای بهترین نوار میگیرد بهر برادران خود به خاطری که برادران خود یکی به حبیت چه بهرور شوند خداوند بخشنده مهربان برایشان گشایش کار برای کار تن سیاه دل پیغام عطا بگردان. برای آنی که ظالمانی که در بین ما و شما هستند همه وقت سنگزنی این برادران هستند خداوند بخشنده مهربان دستش را پاک بگردان که نتوانند نسبت چنین برادران و نسبت ما سنگ پرتویند. چگونه ای که ما در حج فرضی سنگ بزنیم شیطان را خداوند بخشنده مهربان همچنین سنگشان میزنند و نفرانی که میخواهند یک گپ بی معنی و بی اندیشه در پایین ویدیوی ما نویسند خداوند بخشنده مهربان خودت قادر هستی آنها را اصلاح بگردان. برای آنان که در هر یک کاری که ما میکنیم به خاطر تو میکنیم و به خاطر دوستی تو میکنیم و دوستی حبیب تو میکنیم خداوند بخشنده مهربان اگر خود ما ناحق باشیم جزای ما را تنها خودت ده و نفری که میخواهد بر ضد ما گپای قبیح گوید و میخواهد که جزای ما را دهد خداوند تو جزاش ده که بغیر از تو در این خانه توست، دنیای توست. خداوند بخشنده مهربان تو خلق کردی ما رو، تو میتوانی برای ما شفا دی، تو میتوانی ما رو معرض گردانی، تو میتوانی خداوند بخشنده مهربان ما رو عذاب دی، تو میتوانی ما رو شفا دی. تنها ما از تو طلب داریم، تنها ما تو رو میپرستیم و این بدبختایی که زیر نروخوراهای ما زید ما هم زید سخنهای حق هست خداوند بخشنده مهربان خارج میگردم. برای آنه که برادران عزیز ما این نوارها را تحت سفر اورگانتور، سفر حجی، سفر زیارتی گرفته ایستاده‌ایم که هر آن چیزی که شما میبینید حقیقت است. خداوند بخشنده مهربان همه ما و شما را به اینجا برساند. آمین. Alhamdulillah, برحمتك يا رب. Where are you from? Where are you from? Where are you from? From Pakistan, Tajikistan. You Pakistan? For a long time work here? You work here in the Medina? Yes. You Pakistani را میدونی که قشنگ زن. पाकिस्तान से आप पाकिस्तान से किधर से आप पाकिस्तान से چند قش کار میکنید اینجا؟ कराची किधर से नहीं कराची से हम उधर बलूचिस्तान में बलूचिस्तान से हाँ आप किधर के हाँ जी रशिया से पाकिस्तान से फिर چند قش کار کردید؟ कितना साल हो गया आप इधर काम करते हैं इसे पैदाशी कर इधर के Yes, автобус. Bus. Bus? Yes. बस How many years? 2 महीने से 2 महीना हो गया आप ड्राइवर है ऐसा एक बार पहला चलाता था दूसरा गाड़ी हाँ दूसरा गाड़ी چند وقت؟
بسیارشون کار میکنم دیگه ماشینایی اتوبوس کار میکنم پیش دیگه اتوبوس کار میکنم این کانال اب پاکستان سے کدھر سے بلوچستان سے بلوچستان کیوں ہوا تھا ہاں کیوں آپ انگلش نہیں جانتے ادھر پڑھائی نہیں کیا نا کدھر پڑھا ادھر سعودی میں بسیار شانه سیرمی دارم همینجا تا چی خونده اینجا برام نمیده عربی که کسی پلی مدرسه عربی عربی با عربی پزشکی بانجا زندگی که این تنظیری هستی که اومدگی تسكنون هنا في عندكم بيت في باكستان ام لا؟ في باكستان با پاکستان اومدگی اونجا خونه دارم یعنی تا پاکستان ها باش که ویزا خطش ما ویزا هسته و ویزا تا چند تأشيرة العمل لا لا انا ولدت هنا بداشي دركي پیدایشی داره اینجا تولد شدگی اینجا ویزا در کور نیست نه چه ویزا داره این در اینجا تولد شده چه ویزا داره خودتر چیزه اب ایسه سعودی نه اب نه کیسه اب ایسه اقامه داره پرابستان داره چاوشش چقدر بود؟ تقریبا مثل پیسه معنا کی داره؟ پیسه مینه کسی هم؟ دیواری که؟ دو 2015 سو 3000 کدوم 1000 تا 3000 ریال نه؟ قریب $1000 قریب 800 $900 برادران عزیز حوزی کم از صحبت ما بود با راننده که از پاکستان است اما در شهر مکه کار مساعدت میکنه طول 2 سال است که در مکه همچون راننده کار میکنه و 2 ماه است که در این هفته که شما دیدید ما در اینجا نشستیم دو موشکی در اینجا کار مساعدت میکنه در اینجا رهبر گروه اورگانتور اکای توجدین و ما همچون ترجمه کرده داد اگر اکای توجدین نمی بود شاید که ما سوالون را پاسخی پورا نمیگرفتیم برای اینکه اینا زبان عربی را نظم میدونن و شفیور هم باشد زبان عربی را نظم میدوند و زبان پاکستانی را اما زبان انگلیسی را خیلی کم میدونن بلوچه ملتش بلوچه شما یک جوید گفته که زبانه زبان بلوچی یک زبان از این بعضی کلمه‌هاش با زبان فارسی نزدیکی دارد مثلا میگیم در یکم چون کتاب ادبی فارسی برود نیست برود میگه خود برود کلمه فارسی نیست توجیکا برود میگن نگون فارس برود نمیده فارسا برود نمیدونن زبان ما میگه اونم که زبان فارسی توجیکی هست ریشه زبان توجیکی فارسی هست سوال دیگر بخشش برادر عزیز سوال بعدتر زنگ زنید سوال دادیم در شما که حاجیایی که با حج آمدنی میشن حج عمره یا فارسی زنگ میزنم شما رو زبان دانستن شرط از الله است یا نه اصلا فرض رکنی از ارکان دین حج رکنی از ارکان دین نو بس از اون که زبان میدونی یا نمیدونی چون حج در گردن فرق میشه و این فرض در عمر همگی یک باره باید که در این عمرت یک بار همین عبادت انجام بدی این فرض ادا بکنی برای همین دانستن زبان خب اگر در هر خونه چی حج چی زبان بدونی این بهترین این است زبان توسعه علمی میباشه توسعه زبانداری میشه و سر نباشه برای چی؟ برای وقتی که یک کلمه را آموختن باید که
معنای همین کلمه حدودی معنای کلمه تو چقدر حد داره تو چقدر اندازه داره معنای همین کلمه سبب پیدایش همین کلمه از کدام زبان به پیدا شدنش در اون زبان چه معنی داشت در این زبان به چه معنی داخل شد در زبان انسان رو علمدار میکنه برای ضرور است که هیچ وقت دیر شده که صلی الله علیه و سلم موزش رو علم رو فرض کرده است بالاتر از همه چیز چون که انسان احتیاج دارد به دو غذا یکی غذای مادی یکی غذای معنوی غذای مادی همین چیز که همین گشنه شدی اگر گوشت باشد چیزای با مزه باشد خوب بخوری خوب اگر نباشه یعنی نقاق هم بخوری ارگانیسم بدنت آرام میگیره دیگه هیچ احتیاج نداره اما غذای معنوی انسان با بهترین هاش احتیاج داره اگر غذای معنوی ای بهترین ها نباشه تو نمیتونی در دنیا با جسم جسدت از جمله راه بهتری نبیابی برای همین علم آموزی یا بگیم بالاتر از طلب مادیات ثروت دارایی ها است علم برای انسان بهترین لذت میبخشه برای همین خوب است که کوشش کنیم چی زبان دانی چی زبان آموزی چی علم های دقیق چی علم های دینی آن اکثر مختلف دانستن خوبتر است خیلی خوب نه تنها خوبتر بلکه فرض است باید زحمت بکشیم باید خودمون غم بتیم کوشش بکنیم که علم بیاموزیم سلامت باشید برادران عزیز چقدر که شما میدونید ما با زبان انگلیسی یعنی we can speak in English without any some problem we can explain what do we want بعد برادران عزیز چقدر که شما میدونید biz yaxshi gapiramiz o'zbek chanali o'zbek chanali yaxshi gapiringlar nima bizdan nima kerak bo'lsa biz O'zbekistonga ham bo'lsa Qirg'izistonga ham so'raymaymiz nima menga kerak bo'lsa aytaman mana menga shunaqa kerak Братаны, здесь, как вы понимаете, что мы знаем язык английский, русский, кыргызский, узбекский и так далее. Постараемся изучать постоянно, одновременно несколько языков, потому что мы должны узнать, что обозначает это слова. И также мы должны пообщаться с людьми, которые вообще-то не знают наш язык. Возьмем, як برادر من یک دو سوال با زبان تاجیکی میتونم شما نگاه کنید که یگان چه نمیفهمم. سلام علیکم. تو زبان تاجیکی را میدونی؟ زبان تاجیکی دری سعدی شیروزی را میدونی؟ جزاک الله. برادر عزیز چقدر که شما دیدین زبان ما رو تماما در روی دنیا نمیدونن حتی بعضی در اینجا تاجیکستان رو نمیدونن که تاجیکی است وقتی که افغان میگن هم سرحد هستیم افغانستان افغانستان میگیم شش میدونم که افغانستان تاجیکستان خیال میکنن که ما در افغانستان هستیم برادران عزیز برای همه کمی مشکلی میآید که با زبان ما گپ زنیم اما در مورد زمان ما هر چیزی که میخوایم که فهمیم کوشش میکنیم که با زبان انگلیسی یا که زبان دیگر معلوماتی که برای ما لازم است همه گیریم تا بازی بسنیم الحمد لله رب العالمين برادران زائرین ما رسیدیم در اولین موقف در داخل شهر طائف در مسجد عبدالله ابن عباس عبدالله ابن عباس حبر امتش میگن ترجمان قرآن یکی از در دوران رسول صلی الله علیه و سلم بچه جیان پیامبر صلی الله علیه و سلم یکی از داننده های فصاحت و بلاغت لغت عربی که هر چیزی که میشد از عبدالله ابن عباس میپرسیدن یکی از صحابگان جلیل و صحابه فوزی و مسجدی که برای عبدالله ابن عباس نام نهاده شده
عبدالله ابن عباس در همینجا دفن کرده شده. به همین خاطر ان همین موضعی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در اینجا اومد و در اینجا معرکه حنین گذاشت همراهی ابوبکر، همراهی عمر و علی، و در اینجا عبدالله ابن عباس اینجا را انتخاب کرد و در همینجا از دنیا گذشت و مقبره یا هم در همینجا مانده. در همین موضع به نام یک مسجد بنیاد کردند. الحمدلله پروردگار ما را لایق و سزاوار دانست که همراه در این عین زمانی که ما یک مثل یک استراحت ماه استراحتی است، اکثر مردم حجاج همش کارگر عمال تاجران هم همراه ما هستند. نصف ساعت اخذنا كل الحجاج كلهم عبد الرحيم اومدیم با شهر طائف و انا همون جایی که قدمگاه پیامبر صلی الله علیه و سلم است و مسجدی که حبر امت ترجمان قرآن صحابی جلیل و فاضل عبدالله ابن عباس پسر عمه رسول صلی الله علیه و سلم انا مسجد در روبروی ما دروازه مسجد بودی که عبدالله ابن عباس نوشته شده است و رضی الله عنهما، از هر دوش، یعنی هم از عباس هم از عبدالله. انشاءالله انا داخل میشیم و در مسجد انشاءالله تماشا و مشاهده میکنیم این مکان مقدس و در اینجا دو رکعت نماز میخونیم و انشاءالله یک نیم ساعت ما در اینجا میمونیم. حفله ما یا سیاحت ما نیم ساعت در اینجا روز دوامش میدهیم در شهر طائف. الله سربلند و موفقتون میگرداند و خداوند عبادتتون قبول بکنه. داخل میشه با مسجد انشاءالله. برادران عزیز با ما باشید. نوار ما انشاءالله که با دوام داره با این برادرها و معلومات پورا برای هر این منطقه. بازی کمک که باشد دوام این ویدیو داشت انگور طائفی رو که طائفی بچه نام از اینجا گرفته است. 10 ريال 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 نه برادرو این شهر طائف که میباشد که انگوروش اناروش بهترین است. برادرها نورا انشالله بعد از نماز دوام میتیم. سلام برادرها یک بار دیگه. سلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. میدریم با کتابخانه این مسجد. کتابخانه این مسجد ببینید چه کتابخانه است. چی گپ داده اینجا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حرفایی که در سنگ نوشته ببینید. جان دو معنی این قاچیده این سنگ نوشته شده در دوره پیش. بعدا اینجا کتابخانه یا آدم رو گردی بعدا بسم الله الرحمن الرحیم. انا چیزی که در نشون ببینید ما هم خطور شده باید میگذاریم. انا از کتابخونهش بخبر شاید این ورقای کتاب نورمالایی نبید خرید درون دارده
انا یک کتابو یه همچون کتاب خونه این چیه نوال بارداری نکنم من نخواهم سلام علیکم What is this? Huh? This is nothing. Nothing in photo you. هیچی را صورت میگیرن همین هیچی ها صورتش میگیرن برای چی نمیدونم مقصد دیوال همه مسجد همه که ساخته شده خوش سلامت پرسیدم که نماز در کجا میخونه آنها پایان دارم همین اشاره قطعی از همه زبان بهترین این اشاره است اشاره میکنه ماشاءالله نشان میتن در کجا میره نماز میخونه اینا برادرها اطرافش خونده نماز ها اینا برادرها جدا بده وومنس مسکو این جای زنکو بده جای مردکو تو طرف باشه باز نره میکنم باز در اینجا سای مست دخیو میکشم چند پول باشه این دخیو ما دووردن 4 پول این چند پول هست؟ هیچ نفهم کسی فهم بدونم میفهمم ندونم و این مواری میره و درش بسم الله الرحمن الرحیم این چند پول بده؟ 10 10 10ش 10 بده یا؟ 10 یه نقره نیستن اکش یه نقره نکه یحسنی خردنی 5 یول هم ده 10 نیست که این دخیو مسئله نیم بیدیم بردارو شبین شیر بریم یا خشلوک Я just кроссовку. Я ваги Токио. Джой намазо. Она ашара дахсында. Чамплайсы. Он. Дахс. Чамплай. Эхо тага. Чамплай. Это надо, это надо. И молоко, milk. Кастури. Чампул да, money. How many? 2 real? 2? اونجا میگیریم. دو تاش 5 کن. نماز خونم. میوله. آره انتظار شاید. ماشل نه رنگ شیره خونده که نمازتا خدا هم قبولش کنه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم خداوند بخشنده مهربان از مرحمت خود به نصیبمون نگردان بی رحمتی که بسم الله الرحمن الرحیم اکی جمع خیلی یا مدرو یا مدرو اینا در این مسجده باشون نشونتون بردارم بسم الله الرحمن الرحیم از ما هم خیلی گردیم راست میریم ماشاءالله برای که شما نشان کنم ما باید یکم صفده رفته نماز خونم بسم الله الرحمن الرحیم هر آدم خداوند اینقدر شانس نمیده که در هر یک مسجد مکه روی در صف اول در اومده نماز خونی و همین خاطر برادران عزیز من با شما باید نشان میدم که در اینجا هر یک چشته قرآن موندگی است ماشاءالله ما نبینیم من صف پیش از این طرف میریم صف پیش در خدا خواهد جایی که امام اذان میده بسم الله الرحمن الرحیم همونجا رو پای منبر نماز میخونم خدا روز باشه بسم الله الرحمن الرحیم خیلی کسی که چیزی میگه کوتاه گیره ما در روی راست ماشاءالله جایی که اذان میگم یا جایی که
минбар аст. Мо ҳамин рост минбар ба шо 2 ракат намоз тахир ма чӣ мехонам. Бародарҷоно, худо намоз хонагиҳои бародараш қабул кунад ва дуо мекунем худо бахшандаи меҳрубон ки худованд шуморо насиби ин хел масҷидҳои зебо кунад ва хонаи худ даъват намояд. Бирахматика раҳмони раҳим. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Дар инҷа чизе ки мебинед дар инҷо китоб хонда хусоятан як даваст. Салом. Бародари азиз. Нишастам, намоз хонастам. Ина ҳазрат чӣ қадар маъқул шед? Беҳтарин аст? بهترین جای. ин бародарам роҳбалати ҳаст ки ҳамроҳи мо дар ин сафари ҳаҷӣ ҳамроҳи мо аст, иштирок дора ва эҳтиромла хоҳиш мекунем ин бародар ки барои ҳама мардуми ғариб як ҳафта дар ин масҷид پروردگار حق پروردگار رو همه تا مناسب خانه خودش اول بگردونه. فیض و برکت بیاد در کسب کارتون که خداوند رزق یکی بیای زیارت جوهای مقدس و قرض الهی بود کنین. پروردگار اولا همه تا سلامتی بیتیا و فیض در کارات و برکت که آمده زیارت کنیم میگم رنگ همی برادر و با سری سرخ با عمره مبرور با حج مبرور همه با خونه صحت سلامت بیاید. تشکر زیاد برادر عزیز. سلامت باشید. آنا برادر. سلامت باشید. دوامش ببینید. مسجد چقدر جای دوام داره، چقدر ستون زیاد داره. مثل یک مسجد مدینه را مونان میکنه که به ستونش زیاد است. من خاطر برادر عزیز ما نوار برداری میکنیم همین ستونش که شما ببینید. حقیقت. آنا برادر. در اینجا تماشا می‌کنیم. تماشا مردم. دان از همه در وقت حج کردن و نماز می‌گیریم. نماز می‌خونیم. ما قبولش کردیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا برادرام ما شما موندم. شما می‌گیریم. برادرام نخوریم که در وقت نماز خونیم اینجا نماز خوندم. همه برادرام همه اینها هستن و بعدا در این دوخی می‌فروشن و انگور تویفی هست در اینجا تنها. انگور تویفی، کیوی، اپلسین، سیب و انار. شکل من شما دیده ایستاده من شفتالی لیچک بود میگذاریم و اطراف مسجد ده برادران عزیز در اینجا گسترخواه جایگیر هستن و خونهایی که مردم در اینجا استقامت میکنن. خوبشی هم هست اینجا خوبشی وقت نماز شود تیز جمع بکنم و جاری میرم خیلی دوخی ها هستن چرا که گذاریم اینجا جای نماز خانی برای زنک ها سلام علیکم برادران عزیز دوستان رفیقان این همی افطوبوس است ماشاءالله این همی افطوبوس قطعی انشاءالله ما در سیر و گشتیم بود در اینجا بسیار افطوبوس های دیگه هم هستن که همچون توریستا در اینجا و این افطوبوس ها سیر و گشت هستن بخشش یک دهنگاه این افطوبوس ها در ایسو بکنیم افطوبوس ها که ما به شهر طایف میکنیم الحمدلله هر سال حسابی نه حسابی دوغخون نیست حسابی برادران خیرخواه فی سبیل الله هم که یک کسی اگر پول بتیار
نه نمیگه میگیریم شما رفتیم در شما چیزی که در زمان رسول صلی الله علیه و سلم در عهد رسول صلی الله علیه و سلم بینون خودش لگس از کهن‌ترین مسجد است چون اما که پیامبر صلی الله علیه و سلم یک از پشتیبان‌های حقیقیش ابی طالب از دنیا میگذرد و بعد از اون خدیجه نیز از ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها از دنیا که میگذرد پیامبر صلی الله علیه و سلم هیچ پشتیبانی برایش نمیماند و به طائف برای دستگیری به این مردم به اینجا میاد ولی بنی ثقیف پیامبر صلی الله علیه و سلم را سنگبران میکنند حتی نه اینکه بزرگان و سروران و سیدان این قوم و غلامان و کودکان میفرماند که این کسی که دعوای پیامبری دارد این رو بزنند حتی برای زدن محمد نبی این بزرگ سالاران میگیم این کسانی که خودشان رو سرور و بزرگ میگرفتن سنگ زدن رو لایق ندانستن گفتن که این لایق سنگ زدن ما رو ندارد با غلامان و کودکان امر نمودن که بزنید و نه همون جایی که پیامبر صلی الله علیه و سلم به همون باغ رفت و در همون جا تکیه زد که عتبه و شیبه ابن ابی ربیع و غلامشون عدس یک انگور دادن گفتن که برا با اون کس بده و با محمد صلی الله علیه و سلم انگور رو داد و محمد صلی الله علیه و سلم بسم الله گفت اون شده چی میگیم برادران عزیز دوام میتیم هم نوار برداری را و هم سیر و گشت همراه ما باشیم انشاءالله که هر کجایی که ما سیر و گشت کنیم و شما نشان میتیم خدا خواهد و شما توسط نوارهای ما حج رو میبینید با پورگی میبینید نه اینکه کوتاه بلکه با پورگی انشاءالله که با پورگی میبینید من شفیر ما پولیس تنکرم نیست برا کلچاچ ها دوستان عزیز مرحمت با دقت گوش کنید و تماشا کنید ما از این مسجد طایفی بر اومدیم انشاءالله که به مسجد میدیم که مسجد کهنه‌ترین میباشد کیسه‌اش رو شنیدید و با دقت تماشا کنید سیر سیاحتی ما رو تا که یک چند باشد از شهر مکه با خبر شوید از شهر مکه در اینجا بسیار خیلی و خیلی بسیار است عورت هایی که زن هایی که و سر فرمه صبح سیاه شونده هستند و شیخ هایی که میتونید در سفر مولی سرخ کنید در اینجا خیلی زیاد است مسجدهایی که مردم پنج وقته نماز میخونن و مسجدهایی هست که روز جمعه نماز جمعه میخونن برادران عزیز من همین گفتم که کمپانی گورگان تور ما رو با اینجا آورد است و با این توری سفری که ما کرده ایستاده هستیم خیلی زحمت زیاد کشیدن از حساب خودش و از حساب برادرانی که خیرخواه هستند چنین اتوبوس را تشکیل کرده ما رو با تماشای شهرهای اطراف مکه بوده ایستادند من خودم چکلی که شما میدونید بلاگر در شهر یکاترینبورگ هستم و یکم بار این خیلی شانس با من از طرف خداوند برای من شانس شد که خداوند مرا به خانه خود دعوت کرده است من از وقتی پر استفاده برده دیدم که خیلی وقت زیاد هست 14 روز تا 14 بسیارتر و خوبتر معلومات درباره همین شهر مقدس
пешкаши шумо намоям. Аз ҳамин хотир бо ман ба роҳбари бургантур яъне гурӯҳи 1441 бародармон Тоҷдинро хоҳиш кардам ки каме мушкилӣ дорем ва гоҳи он ки дар ин ҷо забони англисиро на он қадар хуб медонам. илтимос кардем ки ҳамин маълумоти пурра дар бораи ҳар он ҷое ки мо мерем маълумоти пурра барои мо диҳам. ба он хотир бародармон аз мо сухани моро рад накарданд, ба хотире ки ӯ ҳамавақт дар хизмати хоҷиёни бургантур аст. аз ҳамин хотир гапи моро рад накард ва ҳар куҷое ки мо рафтем кӯшиш кард ки мо саволҳое ки метем ба саволҳои мо худаш ҷавоб диҳад ва нафароне ҳамчун мисли ман ҳамин ронанда забони англисиро намедонанд, забони тоҷикиро намедонанд ва забони урду, форсӣ ва пакистанӣ, арабӣ гап мезананд. ба мо тарҷума карда дод. мо ҳам миннатдории худро ба он мерасонем ки ташаккури зиёд барои нафароне ки наворҳои моро тамошо мекунанд чунин имкониятро рад накард. барои ин ки бародарон дар ин ҷо вақте ки мо дар ҳақиқат забонро надонем ба мо мушкилиҳои бисёр дучор мешавем ва мушкилиҳои зиёде дучор мешавем ва барои як тарҷумон гирифтани мо ҳамроҳи худ соаташ 150 риол аст. 150 риол ба 33 доллар шояд ки ба 33 доллар табдил ёбад, яъне қурб ба 33 доллар мешавад. соаташ 33 доллар аст ва барои мо ин имкониятро надорем аз сабабе ки мо на он қадар блогерое ки дар сафи пеши ҷаҳон бошем ки соаташро 30 доллар 33 доллар дода тарҷумон гирем. дар ин хотир мо бародарро хоҳиш кардем, бародар хоҳиш моро рад накард. бисмиллоҳи роҳмони роҳим. хеле хурсанд шудем, хеле хурсанд шудем. манам наворҳои беҳтарин ва суханҳои беҳтарин ва қиссаҳои беҳтарин пешкаши шумо кардем. дӯстони азиз, ино ҳамаш ба хотири шумо аст, ба хотири шумо аст ки шумо ҳам вақте ки ҳамроҳи ин бародар мебиед, ҳамаи ин ҷое ки дар навор мебинед, дар ҳақиқат ба чашми худатон мебинед. иншоаллоҳ ин бародарро номру телефонашро, номи ватсапаш, номи имошро дар болои экран дар описания мегузорем. дар омада гиред, нависед, чӣ саволе ки доред марҳамат савол тиҳем. мо барои чӣ такя ба ӯ мекунем ки ӯ метавонад ба саволҳои шумо аз Қуръон ҷавоб диҳад. аммо мо бошем танҳо вақте ки мо ин биноро дида истодаем, ин бинои сафеда, агар аз мо пурсед ки ҳамон биное ки дар назди мақсад манамо масҷид буд ки хона буд, рангаш чӣ хеле буд, ман ба шумо мегӯям ки сафед буд. автобусе ки шумо рафтед чанд одам мебурд? Мегӯям ки 30-31 одам мебарад. автобусе ки шумо сайру гашт кардед чӣ ранг дошт? Мана ранги кабуд дошт ё ва ғайраҳо. ба ҳамин хотир бародаро, саволое ки шумо мехоҳед саволҳои динӣ тиҳед, марҳамат метавонед ба намози ҷумъа равед ва ба муллое ки масҷид дали беҳтарин мана бинед бародаро, дар ин ҷо масҷид аст. We stopped it? No. Nemegam. We not stopped it, да? Мамну. Ҷазакаллоҳ. Ҳамон бурӯ шумо қабула нашуд. Бародарони азиз, инам як масҷиде аст ки пешкаши шумо карда истодаем.
پایان میکنیم. الحمدلله انا همین موضوع اساسی موقف دومی ما گفتیم که مسجد کوه یا که مزرعه انا همون مکانی که بعد از اون که پیامبر صلی الله علیه و سلم در طائف سنگ باران کرده شد و توسط غلامان و کودکان سنگ زده شد به انا همین جا آمده در همین جا تکیه زد. در طرف دست چپ ما باغ بود که با عتبه و شیبه بن ابی ربیعه از آنها بودند و در همینجا تکیه زد و آنها غلامی داشتن از نینوان عراق بودن اما غلامشون به او یه انگور دادن گفتن که برای به همون شخص خونالود همین انگور را پیشنهاد کرد. پیام عدس و نزد این شخص خونالود به محمد صلی الله علیه و سلم آمد و انگور را به او داد. انگور را پیامبر صلی الله علیه و سلم بسم الله گفت و خورد. عدس از او پرسید که تو کی هستی و چرا تو را زدند خونالود کردن، چی چیز است که تو را زدن خونالود کردن؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم و همچنین عدس پرسید که الله کی است که تو خوردنت را به نام او آغاز میکنی؟ محمد صلی الله علیه و سلم جواب داد که الله پروردگار من است و من فرستاده پیامبر از جانب همان الله هستم. عدس با دیدن حکمت، تواضع و ادب و خاکساری این مرد خونالود یعنی محمد نبی صلی الله علیه و سلم و محمد صلی الله علیه و سلم ایمان آورد و در همونجا مسلمان گشت. همان موضع است که امروز بگیم اینجا دیگر چیزا هستن. اینجا باغ مکانی بود که باغی همین دو نفر شخصیت بزرگی طائفی بودن. و همین پیامبر صلی الله علیه و سلم از ارچیاش پاک کرد و در همین جا خونش از بدنش پاک کرد و راهش رو دوام داد. بازگشت به طرف مکه. به طرف مکه رفت. هنوز امن پیامبر صلی الله علیه و سلم 100% نبود در قریش. برای همین هم رفت در غار حرا، در همون غاری که ما گفتیم در همون بالای غار برآمد، در همون غار در درون غار در اومد و در بالای کوه نور در درون غار تا یک مدت در همونجا ماند. خب انا همون موقف دومی ما با چی خاطر به اینجا آمدیم؟ یعنی اینجا قدمگاه های پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. اون جایی بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم در اینجا تکیه زده بود. انا همین موضوعی که بگیم آباد نشدگی هم و به همین شکل گفتیم که همونجا همون موضوع هستن. همون موضوع باغی عتبه و شیبه بن ابی ربیعه در طرف دست راست ما. خب به همین خطی تمام ان شاء الله الى اين والان المصنع. خب موقف سوم ما در این سفر سیاحتی و زیارتی ما ان شاء الله به مصنع به فابریکه عطربراری شهر طائف می شود. انا بعد از آن بعد به میقاتگاه میریم، به مصنع بریم، به فابریکه عطربراری، عطرایی بگیم اوریجینال. کسانی که میخواهند عطر بخرن اگر میتونن که اونجا بخرن. سلام علیکم برادران عزیز. چیزی که شما شنیدید البته در شهر مکه زوادی هست، یعنی فابریکه هست که در حقیقت خودشون عطر دخی رو میبرارن و هر نفر حاجی که در اینجا قدم نهاده است و میخواهد که بهترین و یکی از بهترین های دخی ها رو برای دوستی رفیق خود یا برای پدر و مادر خود خریداری نماید و همراه خود گیرد همچون توفه. برادران عزیز، وقتی که شما با مدینه میبینید میبینید قدر دخی های زیبا، قدر کرته های زیبا و مکه میبینید قدر میبینید جایهای زیبا و دخی ها عطرهای زیبا میفشند. اگر شما با تور و برگان تور بیایید، برگان تور با همون مکانی دخی میبره شما را که شما سرسمه نشده از دیگر جایها نخرید، اما میتوانید از این مکانی که مکان دوخی است، اینجا عطربراری، شما میتونید همراه این برادر رفته از همونجا اوریجینال خرید، یعنی دوخی اصلی رو خرید که شما چیزی که میدونید وقتی که دوخی از زواد که بر اومد اگر 1 لیتر باشد
дигарро давом мегиранд, як литри дигар роған қатиш мекунанд. Шояд ки чунин бошад, шояд ки набошад. мо эра аниқ тасвир накардаем, тасдиқ накардаем. ҳар он чизе ки дар шаҳри Макка ва Мадина буд, мо онҳоро ба дасти худ гирифта ва бӯй кардагем. Аммо ҳозир шаҳри Маккада иншоаллоҳ ба ҷои духӣ, яъне заводи духӣ мерем ва мефаҳмем ки фарқияти ин духӣ аз он духиҳо дар чи аст. шояд ки фарқияте дошта бошад ва шояд ки фарқияте надошта бошад. گفت که پسه همون دور میگیرن بعد این به فابریکای اتربوری میرم شافیرو میگن اگر با جوگش نباشن اگر اونجا من که ما بیت کنم یکم اتوبوس همش گفتن که نه ما نمیخریم شد هم بخره نمیخریم مثل گفتی چی برای من که برای خودم امام حرمین نه شما خطی سودایس میخونه دو سودایس مولیود خطی کامل عبدالرحمن نداره شورای سودایس اینا نمی کوههای طایف میگیم فرش های کوههای چی؟ کوههای مکه پری گلی صد ساله بکنیم بریم چون میکنیم میگن؟ چی بکنیم؟ علاف دبو میبرویم به اوری هست که دلو بوی جا میبرم چی؟ همیگو این چیه ای خداش؟ گلی صد ساله که گلی علوی میگیم اساسی گلی علوی همیه نه؟ Hayır amca işte reklamı. Ana balıkların nerede? İna zavodi dukti. Şurada da. Valla o. Ama alhamdulillah سيوم بعد مسجد عبد الله بن عباس بعد مسجد الكوع در همون بیت پیامبر صلی الله علیه و سلم با بدن کنونو داشت تکیه زد نشست همون موقع تاریخی که هنوز بینهوش هستن و بعد آن موقع سیوم در این سفر طایف زواد عطر براری طایف شده ان شاء الله از طایف میکنیم مسئولان همین زواد مستقیما طرز برآوردن عطر را ما را نشون میکنه نه برادرو هوا بالا کلا در اینجا میبینیم که برای تیار نمودن همه دخیو مخصوص چی محصولات طبیعی شده اورجینال چی روشن نه پچکه هم داشتن گاز موندگی اینجا بینه بردارو در اینجا همچون رنگ سمربان بودیم تیار میکردن دخی را نه بردارو حیاتی آزوی بولگارتور سلام دوشه دخی خود داشته چه بلو بایگلا یا بله بچکیدم نه برادر اینجا شما خواهم بچم آقا بچه که کوچکو شما شما
برای عطر گرفتن است. شما دست دارید؟ برادران عزیز دوام میتیم از حضرت هم میگیم که خونه شده بود از باید میکنیم که خونه گیره اشونی علمال خینه گفته بودی جبیه خینه بگیم خینه بیا بریم خینه نشان تیم خینه چویا یک جا گرفته؟ این چیه دستش؟ این چیه؟ همه چوی گرفته نخوردم هم چویا نه برداراز میریم نشان تو میتیم در اینجا خینه هست و هر اون چیزی که در اینجا گوشته هست رولتون برای خوردن رولتون هست در اینجا دیگر سا خینه چند پلایی؟ سیاتونا چی میشه؟ 5 5 اونم روغن هم باید داره گوش کدام؟ مسلا او مسلا نو فقط اینه خیلی شدوری نمی روغن شد اصلا چکای از را ها اینجا باید چیزی برای خوردن بله حالا چیه برای خوردن بیا بسم الله الرحمن الرحیم خوب بیا حالا خوبه kadar kapından bırak. Bir şapkasını. Agap ne? Ne hamasan böyle çarşıda ne? Valla. Adela, sofra kurun. Oy. Nadro. Nakhina. Panson. Oh. خانه خوردم Boğdur. Boğ gıldıran avran avran. Boğ şanam xile. Xoşunum xile kadagə. Atrof şabni. İçki ab nestəyəcək. Я глам надо хотя бы будешь покажи. Кем духё настоящий, но настоящий не сан. Бардарин азиз, азиз сабр мекнем. Хулостан нами брорим. Зор мешем ку, не билем. Bismillahirrahmanirrahim. Я пилачой бигем. Хулостан нами брорим ки атар оригинал ё оригинал нест. Неместе. چوش در حقیقت چوش بوی گل میکنه چوش بوش شیرین میده
Biza hoş şava biza. Eu cam ura que tens comentário. Çaşı. Ne yoram çaşı. Ana yine para geçiyor. Ne yapacağız? Cuba. بگی خود دیگه من میارم. های همش چش کدومش با مزه. یا تا نمیگیرن است 4 تا میگیرن. یا تا چی میفهمی تو؟ آه. دالشه. دالشه. همین دا وطن خودمون ده هستای همه شیرین همین بدای اینوش مزه ندو دالشه بچش مایز دا وطن خودمون هست خیلی مایز نیست در گلبا کجاته ما بچشمش مایزی بوی گل میکنه تو داومش کن اینش بودوم بودوم اینش دیگه پیستای و چورما چیزی که خدمان داریم یکم چی اینترس نیست دارم رفتم خواهد بکو نمیگه بخواه جد چه اصلا روغن زیتون روغن چی؟ زیتون الف روغنی الف این هم بخور همون سیناب در های نوش دیگه در جای خودمون هست بارک الله فرمو عباد انجیر های انجیر افسال او داریم افسال توی شما رفتم که جا یخ کن نه افتوبوزو هستن که مردم در پشتی آنمی ساعت از پشتی ساعت میشینن از پشتی ساعت که میشینن گسنیساشون را بپرد کدام گسنیسایی که در کارتون باشه نامی هم گسنیسه را اگر دانه میپرسین یا که نگاه میکنه و بلوشون هم رسیدگی کن اینجا اینه که چپانه میره حرفاشون چپانه میره اینجا میگه میرین رفتیم پیش همون اون هستن میلینیوم اون هستن میلینیوم هسته گرمه دیگه هستن برای ما افسوزی ما مردم سوار شد یا کپوت شد داره میگن سوسا بینیم بردارجش وازه بند بیا تاقا سلام علیکم برادران عزیز وقتی که با مکه میاییم نمیدونید در کجا چی بخوریم هست اینا این همی یکی از مغازه های بهترین گفتی گفت مهمون یه از طلای بهترینه اینجا اوش افغانی میگن اینا دیدین اینجا طبقه کردستن یا طبقه یا اوشن یا طبقه یا اوش دو تا نیست یا تا دو قسم میکنه اونا چی باشه؟ كده بعده ويجي بقى معك يا اخي انا اجيب ما في مشكله ريال مو فلوس يعني ايش ارسل جلدي يلا الساعه 10 ما يجي تو اون چیزی که میپس آقای نبا اون کنکریت نمیشه بیا اول بگیریم
باشته زکات کنیم و بریم سامانه چی گفتی؟ یا زنی تبیه بریم سامانه سلام علیکم یک توق وان توق цели توق ош да афгани як оши сурх якта توق тамом тандуру дар ҳаминҷа оши афғониро мезанед дар дурмаш авиз дора яке аз беҳтарин ошо ҳаминҷа ози бо қатиш як грила селекон грил меорам карда булакш мекунам баъд дар нон байхели ово соко мешинем мезанем ин аввори мо ба хотири он аста ки мо баъзе одамон меам дар ягон намуд авқати бамаза ва чендилшон мехӯрам мо дар мадина охири он рӯз пайдо намудем ки калаву поча авқати бамаза тандур кабоб чой нон чай нон хеле нони очагия дидем нонам мегирим қатинаи ош меравз тош мети иде ҷӯз хӯрдаги аста ҷӯз хӯрда намешинамаш кадом шаки бихӯра иравим ин сӯхтаги бидаи مرغ ترى مرغ ترى ايش مرغ مبدا شارك مالك بده این یک اولی ما میبیام یک تایی میگیرم ما برام ترازو نداری ترازو да ترازو اولی جا شب میام یک تا میگیرم اولی ما بینم وزن سونکا ما بینم چند قای با میبیم یک تا میگیرم این مغازین است که همه جدا ارزان‌تر این دادن مغازه و یا گاسنسر میلیونیم همه چیز ارزانه همه جا و مقصد ما اینه ده هر کجا میبینیم قیمت بزرگ نشان میدیم قیمت اینجا یک برابر ارزان خرید در این گاسنسر میلیونیم داره سلام برادران عزیز سلامت باشید ان شاء الله که حاضر ما از همین سر کردن آبی زمزم آمدیم یک برادر ما خویش که هست یک بیاد نموزم دو آبی زمزم تر کن یک برادر دیگه خویش کرد یک بخلشکه آبی زمزم ناتورال نی برای مادرم یک برادر دیگه ناتورال نی آیچوی زمزم برای بچم راستی گفت برادر که برای بچم میگم باید نگفته است من از پیش خودم میبرمش که بچهش بیمار است انشالله که باری دارم امر خدا شفا میامد انشالله مرحمت الله سلامت باش برادران عزیز برای ما حاضر از این طرف میداریم انشالله از این طرف میداریم از اون طرف میداریم از اون طرف که برمده انشالله که باید چی نشن آبی زمزم نشن چقدر وقت مانه باید بود نشن خدا روزشه اگر سپید کنیم دایره کنیم میریم دایره هم نکنیم میریم انشالله این حج عمره ما همچون توریست اومدگیم از همین خاطر و دیگه جا تماشا رفتیم و هر کجایی که ما تماشا رفتیم و از طرف فیرما اتوبوس زکات میکنن به پول بسیار جوش به پول از طرف فیرما زکات میکنن ما با هر کجا میریم ما از همین استفاده برده با حج حج میکنیم همین خاطر بعضی آدم‌ها نمیفهمند از سبب نفهمیدنشون گپ‌های قبیح بسیار می‌نویسند اگر بفهمند که ما همچون توریست اومدیم و این شهر مکه مدینه توریست اومدیم اما با پلیسی حج کرده استیم
نه تنها با برای خودمون، تنها خودمون. یکم باری که ما آمدیم برای خودمون حج کردیم، دویم سوم باره حج ما و دیگر رو بخشیده شد. یکی برای پدرش، دیگری برای مادرش، یکی برای برادرش، دیگری برای خویش تبارش. همین خیل حج کردم. انایی مردمی که ما رو نمیفهمند، اگر گوی مردم به فرهنگ است خطا نمیکنند. برای اینکه مردم به فرهنگ این خیلی گپ قبیه نمینویسند. ماشاءالله میگه خداوند نصیبتون کنه، خداوند ما را هم نصیب کنه. گپای زیادتی بسیار نمیزنند. اما وقتی که میدرو کمیتر میگی خونم همش نیستگه حج رفتیم، حج چی گپایی نمینویسند. از صبح به عقلی شما بودیم، به عقلی گپ نمینویسند. شخصا ما نیتی ما حج بود، حج عمره. راه بلد ما را توریستیسکی ویزا گرفت، هم تماشا کنیم هم حج کنیم. وقتی که میین شما 4 روز 5 روز 6 روز هر روز حج میکنین، شما بین این نماز و اون نماز وقت دارین که باز به یکون جای دیگه سیر و گشت کنین. به همین خاطر راه حالت ما رحمت کنه گذشتگان شه ایمامیت استفاده برده اتوبوس بی پول برگانتور اتوبوس بی پول زکاس میکنن. ما میریم هر کجا میریم انا میریم تماشا میکنیم. در برابر این قدر تماشا کردن خیلی ما چی چیز است که نوار برداری کنیم که تو که شما هم بینید و فکرم هیچ باکی نداره. هر برای مدام به عقل این بمب است، بمب. گویا که در خونهشان بمب پرستن، گویا که همون 24 ساعت و یا در بالای جای نماز هم، گویا که 100 بار آمدگی هم حج دیدی هم. یک خیلیش توبه کم خدا حج نامش شنیده در تلویزیون دیده استش تمام. خیلی خدا نصیب کنه. ما فقط دعاگو میشیم. ما در هر یک ویدیو نوارهامون کوشش میکنیم که در حق یک کمبغل یک بیچاره دعا کنیم. اینجا جای دعا است، خانه خدا که اومده دعا میکنه که دعا مستجاب شه. و یک بیچاره که معیوب است، کمبغل است، قرضدار است، در زندان است، خواهش میکنن که دعا کنیم. از همین سبب ما دعا میکنیم چی گپ نشده است. شکرانه خدا نمازکمون خوندستیم، حجمون کردستیم. چی میرسه چی نمیرسه با چیکار کنیم. به همین خاطر برادران عزیز بسم الله الرحمن الرحیم. های اکا با اودا می نمیفهمدگی چی بگو چی نگو، های سلامون نمیفهمم. از همین سبب ما با کسی چیزی گفتنی نیستیم، تنها گفتنی هم که خداوند بخشنده مهربان این برادران ما رو این نوارهای ما رو گوش میکنن، تماشا میکنن و این منزل مقدس و خونه خود دعوتشون بگردن و خونه خود رو نصیبشون بگردن. آمین. پناهتان با خدا. برادران عزیز، دوستان، خواهران، پدر مادران، این اطراف مکه است، گرد مکه است. اگر ندیده باشین پس با دقت تماشا کنید. انشاءالله که میبینید. من با پرگی کوشش میکنم که با شما هم اطرافش رو و هم درونش رو با شما نشان کنم. برادران عزیز تماشا کنید اطرافی مسجد الحرام.
اگر ندیده باشین تماشا کنید. این قسم گوشت یا برشک معلوم اینجا همه جز پشنی اخیلی استاد پروگرام نزد کدوم تراشه کدوم شون تراشه اطراف شما بینید. شما وقتی نماز شویسته ورود یک برادر آبی زمزم خواهش کردگه برای مادرش. ما میتونیم هر گوشه و کنار همین مسجد الحرم زمزم گیریم. اما برادر برای مادرش رو میگیرد. ما نیت کردیم که انشالله براییم از چوی زمزم انشالله که آب میگیریم بیاریم برای مادر این برادر. اگر برای خود این برادر میگفت حتی من همون بشکایی که هر روز ما آب میخوریم آب زمزم است از همونجا میدادم شد. برای مادرم گفته است. پس به نهایت خوب میشن. انا برادرها طرف هم تماشا کنید. پایانش هم تماشا کنید. ویدیویی که با شما محفوظ است. ویدیویی که شما میخواهید که قدم گذارید مرحمت تماشا کنید. ما با وعده کامل گفتم میتوانم که هر کدام شما آرزو دارید که در این زمین مقدس یک بار سر خود رو سوری زمزم آب زمزم از درجا میتونید رفته آب زمزم بشین. یکی برای ما چاه در کنه چاه زمزم در کنه. باز ما میریم انشالله میکویم چاه زمزم هم بیاییم. برای ما چاه زمزم در کنه است. آب زمزم در هر کجا هست. که برای برادرها ما چاه زمزم میکنیم انشالله بهترین شد. My friend, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zamzam cho. Zamzam show? Yes. No, I see Zamzam. I'm not sleeping. Cho. Go? Yes. Babu salam alaikum. Yes. Hi. Not here. برادر خواهی میگن که این طرف راه نیست این طرف راه نیست. من میدونم که اصحاب این طرف راه هستن. همین خودشون وقتی نفر میکنن یا کار میکنن حتی خودشون نمیدونن که در ویدیو چی هستن. ما در همین 10 روزه که در همین جای ایستادم حالا 8 روزش گذشت انشاءالله که از بعضی از اینها را خوبتر نستر میدونم. برادران میگذاریم با دویون سیر چورون پشت ماشونا از این طرف هست از اون طرف با هم که جای برمادن هسته میبریم انشاءالله آب زمزم هم میکنیم میبریم. بیش از بلندترین آشونا آواز ما برای دیدن خودمون و برای دیدن شما یک بار میداریم که از اینجا داریم با اون طرف راه باشد یا اینکه نه. اگر راه باشد بهتر خوب، اگر نه بگشته عبرت نمیبینیم. ماشاءالله برای که برای ما اون طرف لازمه این طرف لازم نیست. ما باید از اون طرف گوشه و کنار مسجد برویم. The first floor mataf. The first floor mataf. یک کومتاج میگن همیشه کارچ. استرکش همیشه نه. انا انشالله که با نفرانی پیدا شدن که برادر از شما یا احترام و یا خواهش داریم که در حق ما دعا کنیم. انشالله خدا راضی شود. ما که رفتار هستیم
و همون نزدیک خونه خدا و نزدیک سنگ سیاه رو پاره سنگ سیاه خدا خواهد دوام میکنیم در اخچان انشاءالله. آبی زمزم هم البته آبی زمزم انشاءالله میریم آبی زمزم هم میگیریم آبی زمزم هم در پرخ دیدیم برادرها. البته من خیلی یاد گرفتم گشتنی همین در دوستی گپ من قدیم امره داشتم بسیارتر امرم که استواش کلانتر بود اون کسی رو گوش میکردم نباشه تماما خونه نمیدرم آدم شبی در روز همین خیلی میگشتم شبی در روز هم خیلی میگشتم در همین در روز نماز مخونده و همه برادرم همین خیلی انشاءالله که نما نزدیکی مکه هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بخواه با نزدیکش میریم با مردم دوم میکنیم دیگه باز ما در آبی زمزم لازم است چای زمزم از انشاءالله میریم یک پای میریم سلامت باشم. انا برادران عزیز قدمی ندیده اینجا را صفا و مرمر میگن از این طرف صفا از این طرف مرمر قدمی که ندیده باشم مرحمت تماشا کنم. این طرف شیرون دارم وقتی بیگاه میشود بیگاه میشد هوا گرم هم باشد که کمتر سالخون ترک میشن واسه ما انشاءالله اینجا میبریم خدا خواهد آبی زمزم هم اینجا میاریم انشاءالله نصیب. انا برادران عزیز این طرفش انا از طرفی پشتر برادر من خیلی کار میکنم دقت تماشا کنید انشاءالله باوری دارم که خداوند شما را نصیب میگردونه و این خونه خود جو خیلی و خیلی بوده هوای خوب دارد لیکن بسیار از آدمایی که یکون بار میبید و یک چی نه یک چی میشوند. مقصد بعضی آدمایی که در جای خنکی گشتن در گرمی میبینن اول بینیشون خون میبینن انا نفرانی که در گرمی گشتن میان در اینجا که پگودشون برابر میشن و به نفرانی که در خنکی گشتن انامای بسیار پرابلم میشه و بعضی آدم‌ها در الرژی هم بسیارتر میبرن و بعضی از آدم‌ها شکمدر بسیارتر میشوند به حد شکمدر بسیار میشوند برای که اینجا هوا خیلی گرم است سرد نیست گرم است خیلی گرم است از این صبح به نهایت های میشوند شکمدر بسیارتر میشن. برادر مردم ها بینید چون شسته است باز ما میریم زور خانه که حبیبی خدا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم و دنیا آمده است میبینیم خدا خواهد و آب زمزم هم شدگی است. برادر بخبشگاه چیزی است بخبشگاه پر کرده استم مردم از اینجا آب زمزم می‌چشن. آب زمزم هر دمی اطرافی که اطراف مشتی الحرمین چی آبی که باشد آب زمزم لیکن باز بعضی آدم دلش به چاه زمزم میکشن و همین خاطر ما هم همون طرف رفته استیم. بسم الله الرحمن الرحیم ما هم همون طرف
چوهی زمزم رفتیم که از چوهی زمزم بگیریم، نگن که ای водопровод только делали. از چوه انشالله از چوه میگیریم، از چوه زمزم آب میگیریم میریم. همین میخواستم یک بار خونه از حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در آن جایی که دنیا اومد همجا درم نشد دوی محکم است. نمیدونم از چی سبب باشد محکم. مردم ها بینید از زمین چقدر شدن. مردم زنه کشتن. زمزمش در پیش خواه رفتن. در اینجا بسیار مشکور میبینیم که تو از زمزم و میداریم و میبینیم مردم زمزم گرفته ایستادن. ما هم زمزم میگیریم. ترکی نه برادرها شرپای دمای چشیدم. بسم الله الرحمن الرحیم. آدمو میان اینجا بخواش کن شروع میکنم میبرم میفروشم. بخواش کولی خطی یکی مورا برادرها خواهش کن که 05 بیو هم سبب اون اصلی باشه. 05 نیبو 05 را پر میکنیم بریم در 5 میزنیم روی دست میکنم میزنیم میبریم. یا 05 نیست هم آوردگی نمیدونم 0 چندم. بعضی برادرهایی که خواهش کردم بعضی برادرها ما خودمان خواستیم انشالله که میبریم شما نه برادران برادران بعد از دیدن چوه زمزم باز میگردیم به درون مسجد الحرم و پیش تنگ سیاه خدا نصیب کرده باشم. از میریم مسجد میبینیم انشالله. خدا راضی شود. شما تنهای نوا را پدیلیت کنید، برادران شما، دوستان شما، رفیقان شما ببینن از این جای مختلف. انا برادرها انشالله خدا راضی باشه. اینجا میریم اونجا راهی در آمدن انشالله میداریم برای همه شما انشالله که دعاگو هستیم خداخواه و باز دوام نوا رو پرتر میکنیم، باز نوا برداری میکنیم تا که برادران مومن و مسلمان برادران ما از چنین جایهای مقدس چنین جایهای زیبا با خبر شوند از آب زمزم. من از چخیری که دیده ایستاده اید آب زمزم خورده ایستادم در اینجا. مردم برای یک قطره آب زمزم از کینگ جو و میخواهند که آرزو میکنند که در مسجد الحرم اومده آب زمزم بنوشند. انا برادران عزیز و همین خاطر ما نوار برداری میکنیم که خداوند امروز همین امکانیت ما را داده است که ما از چاه زمزم آب می‌نوشیم و از مسجد الحرم آب زمزم می‌نوشیم و آرزو میکنیم و دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان شما برادران ما را نصیب گرداند. گرچه ما را خداوند نصیب گردانده است ما دعاگوی آن هستیم که خداوند باز شما را نصیب گرداند و گذشتگان شما را طریق رحمت شایسته جنت کنه و آینده شما را نصیب اینجا گرداند. آمین. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند بخشنده مهربان نصیب اینجا گرداند همه این برادرانی که ما را میبینند میشنوند
ما را دوست می‌دارم به خاطر الله. خدا نصیبشون گرداند. انشاءالله ما هم دعاگو هستیم خدا شما را نصیب گرداند. بسم الله راست گپ اینجا خیلی و خیلی کلان است و هر که میخواهد که با جای خود رفتار هستن. من هم باشم. سلام علیکم. من هم باشم میخوام که نه بر وقتا در گرد سنگ سیاه برسم و در شما دعا کنم. برادران عزیز زنده باشه، صحت سلامت باشه. این نوار با پورگی نوار برداری شده است. برادران خبر شما از بهترین جا بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز از روی اهل فراسخ البته هر جایی که ما در آمدیم کوشش میکنیم که کپشمون را دست گیریم. برادران عزیز من در کجا بودم نمیدونم. How I can get to Al-Haram? پرسیدم عیب نیست، بپرسی خیلی خوب میشد به شرطی که با زبان رو دانیم. اگر نه کورکورانه رفتن میگیری. بسم الله الرحمن الرحیم. من کوشش زیاد کرده هستم که به در ندارم، اما با فکرم که من وقتی بیرون میدونم هیچ گپ نه. کپچکایی که در دست مای انشاءالله که میگیرم سونکا دا میمونم و حضور دایده میرم میدرم. نمیخه برادرها نبینیم چقدر کار میکنم. این پالیسوس ها دیده پالیسوس اینش این خیلی روچنه پالیسوس اونا برادرها ما با فکرم راه را یافتیم. انشاءالله که میرم میدویم بخواه الحرام از برادران ما رسم کنم تفت کنم بعد با برادران عزیز و بلو را بینیم در کامرا نشون داده شده محکم است میگه در کمرشونه و شتا پر شدگه جوی گشتن نیست. در عمره قاودان بسیار شدگه. من این روز با فکرم نتوانستم که نزد مکه درایم از حساب پر شدنش. برای چیش پر شده باشه روز وقتی نماز میشه انشالله. از همون سبب من نتوانستم که نزد مکه روم، لیکن انشالله من کوشش میکنم که با نزدیکیش روم. که بگذره میریم. آره که من وعده دادم با نفرونه که من خواهش کردن که دعا کن و همون خاطر انشالله که ما میرویم میبینیم مکه را نصیب باشه. بعد دعا میکنیم دخواه بعد میریم انشالله. به نهایت آدم زیاد شدیم. از کجا باشد خدا آدم به نهایت آدم زیاد هم. وقتی که بچهش میخورد میبینی بعد باور میده که در حقیقت
خبر بودم از پیام به نهایت آدم بسیار است. انشالله که با بعد نماز خفتن ما حرکت میکنیم، کوشش میکنیم که با داریم رسیم در پیش مکه. بسم الله الرحمن الرحیم. حرکت به سوی خانه خدا انشالله ما کوشش میکنیم که رفته رسیم. نه برادران، اگر یک ماشین را شما راه ندادن دوی ماشین را بروید، دویم تا راه ندادن سیوم بروید، سیوم با راه ندادن چهارم بروید، چهارم با راه ندادن پدول بروید، پدول با راه نشد بیرون بروید. انشالله که راه جوی نماز خونه سیتن خدا قبولش میگردن و برای دعا کردن با دوی ماشین هم بروید نشن. اینه که دوی ماشین هم خیلی کلن است، یک ماشین هم خیلی کلن است. ماشاءالله است. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران در اینجا این قدر کالسکایی که میبینید اینا همشون اینوالید نیستن، اینا نفرین هستن که خودشون صحت سلامت است اما گشتن کمی قینی میکنن و با کالسکه طواف میکنن، پول میتین با کالسکه طواف میکنن. رهبرت ما چنین گفت که وقتی فرضی میشود حتی با ورتالیات در گرد مکه 7 گروه میگردن طواف میکنن. این طواف کردن فرق نداره، تو پیاده میره، سواره میره، با اسب میره، با خر میره، با ماشین میره، با تانک میره یا با سمالیات ورتالیات، فرقش نیست. بسم الله الرحمن الرحیم. جد سلامت باشین برادران. ما ها از آنجا باید پایان شدیم، لیکن ما پیش آنجا رسیدم باید یک پایان نباشم. برای همین آوازه کمتر میکوبیم اینجا در راه هست که ما یک تا پایان خواهیم. آب گرفتم چون که پری آب است خیلی وزنی. سلامت باشین برادران عزیز. این همان جای مقدسی است که همگان آرزو میکنم، همگان شبانه روز آرزو میکنم و پول را جمع میکنن سالهای دراز چندین سالا پول جمع میکنن، پول حلال که خدا هم به اینجا برسونشون. ماشاءالله نفرانه که به اینجا میبیان انشالله که و یا مهمان های خداوند است و خداوند آنها را اینجا دعوت کرده و خیلی خوب است که اینجا بیایی. بهترین است.
خداوند همه شما را نصیب گرداند. شخصا من بسیارتر آرزو میکنم که دوستان من در اینجا قطار دیگران راه گردن نماز بخونن. به نهایت شاد میکند مرا وقتی که یک برادر من حج میگیرد و ما خبردار میشیم که برادر ما حج رفته است. ماشاءالله خیلی کار خوب است. خیلی ما خرسند میشیم امروز که خداوند ما را نصیب گردانده است. ما آرزو میکنیم که خداوند دیگران را نصیب گرداند. آب زمزم از اینجا میاد لیکن بسیارتر باید که نفرانه که میخوان آب زمزم بخورن آنقدر وقت زیادی نمیرود رفته از چای آب زمزم خوره. چای آب زمزم نسبت این آبایی که در اینجا گذاشته است خیلی و خیلی گرم است. پیش از خوردن با ما گفته بودن که از چاه آب خوردن نمیتوانه. خیلی و خیلی خنک است. بعدا ما از چاه آب خوردیم و فهمیدیم که چاه خیلی و خیلی گرم است نسبت اینجا. بسم الله الرحمن الرحیم. من جمعی سیم خدا خواهد نماز میخونیم انشاءالله. بعدا روز باشه میرویم و نزد مکه انشاءالله یا نصیب. بسم الله الرحمن الرحیم. اینا برادران عزیز با دعا باشید شکرانه خدا بعد از چند ساعت نصیب برگردیم و همینجا رسیم. خدا نصیب گردن که ما همینجا را اومده بینیم. اینا همراه ما شما را خدا نصیب گردن و باز چخچخ میکنیم انشاءالله. برادران عزیز سلامت باشین. بعد از برآمدن از پیش مکه میگذاریم انشاءالله به طرف اتوبوس میریم. جایی که اتوبوس رو من میکنم و اونجا میریم. اینجا آب زمزم هست. هر گوشه و کناری که هست در اینجا آب زمزم گذاشتگی هم برای حاجی ها. اما بسیار نفران میخواهند که از چاه زمزم آب خورند به خاطر که یک بار چاه را ببینند. شخصا وقتی ما اومدم آب زمزم گفتن در هر گوشه و کنار. من قریب که از بسیار جایهای اینجا آب نوشیدم اما در دلم بود که من باید روم از چاه زمزم نوشم. با همراه برادران که در افیر بودن رفتم تا سیر کردن من از چاه آب نوشیدم. من همیشه برادران خدا شما را نصیب گردانه. من از کجا برما باشم فرقش نیست از کجایی که برماده باشم انشاءالله یکم اتوبوس تاکسی میشینم میرم. نماز خوبتن نخواندیم انشاءالله طرفش بخیر است. با سحر خدا خواهد همینجاییم. بسیار آدما برای طواف کردن یک بار سحر، یک بار عبید، یک بار بیگه. یکی که میاین سحر بیگه خونه میرن، یکی که میاین بیگه سحر خونه میرن. شب میستن طواف میکنن، ذکر میکنن. ماشاءالله بهترین است در اینجا وقتی که شما با نیت ذکر میبرید، با نیت
тавоф меояд. Беҳтарин аст. Худо ҳаматона нигаҳбон боша, бародарони азиз. Зинда бошед. Ин аст мушкили навори мо. мо ҳар қадаре ки тавонистем барои шумо навор гирифтем, то ки шумо бохабар шавед аз ин ҷои муқаддас. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Кам тарак давом метем. Баъд аз масҷид баромадан ҳамаи одамон ба ҳар тараф ҳам мешаванд. ана нафароне ки аз тарафи гостиница, яъне меҳмонхонаи мо ҳастанд, ҳамаш ҳамин тараф мераванд. Дар он ҷо ҳаст як автостоянка барои автобусои гостиница, автобусои бепуле ки аз ин ҷо мешини гостиница мебаранд. ҷоин ки 10-15 риол мети таксикати меранд. ҷоин ки мехоҳӣ пиёдаам равӣ мешавад. дар ин ҷо шарбати манго аст, ҷуз мегим. метавонед пиёда якта гиред хурда равед. саломат бошед. побозӣ. автостанкара гуфтам ки автобусо меояд, бепул мебара мардума. нади мардума дайдан шавем. агане баъзеш як қадам аст. гостиницаш бисёрш хай дуртарак аст. аями ҳисоб аллоҳи мутаол аз болои 7 табақаи осмон ба Хадиҷа ибни Хувайлид ҷибрилро мефиристад ва ҷибрил алайҳиссалом ба Муҳаммад башорат медиҳад ки аллоҳи мутаол ба Хадиҷа ибни Хувайлид салом мегӯяд ва аз номи ман ҳам ба Хадиҷа ибни Хувайлид саломи маро бирасон. яъне ҳам аз номи Аллоҳ ва ҳам аз номи Ҷибрил алайҳиссалом. Червони. Баландтар. Биё ҷа. салому алайкум бародарони азиз. ин қисми ҳафо, қисми пушти Макка мебошад. бо диққат тамошо кунед. ҷое ки ман шумо рафтам чанд рӯз меормад. ана ин бозорча ана инҷам бо яке аз бозорҳои Макка мебошад ки нархи навоаш бениҳоят арзон аст ва ман дорам сум 40 сум дорам. чӣ мекунед форма мохам 40 сум намерафт. ҷа арзон намегум амаш. бародаро чило хатни бародаромо сар манзили ки мерем модармо хатича иншаллоҳ мерем мебинем. шуморам бо нишон метем ҳамроҳи худ мардум кафтора мебинем ҳавас метем ки сиёмка кунем. бисмиллоҳ
این بزرگ هم خمویا نشان تاده به طرف بزرگ بریم برادر نشان تامینه بزرگ پشت مکه اینجا آب هست آب باید اینجا می‌خریم بخشکا باید می‌خریم هر چیزی که در کور است اینجا میتونیم خریداری نماییم واه او تصویر همین چند کامه اونا نظر چنه میگم برگیشه بسم الله دست هر جدا نرسانه بچه نه راست برای بچه بوشکا پره و ارزان است خطی او شده در کشم خینه گرفتی؟ خینه ما بجوده ما نیفتم امرا وای سر یا خود هم دو شدی؟ ولی ایسو دیم نه کریویتکی هم بوده دیدی؟ نه کریویتکی با میگن کریویتکی نمیخواد آدم در عربستان کریویتکی باشه باش کریویتکی خوردنش حلال ده خوردنش درست ده نه بزرگه 10 سون فرماژور خورما این برادرای ما این خود من برادران عزیز شما که بازی با یکی از جایهای تاریخی شهر مکه رو با شما نشون میدیم که جایی که مادرمون در جا خوابیده است این جای نمازا tam bu arka bozora iniyor. Desisam dora yakşam desis soğuk tamam. Bir de göğüs sağda olmakta. Ne okuyorlar? Göğüs simkata fırışıyor ama asla. Göğüs simkata ne tane okuyorlar? Ya grup vardım çalışacağım. گذشتنشم به پیش خود میگم اکنون در عربستان چی کار میگذارید ماشین رفته است نه سویتافوره نه شنوفکه ماشین هم خیمه هم اکنون میگذارید برای گذشته استم که میگذارید زنکان بودانه بافتون نه دو کس هستن تا سوزی تاگو اینجا خوشمند کسی که میخواه میره کسی نمیخواه میره ذکر خیچه میکنم در گفتش خواه میره
خوش خونه خود طواف کردیم، نماز پیشین عصر خوندیم. تو شما یا چرخ میزنیم، نه وقتی خالیگیده یا چرخ میزنیم میریم انشالله جای تاریخی رو میبینیم و بخشش میکنیم انشالله که با میگردیم تنجی رهبره این کوچه‌ها جای سعودو پاس جای زیارت جای نمازخوانی اما روزی که ما گشتیم ندیدیم که یک از خط یک از جنگ کنه، یک از سینه که دو بوده، یک از سینه که سب عرص کنه، یک از سب که اینجا بخید آوجا بشید ندیدیم. کسی که عصبانی شید انا این خیلیش میکنم تمام صبر که بچه تمام دیگه گرد نیست. انا باقدارم جام بود شیخ خیلی بودم مردم دقیقا نمیشن دورم میگیرن دیگه نمیکنن که جوشون میرسن نمیرسن ستول دارن ولی پروا ندارن ستول داشتن. اونجا گسیسه باشه این کوچه باشه چطور دیگه این افتابوده دیتاجه برای من یک میتاج برای بورم میتاج برای خودمو این بردارم با اینجا رسم کشتیسته نویسته امروی ما باشه رفتیم الجزیره و خطر مهمون خونه الجزیره آخر یک اساسه تاجیکستان میرسند. یک دکتر خوش نمیدین سر فرماشون ما یکم بار اومدیم درست نگاه خیلی که توفا پدرکه پیش اومد گفتن گرفتیم برای همه اهل بیت و اویلمون یک دونه ای انا برای مردم هر که توفا گرفتیم برای نفهمه که زیاد خوزی را زیارت میرن اما خدا رو بشما نفسی بکن بیم سال آینده باز برای اهل بیت اول با پرگی خرید میکنیم و برای مردم باز انشاءالله به نفسی خدا کسانی که در مدینه آمدن خرید کردن در مکه اگر خرید میکنن با که نداشت اینا همش در حالت در وقت زیارتی حج عمره در فرضی بهتره مکه از مدینه خرید کردن توفا خرید کردن از بهتر بگردن
دید کجا میرم ان شاء الله نصیب باشه نصیب باشه حاضر قبرستانی بیبی خدیجه زن پیغمبری اول پیغمبری خدا حضرت محمد صلی الله علیه و سلم مادری فاطمه نصیب باشه قبرستان رو زیارت میکنیم دست میگردیم به نماز شام ان شاء الله حضرت محمد صلی الله علیه و سلم خودش در مدینه است پیغمبر خدا خودش در مدینه در مسجد نبی رفتش دست همسر اولش پیغمبر خدا خدیجه را گرفته بود همون وقت خدیجه 40 ساله بود پیغمبر خدا 25 ساله دین اسلام را قبول کرد و پیغمبر خدا او را در نکاح خود در آورد و همون زندگی را بسر بودن و فاطمه زهرا به دنیا آمد زن الله تعلیم بله دختر پیغمبر فاطمه در مثل پیغمبر خدا بود اون قدر چی بود؟ منام بود امام حسن امام حسین فرزندان بیبی فاطمه است تشکر زیاد قبرستان به نام قبرستان بیبی خدیجه ماشاءالله المؤمنین صلوات بر محمد من برادرها چکل که شما کمی هم باشم معلومات فهمیدید معلومات گرفتید درباره اینجا انشاءالله که با پرگی درباره اینجا معلومات نگیرم خدا خواهد اگر در بین این نمازهای پیشین و عصر و شام اگر ما چنین جایها را نگردیم بعد شما از کجا میفهمید از کجا میدونید تو همین خاطر برادران عزیز ما هم اهمیت بوده چنین جایهای مقدس چنین جایهای زیارتی چنین جایهای تاریخی میبینیم انشاءالله که آتیس هم دیگه انشاءالله که میبینیم معلومات بگیریم درباره چنین جایها با پراگی بسم الله الرحمن الرحیم طريق اي عدي ما مدرسه فقط لا يمكن الدخول هذا ابدا هناك محمد راح هناك هذا كرم يمنا اخي هناك ثم يمنا اي عدي عجي يلا نزرع هناك ما يسوى يا اخي ما يسوى وتقعد يا تقعد بچه‌کم بریم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله علیکم السلام و رحمت الله درباره اینجا چه خوب میشید خب الحمدلله او چی قبرستان معالا در مکه مکرمه از سمت معبده میایی به طرف خوب خونه پیامبر صلی الله علیه و سلم خونه که حاجت خانه شده ابو جهل توالت شده که همون طرف خوب یکی از قدیمترین قبرستان هایی که در عهد رسول صلی الله علیه و سلم بود و در اینجا دفن کرده شده است از مشهورترین و بزرگترین اگر بگیم از طاهرترین زن روی عالم خدیجه ابن خویلد ام المؤمنین علیها السلام مادر مؤمنان همسر اول پیامبر صلی الله علیه و سلم خدیجه ابن خویلد پیامبر صلی الله علیه و سلم همسرش خودش به دست خودش در انا همینجا دفن کردگی است شخصان مشهور اصحابی که در اینجا گور کردگن اینچنین فقط اصحاب خودی عبدالمطلب ابن هاشم در همینجا گور کردگی بابای رسول صلی الله علیه و سلم
ابو طالب ابن ابو طالب امک پیامبر صلی الله علیه و سلم یکی از محافظان رسول صلی الله علیه و سلم در اینجا دفن کرده شده. خوب ما به تنعیم رفتیم، گفتیم همراه عایشه برادرش به تنعیم رفتیم، جای میتاد به سند عبدالرحمن ابن ابو بکر رضی الله عنه در همینجا دفن کرده شده. خوب دختر ابو بکر صدیق اسماء بنت ابی بکر رضی الله عنهما در همینجا گور کرده شده. خوب این چنین در باره که گفتیم فرزند اسماء بنت فرزند زبیر و فرزند اسماء عبدالله ابن زبیر رضی الله عنهم جمیعا در همینجا گور کرده شده. عبدالله ابن زبیرم الحمدلله یعنی سنت است که برای خاطر یاد مرگ کردن هر یک کس باید یک قبرستان زیارت کنه. برای همین هم انشاءالله ما داخل همینجا شدیم. با خدیجه ابن خویلد ام المؤمنین شخصیت است که اولین کسی است که اسلام میارد. ما گفتیم که وقتی که در اقرا در غار حرا نزول اولین کلام های مقدس الهی میشوند و پیامبر صلی الله علیه و سلم با خونه‌اش باز میگرده، با وقتی که میلرزه تنش میروه به فرزند بچه امکیش خدیجه ابن خویلد دیگه ام المؤمنین و بچه امکیش و رقه ابن نوفل خبر میده که رسول صلی الله علیه و سلم هم خیلی شدگی و خبردارش میگن که رسول شدگی. بعد اولین شخصیت میشود که بر رسالت پیامبر صلی الله علیه و سلم ایمان میاره و از جمله اولین مسلمان ها میشود. خدیجه ابن خویلد شخصیت است که الله متعال از بالای 7 طبقه آسمان بر خدیجه ابن خویلد جبریل رو میفرستد و جبریل علیه السلام با محمد بشارت میدهد که الله متعال به خدیجه ابن خویلد سلام میگوید و از نام من هم به خدیجه ابن خویلد سلام ما رو برسون، هم از نام الله و هم از نام جبریل علیه السلام. و بعد این خدیجه ابن خویلد از جمله کسانی میشود که میگم طاقت برداشت این قدر بزرگی که الله وی را داده اینا میکنم بسیارتر در طاعت عبادت میشود که من کی هستم که خداوندم بالای 7 طبقه آسمان با من سلام میفرستد. خوب دیگر خوب از در روی دنیا پیامبر صلی الله علیه و سلم حدیثی که ابو هریره روایتش میکند در روی عالم 4 زن میگم بزرگترین زنها در نزد الله با اکرامترین زنها هستند. اول مریم ابنت عمران، دوم همسر فرعون، سومش خدیجه ابن خویلد، چهارمش فاطمه الزهرا ابنت محمد صلی الله علیه و سلم که ما فاطمه را در بقیع و این اینجا عایشه را هم در بقیع و این اینجا در مکه الله تعالی ما را نصیب کرد. ام المؤمنین خدیجه علیه السلام را در این همجایی که دفن کرده شده. این چنین از در اینجا شخصیت های مشهور ابن حجر، یکی از محدثین ابن حجر حیتمی، عالم معاصر عبدالله ابن باز که در همینجا دفن کرده شده. بخیل تماشای صورت ما که چی میکنم يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك بالقلب كله. همجا دیدم بشه خیلی کمجا دسته همجا هم خیلی میبینم گذاشتیم. بسم الله. باز گفتم دارم باز بوم یا کسی دیگه بود مقبره برادرو از قبرستان خدیجه مادرمون زنی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلام. اگر معلوماتی نداشته باشین جزاک الله انا معلومات.
اینا برادرم این برادرم با فکرم که چیزی خوردنی برای کفتر آورده در بالای قبر خیش تبور خود پخش کرد. این با فکرم برای کفتر آورده گیا او صدقه گویو که چی میشه در بالای قبر خیش تبور و حسابی که صدقه گویو چی میشه در حق همین نفره که در اینجا گور کرده شده نه برادرم سلامت باشه. از قبرستان میبرویم برادران عزیز. شکر که ما میدونیم وقتی که پدر مادر ما از دنیا میگذرد وقتی کش داریم نزدیک ما از دنیا میگذرد و قبرستان میبریم. الحمدلله ما با یاد قبرستان در مکه باشیم و قبرستان آمدیم که مرگ رو با یاد بیاریم. بسم الله الرحمن الرحیم. انا لایک ابیش کناک بیچاره نه دارید که دید که هندوستان خریداری کسی رفت چوگیری داویدی. بسم الله الرحمن الرحیم. کامera چی دیده؟ جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. دوام کنید خدا بخشنده مهربان قدم‌های مبارک شما را نصیب گرداند به خانه خود و همین جایی که ما گشتیم و همین جا. بسم الله الرحمن الرحیم. ان شاء الله برادران عزیز ما کوشش میکنیم که کمی هم باشه و زیاد هم باشه نوبرداری کنیم برای اینکه شما از هر طرف مکه هر جایی که ما میگذاریم شما اون جاها را بینید. دوستان عزیز در حقیقت روپارو میشد اینجا یا که بعد از مکه است پشت مکه است یا طرف چپ راست مکه است. برادران عزیز معاین کردن خیلی مشکل است. هر یک طرفش که میره همین خیلی بزرگ هست آدم بسیار است جای سودا است ماشین های زیاد است آدم های زیاد هستند و همین خاطر برادران عزیز ما همینجا را نوار برداری میکنیم کشش رو میکنیم. حاضر در روپاروی ما یک بازاری است که جای سودا است با پوره این برادر من در اینجا خرما میخره. چند کیلو خرما میخره؟ 10 کیلو میخریم که از اون در تقریبا که ما 20 کسی میریم خرما خوریم. یا آدم خدید 20 کس میره. یا آدم خدید 20 کس نه. یا آدم چی میگه؟ 1 کیلو خرما بده. 1 کیلو خرما بیار. برادران عزیز باشین سلامت. برادرانی هسته که برادرانی هستن که وقتی که میفهمن که ما برمیگردیم انشالله یا حج رفتیم و یا ارزو میکنن که برادر کی از برمیگردی که ما زیارت تو بیاییم از آب زمزم بنوشیم از خرمای حجوه بخوریم و از تسبیح‌هایی که شما از حج میاریم اون تسبیح‌ها استفاده بریم گیریم و همین خاطر برادران ما زیاد هستن که و زیارت ما میان. انشاءالله که ما هم کوشش میکنیم که چقدر که پول داریم همه شب بخریم و شما توفا بریم. نه برادران این از ما دو طرف بزرگ میشه بزرگ کلان میشه اینجا باشد برای کودک ها برای کلان ها مال هسته سر لباس هسته در اینجا باشد زهر زیور میگن زیر زیور میگن زیب و زینتی زنک تیلوها در اینجا خیلی بسیار است. اینجا چند چی نمودی که شما برای شما پیپسی در کجا پیپسی در کجا است گمبور در کجا گمبور هست تیلوواری زیب و زینت من ببینید بهترین است. این شیخ را این پولاشون در دستشون بارک الله. سلام علیکم بی بی سی نه برادرها یک زنیم برادرانی که در اینجا هستن و هنگامی نواربرداری کردن ما آنها بعضیش بسیارتر خورسند میشه و دستشان را لایک میگذارد
مرحبا تركيا مرحبا تركيا مرحبا تركيا. ايش هذا تركيا؟ انتم تركيين؟ أو تركيش. روسيين اهلا وسهلا. تاجيك. فكرتكم تركيين والله. تاجيكية تعرف؟ انا يمن. انت تركي؟ انا يمن. احنا تاجيكستان تعرف؟ روسيا تعرف؟ روسيا اسمعها بس ما اعرفها. سمعت اسم روسيا؟ كنت تحس في كان من قبل. سمعت. هنا في نفس مصر بلغة تاجيكية. يا جان جان السلام عليكم. بلغة تاجيكية نفس مصر. بلغة تاجيكية تاجيكية ما. السلام عليكم، كيف حالكم وش اخباركم علومكم؟ عساكم طيبون. نحن اخوان هنا وانتم ضيوف الرحمن. الحرم. سيو. How much? How much? هم سنگی هم شما. نه برادران اینجا هست جایی که دلار فقط اینجا دلار میگن. دلار رو باز طرف از راه و پره اگر بینید شما خیلی دور است، لیکن ما رفتن هوا برداری میکنیم و با شما نشون میدیم باز دور است. میگذاریم نه برادران عزیز، ما گذاشتن بگیریم نفرونه که باید من کنم، بعضیش من نمیکنم، بعضیش نمیکنم. یکی شما گذاشتن گیرین، اون کس شما رو نمیدید برای که اینجا قدر قیمت آدم نسبت ماشین خیلی بلند است. اگر چیزی تفاوت نباشد اینجا پیش خود نباشد، لیکن قدر قیمت آدم در اینجا خیلی بلند است. روسی 71,000 غیر روسی 81,000. اینم 16 فوریه نزدیکترین با اونها می اومده. برادران عزیز، دو نمود گرگان تور دو نمود تور داره. یک تاش 56,000 با یک تاش 72,000. اکونوم داره و لوکس بگیم ده. دو نمود داره همین برادر. 72,000 جزاکالله. های معلومات پورا را با نمرهای تلفنی که میمونیم در بالای اکران معلومات پورا میتونید گیرید. کاستمر چکیده است. خدا قد کردم کامپیوتر داشته یک سالها دیگه او بوی کاستمر میاد. جزاکالله. اینا بزرگ نزدیک میشم. او چیه او؟ نه شکر. خوبیو؟ نه شکر. امیرا میگن نه شکر میگن. سلام علیکم برادران عزیز، این است نای شکر. بود با شما نشون بدیم. سلام علیکم برادران عزیز، این نای شکر را بینید چقدر خواردگی آنایی را شما با فکرم که در حیاتون خوردگی نیستیم. برای رنگ خمیشه آناوز میبینیم اینجا چی گفت. سوکی نای شکر را میزنیم. اینا ماشین قدیمی رامش چقدر بسیار است. برادران نای شکر را آوردن. خذ ثلاثة كاسات. كم؟ ثلاث. يلا يا ريس ايش بقاش هذا؟ لا صراحة
اسرع اسرع يا ابا Bazı para o sıra şey para her şey vardı işte. Ne Kur'an? نگاه کنید حوز ما با دست راست میگیریم اما کامرای ما با دست چپ نشون میدیم برادرو بسیار میگن که نه ما با دست چپ این دست چپ ما این طرف دست راست حوز میشویم مازش هم میگیم چکل مازش هست را بسم الله خلاص انا تو مازش چکل هم انا ما خلاص زدش نگرفتی مازش درخته کوی درخته نه اینجا گوریه داریم شکر دارم برادرو نوارا دوام میتیم دقت باشین این بازاری طرف پشتی مکه است یکی نه شکر زور ده خنکک بوده یکم برای پرسیم او بختکا یک کارو میکنیم اینا برادرو میداریم و بازار اینا بازار است مازش بد نیست شیرین هم بوی نای میکنه خب بزیم نیستی نه خورمو رو نخ نگو کن اینا برادرو خورمو ترازوش arkadaş کمی آدمی هست این از سوداگرش هست کمی آدمی هست که از این خورمو خریداری کنن اما خورموی حجوه همین داموجا همون نرخ بود 55 ریال همین 60 اگر 50 دامو واقعا همین نرخ arkadaş İnşallah var. La akulatini 5 همه بخرا بگو بفهمم نام خدماتی من माशाल्लाह आजा गुजर आरासे काटो आसे नहीं आसे की बोलो नहीं किसे काटो कानरो अबक नहीं همین نه نمیگم آره چی میگه شوری مادام ممکنه سیمکا کدام نه وای خوب یاجا بسم الله الرحمن الرحیم ملویمه یا acaba همینه سویجه یا نه بعضش سخت است Marakuyata. Tamam بیام هذا كيلو 60 کجا نمیجا ببرو هم دادنی که من باید جبه خرم بیو مترس سیمکا کنم تو بخواه هذا من لا ادرك 55 قیمتمو 25 نیست این سیری است يا اكا يا یک کیلو سیریال کیلوگرم چوی سیسون و یا اکو خشاست 60 این این 60 این سیم های سیم خدایی این درگو یا شو 10 كيلو يلا بسم الله بكم 55 ريال او 5 اینجا نمیگیری اینجا مش خمیس سوزان نمیورین ده خرگوش طرفی اوه هذا امانه مدينه كرما غزال خوبه فين ترى روسيا ما شاء الله تبارك الله روسيا كثير هنا اشتري
براکی دی نمود خرما باید نمیان نمودش نیست بیا که با اینجا میریم و میبینیم arkadaş geldi hadi geldi رفتیم نمیگیم sonra bak sonra شایی نهی بگیم بخریم نهی چیه؟ خورمو شاید خورمو رفتیم خورما دیگه نمیگیرم چند عمود خورمو هست اینجا ایون میدونم دمی خورمو خر را که میدونم و بالادو میدونم که من خورمو هست خورموی بهترین خورموی خوبا esa masala que está haciendo البته کیسه میگذارم برای بالا انگور تویفی انگور درختی هم میخورین نه انگورای میوه لیمون آپلسین نه ادرس چی از زردالو در جا قیمت ای چی باشه نه ای چی نام داره چی یا چی بده فراموش کردم نه سگی همجا یا چی بده فراموش یا چی بده هذا بكم بیا بریم اینجا سالبگاروش زنی چی بابا گلی همین نرخ اوجا میگیریم نشین در $5 لازم میگیریم آیا برام اخنو میگردم میریم اخیار جوی بزنه بریم من میگم چون میکنیم یا چون میگم این کارا بگردیم کو مگردنا رو خبر بگیریم اخی اکسل ما بفایده بو برای چی اخی یاتیم سی دیران مولی زنیم چی دا کنیم میبینیم یا چی برادران عزیز از اون طرف هم هست دیدین از من این طرف نور بردار میکنم از امرو ما استاک روی میکنم بعد میام نصیب بشه با میرم اون طرف با پراگی نور برداری میکنم بهترین نشه برای اینکه اگر ما قطعی باشم یا ما رو نمیمونن که من نور برداری کنم میگه که رفتیم تیز رفتیم میگه بعد من قفا میمونم لایو قفا نمون میگفتر تشکر رفته میگه نه بردارن تصبیه است یکی از تصبیه های کلانترین چلا نقره باشه آهانه چلان آهانه چه ناموده تصبیه را میشه کلانه برای رکلامه تصبیه این چند پوله؟ 100 ریال؟ برادرها باز دیگه نمون تصبیه هستن این 100 ریال داشت باز دیگه راش هستن
تصویر تصویر اکتون بنده تخچه نه برادارا خب با پراگی جوره با نوار بگیرم و پیشکشش شما کنم اما برادارا نیما خواستن که من یک جویه که همروی بود روم ولی چطور که میدونم ولی وقت است و شما خیلی وقت است از اون نگفتم با این خاطر انشالله که من میگردم با پراگی نوار برداری میکنم تا که شما از بازارهای مکه با خبر شد بعد رای بسم الله الرحمن الرحیم انا این کتاب قرآن من این رسم مکه اینجا اینجا رسمکایی هست که درش بری با فلشکای چه چند پول باشم های زمزم ها کم سمکا بعدا یا هم آوشای هم بشکوشای دو را بشکوی خولی یا تو شاور شالدام کار میکنم پروژکتورشون دیدیم شبزم کار میکنم خیلی بشکوچه هم هستن آره آوی زمزم او ندارن زمزم ندارن بس ريال وريال از زمزم خطی 10 ریال 10 ريال 15 ريال جزاkallah نه برادرها اکنون بگذاریم طرفی مروه بابر شاپ خیلی آیستا میگذاریم میریم و اون طرف با پراگی نوار بردار میکنیم پیشکش شما خواهیم کرد دوستان عزیز با ما باشه انشالله بهترین نوارها بهترین جایها رو ما نوار بردار میکنیم من این برادر من هیچکار پر کرده برده ایستم آبی خوله چی خوله میبره آب پر میکنم میفروشم از زمزم میگیره زمزم گفتن زیب پله اینجا پریمخ هست بربر شاپش این پریمخ میشن حالی وقت است بر شما انشالله من میگردم با پراگی اینجا رو نوار بردار میکنم پیشکشش ما خواهم کرد برادرها نوارا دوام میتیم بسم الله الرحمن الرحیم اینجا باز براد رستوران ده و با او سلام کافیب ده انا برادران عزیز قسم پشتی یوروپاروی ساعت بگیم پشتی مکه از این طرف میمونه این طرف دست چپ بهترین زیبا بسم الله الرحمن الرحیم برادران عزیز در اینجا برادران ما اومدن ما رو دعوت کردن که برادر جدایی ما در رو بیسمزن بیا مگه من در رو بی نه من در نزدی بازار دا میخواستن که بازار رو با پراگی نوار برداری کنم اما برادرم اینجا ما رو دعوت کردن بچه های زمزم یکی از برادرم من هم دیگرش اینجا بسم الله الرحمن الرحیم من برادر او گیرش هستم بارک الله بارک الله بهترین آبی زمزم رو بقاب کردی نه؟ سرچشمه‌اش هم میگه سرچشمه آبی زمزم ها؟ وقتی سرمونم میاد نگو می نه برادرم سرچشمه آبی زمزم کجا زمزم؟ این همی دیگه جایی که آبی زمزم به بدون یگان دبافتن یعنی نه خلو نه ای خالدین نگذاروندگی نه هیچ هم تا مستقیم راست ای چو آوردگی نمیده میگیری میخری که یک کمی میفهمی که چیه شاید بعضی اون
خنک بخوره تخنین نیست چون زمزم هم Barakallah. Oradan aziz می‌بینیم برادرمون از چه استفاده برده و اینجا تورات کرده ایستادن. نه برادران Barakallah. Bu bazı damı hastı da اینجا آنها olmuyor. این چای زمزم هم همینه. برادران چهار را بناور گرفتیم و اکنون بگذاریم میریم و همون بزرگی که ما وعده داریم زمزم همین آفرین وقتی از آن وقتی نماز سوداگرا چیکار میکنن از مکمتر انتظار میشن و میبینیم وقتی نماز جمع میکنن برادرها باز میبینیم حرکت هم از سوی چکش سویتوش ما پول میکشتن و با میریم از پیش میبینیم بسم الله الرحمن الرحیم برادران عزیز این میبینیم که سویتوش ما کشتن یعنی مقصد سوالون هم میکنن بازش کشتن اینجا بازش همش رفتن یختش مونده این هست پول محکم که مگزینه بینید چه محکم کن رفتن این هست محکم چه شکش پروماد را هیچکی نیست هم مگزینش این هست هم مگزینش شده دیگه روش این هست هم دوی نماز فرسن دفته شیرشون شلگن برنامه تا اینجا دارن این هست روشا محکم کرده اینجا محکم کردگن نیستن هم في الفاصل ما كان طريقة مجال نوش دوی نمازات در مگزینشون فرستاد انا ايش الله كاين نماز خونده شد خیلی بخواش بود چی اصلا شواکی ما نماز رو میخونیم بخواهد و چیگه میشه داده در بولا چیگه پا بالحصد طرف شدیم طرف هم محکم کن و اکشید رفتن در بروشن درجه توی نماز پاکش
همینجا شکست گردید لطفا. او در اینجا نه قومه من همونجوری جایی میشه پاس بگم مردم میرم بشکن باشم کسی که همینجا نماز کنم بعد Bismillahirrahmanirrahim. بعد از نماز خوندن ماشاءالله بینید برادران عزیز که سی تا گیرون کردن سی توشن گیرون کردن سودا را سر کردن اینجا مونده دوی نماز برای یک برادر در کور است و یک تسبیح شما نصیب نماز جنازه سطر است 20 ريال можно посмотреть. Я табину. این فرمت چند بیدم؟ یک دونه بینا وانه؟ یا تاجیکستانی؟ تاجیکستان آره بس زبون خودت فارسی من فکر خودت افغانی این چیه؟ نسوار نسوار دا بلو میکشی؟ کودکی هست ها؟ کودکی هست چند تا دانه میخوای؟ بینم گفتم برای بچه میخوای یا برای بچه بچه از این بچه و هم 5 ریال آره هم 5 ریال این چند ریال؟ 10 ریال نغز است درونش اینجا هست اینجا هست جای نمازش نغز است؟ بفرما آره کشو بینم نغز می؟ ببین که نداره بواز کرد جای نمازش نغز است؟ جای نمازش شد؟ بواز کن مشکل نداره دو تاش 15 ریال ها؟ دو تا 25 ریال یک تا ای خودت زرنگی من زم زرنگی بسیار خوب ده خیلی خوشگله این حریر نخ نیست یک تاش ده ارزون نمیشه چند تا دانه میخرید با 2 تا 15 ریال نه من خرید 2 تاش 15 ریال من خرید 2 تا 18 ریال صد هست 2 ریال فقط 2 تا دانه صد 2 ریال صد بیشتر نداره اصلا کدوم رنگی میخواد خسیس نشد به خاطر 1 ریال یا 2 ریال خسیس نشد منم یاد گرفتم تو خسیس نشو من خسیس نیست من میگم تو حرف رسمی جی من خرید 9 ریال فایده 1 ریال فقط 2 دانه میگیرم میشه 2 دانه بگیره 20 ریالش کنه 15 ریال نمیشه 15 ریال نه من خرید آقا جان خودت راضی به ضرری من اگر راضی به ضررم باشه دیگه چی میخوای برهانی میخوای ما 2 تاش 15 خریدیم بسیار بد گپ زدی جزاک الله برادران عزیز از برادران وطندار خیلی مشکل است هرچی خریدن برای اینکه خیلی قیمت میگن در حقیقت ما همین را 2 تاش 15 گرفتیم در نوارها هست برای شما نشان میتیم انشالله وطندارا منم خیلی یک تا گرفتن در کار برای ما چند ریال باشد من درشته باشم تا ریال 40 ریال است و فکر ما همگی 40 ریال دارم با برای رفیق خوبه و گرفتنی هم خیلی نگیرم و گرفتن شعبای خوبیم گرفتن مشتر خوب دار چند ریال است؟ دیگه به 15 چه نفهمیدم چی گفت برادران این است بازاری متریال
سر فرما آتیلیازی بسته خیلی با فکرم که کفایه است برای شما یکی باز اون طرف شما رفته بینیم های بیا اون طرف یک بار می رویم مرحبا مرحبا ريال ريال نخل خدشه بیاک تباری وزنین است باری اگر نشکنند این شیشه شاید کشکنند دارم یکی خمیمونش میریم این از چند ریال؟ 10 ريال ها؟ 10 10 از چند میشه؟ 10 ريال 10 ریال اینش 10 ریال بله گنده شدی برادران چند تماشا کنید وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا ايوه حجي ما رفضت ما رفضت
شکر شاورما para sot hoş تعالي شوفي تعالي ما حد زعلان بجا نماز راگه میشود از یه سعودا معروف بعد از خفتن یا بگیم شاو نداره کدام محفوظ سادی اگزید شاو نماز کنیم گفتیم مشته حرام یه دانجه سعودا شانس مایی؟ 25 انا ما بحب الاساس واحد وسط اخیرا جای سودای برادرو تشنه شدیم ما میریم آب خریم براتون وقت دا تو یکون جور اگر بخط کردیم اون آور برداری میکنیم پیشگاهش میکنیم سلام علیکم برادران عزیز این است نای شکر بود باشما نشون بدیم سلام علیکم برادران عزیز این نای شکر رو بینید چقدر خواردگی آنهایی را شما با فکرم که در حیاتون خوردگی نیستیم برای رنگ قمیشه اناوز میبینیم اینجا چی گپه سوکی نای شکر هم میزنیم اینا ماشین قدیمی رانش چقدر بسیار است برادران نای شکر آوردن در این حیات میکنن و میتونیم مردم بخوریم خود ثلاثة كاسات كم؟ ثلاث يلا يا ريس ايش بقاش هذا الاسرع اسرع اسرع يا ابا نخی وارده است
میگیریم اما کامرای ما با دست چپ نشون بدیم برادرها بسیار میگن که نکن با دست چپ ببینید دست چپ ما این طرف دست درسته باز میخویم مزهش هم بگیم چقدر مزهش هست را؟ خلاص انا تو مزهش چقدر انا ما خلاص زاش نگرفتی مزهش درخته کوی درخته نه اینجا گوریه داریم شکر دارم سلام علیکم برادران عزیز اینجایی که از ما اومدیم این اوقاتی برادرو تماما اینجا رو شاید که در حیاتون ندیده باشین هم خیلی در حیات زندگیتون заводи на склади апельсин, мандарин, грейпфрут, банана, лайм ва гайраҳо. Яъне чорум база меган ку чорум фруктои овуши. Ака ҳамун равсесам да. Бародаро инҷо об тумшай. Ана тамошо кунем. Просто роҳат кунем, истироҳат кунем. Овушнои базаи шаҳри Макка. نه برادرها بوناگین کی ده کی اومده نه ما سامبول نه رهبراتی گروه و نه برادر حاجی علیک بسام انا موجه خروس دیگه فرموخاری اومدیم اگر شاید کارو که مانگو میگیریم یعنی نخریم ان شاء الله بالش کنم میخوریم اپتومای اخری مانگوی زرد مانگوی چی اندونزیا اندونزیا نه ایو زردوش میگیریم خما يا اخي اسمع محمد ایو زردوش میره میگیریم سیریو یا کاروکش سیریو مانگو مانگو یا چه میگیریم میزنیم مانگو همین مانگو برادرها ما اینجا خرما خری اومدیم заводи хурмо меган макони хурмо ҷои хурмо базаи хурмо ба тоҷикӣ ҳам бугӯ мешава ака 28 сом ҷи вообще-то арзон ван мана ашуф ма кӯчашуш азра ҷазакаллоҳ биза ака ошава ва мардум мегӯяд бепул хӯрден охир чашиданаш бепула иҷа баъд ту начаши мазаша намефаҳмӣ тоҷикира ранги мага мезан арабира ранги ҷамшед 26 мега ку чанд сум 28 сум да каме даши мерем арзон накард арзон накард ин айна бинем نمیام آخر آنها دیم سورت شاینه که معلومه دیم سورت شایکم سورت شیرین نیست دا دیم سورت شایکم سورت شایم که فرق میکنه اینجاش چنده؟ هذا ايش محجوب؟ هذا مبدول اي مصري؟ برادر اینجا به حد بسیاره هو مصري لا سعودي إن أكرمكم عند الله هنا لا مصري لا سعودي ولا غيره حتى هنيك الحمد العربي اسمع بس هقول لك والله هنا برادرها بودين اینجا أنا حبيبي عجوة لا عجوة حجوة میگه دارم باجوش توی جامون بیدیم این نه چی براده 10 سوم او آزه
وز یمنو یا این دیگه انباره یا دیدم بهتره چند میگن؟ في مقدول لو عايز مقدول يعني في مقدول زي كده يا مو حاجبه خوبه بس هذا هذا بكم؟ هذا 35 35 ايوه هذه مش ايوه موجوده انت جرب حبه وشوف اللي يناسبك يعني انت كل شعبان انا شعبان جدا اكلته انت شعبان ولا شبعان؟ شبعان اكلت كثير راجع ما جاته خد يا حبيبي اینجا که خودم نمیگیرم ما اینجا حجواش خواه حجوا هذا ما يبغى؟ ابغى بعدين اشوف ابغى. انت من وين حضرتك؟ انا مصري خلي بالك. ما عرفت انا عرفت يعني لما تكلمت انا قلت لك دي كم صوت شو دي صوت؟ لا في كبيره لا اكبر من هذا اكبر من هذا اكبر من دي صوت شو؟ شو اللي ولك؟ يا كمان حبيبي ايش دعوه سوري هذا بكم صغير بكم هذا 35 تركي انا قاعد كشكم چه حج باشه اینا بارک الله بیجاری کیه ای دیم سورچه اینا بین خطا داره دیدین خط داره این اون 25 ماه والکه 25 ماه هذا بكم 45 35 45 يا كبول يعني شنو فيها مو شخص ما يدوها متجول كم كيلو بس انا يا بطوخ ای برادرو کت خورما را فرق کردنش خیلی کینه یکی باور کنیم همون چیز 25 ماه این نبینید شما هم خیلی خچه داره که این وجه دیفکت بگیم بشه یعنی ارزان نرفه من نمیدونم برای چی فرق کرده میکنم ایش چی باشه این انجیر خومه این خورما یه انجیر خومه دیدی؟ کی میخوره انجیر خومه ما حیرون سفید ای با بیا که با اسنوش تماشا کنیم اسنوش بینیم نچست در جور اوه نه شو میکنید نه بیا جولی ما باید ببینیم نرخ نورا بفهمیم عجوه کوگو دیگه جوشا بینیم جا بسیاره اوخی بسیاره ایجا با دیگه شبینیم کچی أولي كبير وأجوى 35 إذا عايز كم كيلو طيب؟ 10 مالي وقاعد توخرين بامين مرة أولى نحن شميقا چند ارزون شكا؟ زور مكان نارا إيه چند شكا ميقا؟ نيسي دي؟ هذا شو سيبانجيكا دیدی ما گفتم حبيبي عجوة سكري تعال ما گفتم یه قبض اگر ارزان بکنه پیشه في عجوة في عنبر هذا مدني ده وش هنا مين هذا جبين هذا بكم عجوة
چند بگم؟ في نظيف هذا دیدی نمیای میگی 25 در اینجا با ساوزی ها؟ عطربوت كان شبيه لا انا اشتريت اذا اشتريت في چیزه؟ این کبیر نیست این مایده الميدان كول کبیر او کبیر شو هذا بدون قشي مبروم هبه انا ايش كبير شان هذا هو كم 20 انا يردي فارمك هذا خد كلام واحد كلام واحد كلام واحد جمله هذا 35 وهذا ثاني شنو هذا 20 شو هذا 35 هذا ما في قشي هذا بدون قشي مبروم هبه چند بگم کاملا 35 ایش 25 انا 20 متر وش 30 متر في ثاني 30 عنبر في عنبر في عنبر شو هذا 30 بيو پیش بيو بچه رو بيو اینه ما میبرم ازگره کن چی همه جز خوازی خرگوش ولی خوازی کنیزن لا قل دماش اذا امیره 25 که؟ امیره 25 که؟ نفس الشيء امیره 25 که؟ هذا يقلب كرتون ما في سوا ما في شيء قیمته؟ 35 میگم؟ حتی 30 که برو وعداد يتنيو برو وعداد عنبر شو بیا این خشروه اوخی این خشروه نسان دلی این کوک خشروه نبی اوه چایش میگه؟ 35 این خشروه بنگلاديش ها؟ لا بنگلاديش بيو هذا عنبر هذه بيزي بايني في نوع اخر عنبر ای نمیشه ایش هم نمیشه بیوش نشد نتجول نشوف نحن مرة أولى هنا في سوق في هذا المكان رفت هذا آخر شيء یا فرمه گرده مفتی ها؟ این ایسی بیا آه نمی کنکرید نه ها نه گفت ها؟ أكبر من هذا عدوى مدينة كبيرة عجوة كبيرة تاچوك شو تبي تاچوك تو تارچوك شده تره خواب نیست سویج چی هست یکی منی عدوى ما زود آه چند این نرخش؟ هذا بكم أخي؟ 600 10 چند میگیره؟ همین هم سیخ شروع با مزه مایده ها که مایده تر شد بردارم ابراهیم ریا تیگرد هم میدرویم با ما باشید با پراگی میبینید مکان خورما را زواد خورما را بازه خورما را زواد بازه شای خورما نو سموکین خورما مارکه كبير هذا ايش هذا عنبر؟ معجون
بسم الله انا يم چوتكا كم هذا؟ كانت 30 ريال تدخل 40 ريال. في 30 تحتيه. لازم نشوف اللي تحتيه. اینه که توزان متوابه. لا اتينا ب 30. اشتري انا شوف 10 كيلو اشتري انا وهو اشتري ايضا. لا 35. لا ب 30 انا شوفنا واشتري عنبر ايضا. طيب 5 اين عنبر؟ لا انا 10 هو ممكن هو بنفسي ايضا ممكن 10 او اكثر. چی میگه؟ چند سمی میگه؟ چند سمی میگه؟ اینا 30 گفتیم بیا دیدمش تمام یعنی کام نداره. 30 میگه 100 پیدا. انبارش هم خوشروه بد نیست. عنبر بكم هذا؟ 25. شو مسايت هذا؟ میشه توقعت کم. انا شاب ما شاب اوه شاید دیگه جو میگیره. ما في احسن من هذا. لا والله هو ده اللي موجود المعلومات. قلت لي كم كيلو؟ كم كيلو بقدر؟ اوه 2 كيلو 4 كيلو 6 كيلو ممكن عادل هاف كيلو. انا مش كم بقدر. انت كم كيلو اول 10 كيلو؟ 10 كيلو. شوف 30 هات كم كيلو بس قول لي. انا 10 خذ لك 10. طيب 10 حطه في خرطوم زي كده. ما في كيس عندك؟ باكيت. تبقى 5 كيلو هذا كيس 5 كيلو 5 كيلو. لا بأس 5 كيلو 5 كيلو هذا شوف. كم كيلو؟ 5 هنا. چند کیلو میگیری؟ چندی میگیرم؟ چندی میگیرم؟ کیلو؟ من 1 کیلو دارم 1 کیلو دیگه بسه من این میگیرم بسه چی رو میگیری؟ خیلی خوره رو میگیرم من خیلی میگیرم چند سمی گفتم کردم؟ 5 10 ساودو 5 من 10 سمی نه؟ او بچه ها 5 کدوم 10 نه 5 كيلو 2 كيلو ونص 2 كيلو ونص 2 كيلو ونص. کمی چی نه؟ ماشي؟ اه 30 ريال شمس چند رو میشه؟ چند رو میشه؟ پریودش خاطی بود من دب دادم یک 10 ریالش 170 میرسه. داو جدید ببینم عجب 600 میشه 500 میشه روسی. آه 500 روبل روسی. یه حاجت وای اصلا یا تو اصلا یه 100% یگان فرصت نمیده. کجا؟ در پنج شما هم از زیاد نمیگیرم ما 1 کیلو. 1 کیلو دارم. مشكلة. مصر مصر. مصري مصر نفط. مصر دارم. مصري ويمني لا في يمني. ماشي. يمني؟ لا مصري كل مصري واللي يمني. في سوق مصري. مصر كويس ولا ايش؟ اونها مخش 2 کیلو شی. اوه دیدی 2 کیلو چند؟ او 1 کیلو بس. 1 کیلو بس. خدا من او چی؟ خط کلام بگردم. باید همه گیری دولته. 4 کیلو ها؟ یه همون جایی که خطیمون رفته ثابت کن گفتیمش که میگی تو ما تو 1 4 5 کیلو یا ویزا فشکه او خاطر که خود کیونی بابا دیگه برای که دیگه بگردم نه بس 2 کیلو دیگه بگیرم کیلو ما کیلو ای نفر وين خرید کنیره سعودو کنیره یاد بگیرین دگواری چه کدنا ارزون کدنا یا امی یک یبورا 50-60 میخیلش میگن 40 میگن با وقتی که قج دگواری چه که نگیرش رفتنش دید تو 30-35 میگن
10 12 كيلو كم كيلو انت تبغى 2 کیلو. یکی اصلا دلیو شو بودمو 50 میگرفتن 60 میگرفتن مخاط بازش اومده کیلو بچه دیگه بود که هم 2 کیلو بود چیه شله گوش میکنم Vallahi gel bu. Kim? Aşağıda. Şurbat ne gibi bu? Kovuz mu? Kovuz bir ömür bu. Aşağıda. های بول برو اومده میریم میوشا سودا میکنیم میوشا میبینیم مانگو میگیریم مانگوی زرد هستی باشه اول خورما را بود کنیم شما کم ترک صبر کنیم صبر طاقت کنیم همش نشایی کل بخشش قبروش هم نه هایی صبح کتسته ترک تروکه این خریف همش اگریستیم اورا بود بد دوام میتیم هذا كم قلت آخر؟ ها؟ لا هذا رخيص آدم یا تطیب گوی مایده که او میزنی اکا شکریه نه باید نمونی دیگه خورمون كم كيلو 5 یه رنگ پاکت میخرن همی اوه کاروگاه کتیه یه اوش مزه نداشته شوف خذ من النخود كده 15 تاری کلین ترجمه بگو 12 عجوه 3 ملتون مظبوط نعم كم يكون 15 ب 450 كالكليتر حجي كالكليتر کالکولیتر بتشه لا ليس هناك 15 شوف هنا كم 15 نعم 15 كيلو کویسکو ديسكاونت 4500 چی؟ انا وزن هذا كل وزن زياده 450 كل وزن في زياده $800 زیادتره هو انا اعطيك هو 100 دایسه $20 اینه جو جامونه باش ما جوش نمون حجي اینا برادرها چند نمود خرمای ای جمعه بینی رکلام رو نمیرسی این ایجا حلال بخور شما میگن این ایجا بر میکنم دیدی خروفه کت میرم چندش که 18 1 کیلو 18 توگریه 18 هفت نیمیش که 15 که 18 بود 15 که 2 کیلوش 300 100 فویزه 100 فویزه 100 فویز نه برادرو نرخ نو سودا ایو چندی بگن شما اهمیت ندین فقط نرخ خطونه باید مونه بعد میگین ایتا بعد میگین اوتا آدم باید قدر قیمت چه بدونه نرخ چه داره باید جمونه سودا میکنی گپ میزنی ارزان میکنم وزینه میریم پیش مانگو علیکم يمني مصري السلام عليكم في امان الله كنت في صوره
ثم تشاهد نفسك في يوتيوب عنده شانل سامباي اسمك ايش؟ شعبان ما شاء الله اسمي شبعان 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 سير مشان شعبان مو هاي جزاك الله رفتیم مانگو رو نگیریم دست درش نرو اینه برادرو باز میبریم بعد میدیم سکرادی بومه وگیو خیلی میبینیم چی گفتن نه خرید کرده گمونه $800 زیادترک شده بارک الله بسم الله الرحمن الرحیم برادران عزیز باز میریم با مانگو خری یعنی مانگو فروکت اوش اپلسینی ماندارینی گرین فروت همه چیزا هست در همین بازار فروکت اوشی شهر مکه با دارو پارا مغازین هست مغازین هست که واپشتا همش خورمان شکران شیرینیان اصلی اینجا بهتر شیرینی داشتن و میوگیره تمام نمود میوگی هست توسعه سبزوات هستن نمو باردارو رفتیم حرکت میکنیم تماشا کنیم اما زردوش اکو زردوش بگیم زردوش بهت خوبه بیت قبریم نه باردارو میریم اوپا میریم تماشا میکنیم این اپلسین رو بگیم تعال عمو بیاش هم زوره اینه که ویاش دو برابر یه کالوری هست ولی بیاش یه بار بینیم چند مگا کیلو شد؟ آبشه واحدم 100 کیلو نیست هم 2 کیلو هست کیلو جانه کمون دوزدهی گرفتیم ها؟ همه چیز خوبه اینه نه زردش شبیم؟ زردش نیست؟ آرزو نیست هذا بكم؟ مانگو مانگو هذا 40 ليرة 30 ريال لا 30 ما جست يعني دي خدش استرازا میکنم یعنی شرط نیست که بکنیم خودش استرازا وای میکنم که بخو میگم مجبور میشه بخلوفی تری کنم بتونه دیگه بعد چیکار میکنیم و مردم میگه که شما فقط خوردن چشیدن چون چی بالو این دولت خیریه یه نبارو فقط میکنه شما داشتن و دستی چپ راست میسرم دستی راست بعربية بعربية عجي بعربية عربية اسمع حتما باید دست میخورم دارم باید یا تمامی نمون میوه ها هستن یه انجیر هم هستن انجیر ها بینا هیچ کار نکنه بگیری باریش اوه ویرونش
точно буде. Листового матар. Ну, салфетка бігрем ще. Bismillahirrahmanirrahim. Ne salfetka şu. Şimdi çandış mı gavra? Çampul da. Ancak çansım da. Çüşü. Çüşten. Bananın çansmış o. Banan çan da. Kilo. Kilo. 5 lira. 5 lira. Mango girifti. Akabili. Ne bardarım bu mango ra giriftim. Ya paketçe ne darın şatan o çok iyi. Halış mekanı. Giremez şu ülke ne? Ne maya çay giriftim. O ya telge işon davgi. Ya şamu. Işon da ne girifti? Bismillahirrahmanirrahim. İnan. Jazakallah. Indonesia. Open it. Open. أين يوم هذا فيه؟ أنا جيت بهنا. Kelime kişi ya. كينيا. كينيا. Bugün kuşu, kelime kişi bugün kuşu. Ne oldu bugün şey bu? يسألوا كيف يوكل. هذا فيشر هذا؟ اه. كل الناس Kime ga? أنا أخذ من هذا مش ميجا. مش ميجا. Jazakallah. شو خوش ما أخذ ميجا. Barakallah. Zaten hadi dine ki. Zaten hadi dine. O nazardır. O nazar çabin ona dedi. Ona o zar çay mango. مانجو بكم عندك إيه؟ ها؟ يا مصر مانجو بكم؟ سعودي. من جميل. أوه. نوع ثاني 40 ريال. شيل ريال؟ يمني. هذا مانجو يمني ب 40. هذا 50. نوع ثاني 40. ها. Kime ga? Bir pandiyorsun. Pandiyorsun mangı. Okoy zardır. Zurayı gustum ko. Puskadanı zadan abi. Maşallah. Puskadanı zadan abi. Hadi kallah. Ya mu uçrat mu mera sol brasem apeşe. Kida. Ma mezan muzraşa tamaşa mekni. Ne sev ya. Kiwi. Ne bana. Ne apelsin. Ne tonkat. Ne gel. Ay beşlerim bu da. Maşallah. Oh. چی گفتن با پد پیش گفت یا گفتی گاز نه؟ ماما اگه خودت خودت گوشی همی کی؟ مغاماتی نمودا مارکتی فرمو مکه مخرمه İnşallah guştan. Bardarın aziz hoca vakti ki bekor munda. Baroy zakallah. Baroy barodarınashon harçi mekharan. Harçi mekharan megiram. Salon Tacikistan. السلام عليكم. كيف كيف الحال؟ مصري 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 شعبان مصري. تمر كامين ها؟ كامين شو تمر حلقة عجوة مدينة كلمي مبروم مدينة مجدول مدينة كله تمر فريش دبلة مانجا أكل عصير سوى عصير أكل عصير. السلام عليكم. عليكم السلام. Bardarın aziz. Maç. Amin donchi gota okhir samay donki. Amin agu sok. Mecid sok neki mekhri. Ana dostan aziz inam dokin mesha da Burgantur. فراموش نکنید که کمپانی بورگانتور با شما خیلی زحمت زیاد میکشه با زواد یعنی با فابریکه با مارکتینگ که خرما میاره در اینجا نه تنها خرما بلکه مانگو هم هست. تو بازی دوستان عزیز نمرهای بورگانتور را میمونم در واتساپ وایبر ایموش نویسین. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز در شهر مکه فراموش نکنید که در اینجا
گوشتی شتر بسیارتر استفاده میبرند چیم از گوشتی گوه چیم از گوشتی گوه و گوشتی گوسفند بسیار استفاده میبرند نه اینکه بزه از میریم میبینیم جای گوشتو را که چخیلی گوشتو هسته و در حقیقت گوشت چگونه اینا گوشته بره همش قریب بره و شتر گو و اکرام هست فينا لحم جمل سلام علیکم چی بده؟ هذا ها؟ ایوب پا نمیبینیش؟ نه من از گوشتی چی؟ شتر اوه نه لینجی پوشه لینجی پوشه یا؟ جای پوه یا؟ فقط كم كيلو؟ هذا 30 ريال کیلو شانسم ده؟ غنم بكم؟ گوسفند چنده؟ ها؟ نفسه هر گوسفند هم شترم 30 ريال سیریو هذا راشا BBC راشا BBC راشا هذا موبايل فيلم yes mobile film it's secret secret do you see it's BBC هذا بيسوي yes salam alaikum ها BBC راشا okay برادران عزیز در اینجا گوشت گوسفند و گوشت شتر 30 ریال بوده است فرقی بین گوشت شتر و چی در هیچ نبوده است دیدیم شخص در حقیقت یک گوشت شتر را دیدیم باور کرد چین یک گوسفند در کشا دوستان در کلام کشا کگی موندگی خیلی برادرو اینجا مرکز میوه هست بزرگ میوه خورما سبزوات سبزی هم بوده است در اینجا خیلی با چیزی برادرو اینجا که در اینجا ببینیم انشاءالله رو پیشکشون بکنیم تاکسی هست که نه خورمون رو برکیم با کفاش که محکم نکنیم عیب شما اینه برادرو این تاکسی هست تاکسی هست که تاکسی جنوب نشینیم تاکسی مکه بسم الله الرحمن الرحیم اینه برادرو مرکز سودا سلام تاجیکستان السلام عليكم كيف الحال؟ مصري شعبان مصري تمر كمين شو ده؟ تمر حلقة عجوة مدينة كلمي مبروم مدينة مجدول مدينة كله تمر فريش دبلة مانجا أكل عصير هذا سوى عصير أكل عصير السلام عليكم السلام برادران عزیز ما هیچ نمیدونم چی گفت آخرش نمیدونم که همین اگه سوک شده مجید سوک نکی میخوری دوستان عزیز السلام عليكم في امان الله كنت في صورة ثم تشاهد نفسك في يوتيوب عنده شانل سامباي اسمك ايش؟ شعبان ما شاء الله
اسمي شبعان. شبعان؟ شبعان سير مشان شبعان. وأعتزلكم وما تدعون من دون نه چند عمود خورمو از اینجا ایون میدونم زن خورمو خر حرکت میدونم غلطو میدونم کمان خورمو ندارم خورموی بهترین خورموی خوبا esa masala भी खा सकते हैं दाल बात की थी मेरी कॉल دایی فقط انگور تویفی انگور درختی هم میخورین نه ها انگورای میوه لیمون آپلسین نه اطراف چیه زردالو در جا قیمت ای چی باشه نه نه چی نام داره چیه یا چی بده فراموش کردم این از سگه همجا یا چی بده فراموش یا چی بده هذا بكم بیا بریم اینجا سالدوگاروش زنی تی بابا گلی همین نرخ اوجا میگیریم نشین در $5 میگیریم Ama yok burama. Yok burama aklına geldi. niye benim afiyetli bize vereyim mi? Ben de Şunu bekleyin. ya çok mu diyeceğim öyle? Bu para abgadım bu magazinlere haber gireyim. İyi o kadar eksen ama bir fayda. Bu var içi. O kıyat Si diran o bir gözüne çiğde koyuyor ne bileyim ben çiğde. Oradan az اون طرف هم هست. دیدین از من این طرف نور برداری میکنم و امروما استاک روی میکنم بعد میام نصیب بشه با میرم اون طرف با پراگی نور برداری میکنم بهترین نشان برای اینکه اگر ما قطعی باشم یه عمر نمیمونم که من نور برداری کنم میگه که رفتیم تیز رفتیم میگه بعد من قفا میمونم بایو قفا نمون میگفتر تشکر رفته میگه اینا بردارن تصویه است یکی از تصویه عزم الله حضرت 55 25 نیست این سیریال خراب یا اکتا یک کیلو سیریال کیلوگرم چوی سیسون و یاکوب خشستم 60 این 60 این سیم خدایی این درگوی هست شو 10 كيلو يلا بسم الله بكم؟ 55 ريال او 5 انا اینجا نمیگیریم اینجا مش السودان نمیو اینجا خرگوش طرفی اوه هذا امانه مدينه كرما غزال خوبه فين ترى روسيا ما شاء الله تبارك الله روسيا كثير هنا يشتري دو تراكي دي نمود خرمو بالدیم یا نمودش نیست بیا که با اینجا میریم و میبینیم arkadaş geldi kaç lira hadi
Rafting namen. Sonra bas sonra. Şey neyi bu gemi kremi ne içiyor? Kurma şey kurma. Rafting. Kurma yanına gidelim. Allahu Ekber. Azan hac olsun. وقتی اذان وقتی نماز سوداگرا چیکار میکنن؟ از مکان تا انتظار میشن و میبینیم وقتی نماز جمع میکنن برادرها حاج میبینیم حرکت هم اصلی چکش سویتوش ما پول نکشتن از ما میریم از پیش میبینیم Uzbekistan qayerdasiz? Farg'ona. O'zbekistonda bolalarga bitta duo bering. Ha, ilohim. Hamisha xudoga o'ynab kulib, qatordan xato bo'lmaysan, zonimiz bo'lsin. Qayerdan sizlar? Tojikistonga. Tojikiston. Dushanba. Ha, yaxshimi dushanba? Ha, yaxshi. Barlarin aziz, این بود مردم ازبکستان که برای مردم ازبکستان دعا دادن. ماشاءالله. Kaçan geldiniz? Yurt olam tinch bo'lsin, sog' bo'ling. Indiga ketamiz biz. Ha, ketasiz. Biz ham ketamiz. Bugun inshaalloh. Ha, Dushanbega. Dushanbadan tinchlik yaxshimi? Ha, Alloh boshqa. Asl tinchlar yaxshi. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, zamonimiz tinch bo'lsin. Sizga ham. Boshqalarga umid bersin. Assalomu alaykum. Ana Amerika. Assalomu alaykum. Salom O'zbekiston. Aytinchi? Salom O'zbekiston. Biz Tojikistonga. Tojikiston, salom Tojikiston. Dushanbe. Sizlarni hammalarini nasib qilishga kelib ziyorat qilishga. Amin. Sizdan bitar. Amin. Hammamizni kim ko'rib turganmiz, ko'rayotganlarni ham, Tojikiston xalqini ham, birodarlarni ham
umra amallariga, katta haj amallariga ziyorat qilishga nasib ro'za aylasin. Allohu akbar. Tabrik qilamiz. Nasib qiladi. Bitta rasmlarga Inshaalloh. Sizlarga ham ota-onalar sog'lik. Yaxshi bo'lib. Ana biz Parviz. Bir surat oling. Qafotar bura. Tabii ya surat. Hayır. Olduzmu? Olduz. Telefonadan salom. İnşallah. İnşallah. Maalesef. Güzel. Ana bardağı aziz. Mardin Özbekistan. Maalesef. خوب میکنه ما هم خوش شدیم شما را دیدیم آمدن شما بسیار خوش شدیم سلامت باشین سلامت باشین خداحافظ سلام علیکم برادران عزیز بو همه столови афғон омадем дар инҷо як гурӯҳ ҳоҷиё ҷамъ омадан иншоалло имрӯз охирон рӯз аст кусем якҷоя иншоалло ки як обед кунем баъд бирем пагоҳ ешунед ҷалолиддин ако созми шумо баракалло мега ҳами шумо ютуба набудем барои омадем ҳасти чӣ фармоно ака мебахшида хаяки яке ғалти ина бародаро ака боштои ту ошни то барда шайхо омадан ина бародаро дар инҷо намудои овқот ҳаста ина ҳазрат дар хизматам дар хизмат ҳоҷиё Bırak çaş şaşlık çıkın ama kırış bir çaşaşı. Bırak bakın. Acayip bu da. Yine bu için ne forum? Hoş da bulu şaşlık. Ne? Yine aka hoş. وخلي زيرباك بيور بيو قتموش وخلي بيو وخلي О, де шашлики. Хати ош. Махазур бародарон, шумо бихрем оҷа мехрем. بيو بالشاز ها ايوه. بچه ضحك اسمه كريم Kubrak zakat kazın mахазур. لا بقول او شاشلي نه مر يا مر كفانا هم يا اوش بگیرن داری بس هم يا اوش ضحك اسمه كريم يا اوش شاشلي Bu şaşlık yamaz. Var mı? Ya oş. De şaşlık yamaz. بسیار معقول شد با ما یعنی اوش افغانی حتی مرغاکوش گرم ککای اوش با ما خیلی معقول شد با همین خاطر ما همینجا بسیارتر اومدیم برادرای وطندار یعنی از افغانستان اوشای بهترین میکنن ما بسیار جا دعوت شیشتیم خوردیم اوشی که همینا میکنن خیلی اوش نیست اینجا پرتوش خیلی اوش نمیکنن با همین خاطر برادرها ما همینجا اومدیم اوش بعد امروز با ششلیک هم زکاس کردیم این برادرها ما در بایشتویتون شما هم اومدین همینجا بیاییم اوقاته با مزه بسم الله کرد یا سلام بردم دیگه سلام شاید قبلا چخلای وضعیت کوکنی چخلای خیلی خوب هستن اوقاتشون معقول است معقول است همشون است دیگه اونجا خونه دارم بغیر اینجا بغیر اینجا یکم جای چی نیستم ما هم چند دیگه رفتم جای نو بنگلادشو افشا خوش خودم نمیشی نه اوشا نه گوشا
و بسیار جهود تیزه یا همش این جدید باشه زور جا این خیلی آشه که آشه به خیلی سبزی ها همه شو های با اشته تو انا وطندار تشکر زیاد دوستان عزیز برای خوراکاتون اوقاتتون خیلی خوب بود ما خیلی خرسند هستیم وطندار در اینجا شما بهت آشی خوب میکنید ما هم خوش دیدیم شما را دیدیم آمدن شما بسیار خوش دیدیم سلامت باشین سلامت باشین خدا حافظ نه جوازین جو در امان خدا تنات با خدا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحیم خواستم باید بریم bu taraf ya این taraf اون مقام ابراهیم برادران عزیز امروز جمعه است همه شما را بر روز جمعه تبریک میکنیم و دعاگوی اون هستیم که خدا بخشنده مهربان هر یکی شما را برادرانی که ما را میشناسیم و اپا و خواره که ما را میشناسیم دوستان من دوستان خداوند دعا میکنم که خدا بخشنده مهربان شما را نصیب این مقام بگرداند دعا میکنم خداوند بخشنده مهربان نفرانی که بی فرزندن از یزدان پاک برایشان فرزند سالم عطا بگرداند و دعا میکنم که هر کس امیدوار است خدا بخشنده مهربان با آسانی مشکلش آسان گرداند دعا میکنیم که خداوند بخشنده مهربان
падару модари шуморо ҳоҷӣ гардонад. Дуо мекунем ки Худои бахшандаи меҳрубон фарзандои шуморо ҳоҷӣ гардонад. Дуо мекунем Худои бахшандаи меҳрубон ки ояндаи фарзандои шуморо, ояндаи насли шуморо Худованд насиби инҷоб гардонад. Дуо мекунем Худои бахшандаи меҳрубон ки ҳама вақт мардуми тоҷик сарбаланд бошад. Дуо мекунем Худои бахшандаи меҳрубон сарвари ватанамонро Худованд бахшандаи меҳрубон нигаҳбон бошад. Дуо мекунем Худованд бахшандаи меҳрубон раиси шаҳри Душанберо Худованд нигаҳбон бошад. Дуо мекунем ки Худованд бахшандаи меҳрубон ҳамаи шуморо дуоатона Худованд бахшандаи меҳрубон мустаҷоб гардонад. Дуо мекунем ки Худованд бахшандаи меҳрубон намозҳои хондагитона қабул гардонад. Дуо мекунем ки Худованд бахшандаи меҳрубон шуморо мисли мо насиб гардонад. Омин. نه سازه اون هست اون سازه برادران عزیز هر نفری که میخواه با از پیش ҳамид соат бироя ё ки ҷои автобусо остановкаи автобусо бошад нигаҳ кунем ки мана нишонаҳое ки дар он ҷо аст нависондагӣ аст ҳамаш ҳар ранг дорад, аммо единствениш ранги сабз аст, ранге ки ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам дӯст медошт. Ранги сабз аст, рост ба рости соат аст ва ҷое ки автобусҳо ҳаст, автобусҳои гостиницаҳо, тамоми гостиницаҳо автобусҳошон аз ҳаминҷаст бисёртар да. Мақсад вақте ки автобусҳо шуморо мебиёранд, аҳамият битен ки шумо аз кадом дар медроед. Ана ҳамин нишонаҳоро дар ёд гиред, иншоалло ки шумо раҳгум намезанед. Мана нишонаи дигар, мана дигар хеле чандин нишонаҳо ҳастанд. Яке аз нишонаҳош ҳамин Ким Абдулазиз гейт. аз инҷо фақат вақтҳои охири рӯзи соатҳое ки мо дар шаҳри Макка ҳастем, бародаро, ҳар чизе ки аввал дорад ва анҷомам дорад. Саршавии ҳар як чиз бо анҷом дорад. ва ҳамин хотир омадани мо шукронаи Худо ки рӯзи чорум буд, чорум буд, не хум омадан рӯзи чорум буд, рӯзи 14 иншоалло ки рӯзи 18 ба анҷом мерасад. 14 рӯзи сафари зиёратии мо дар шаҳри Макка иншоалло ба анҷом мерасад. Пагоҳ Худо хоҳад, не имшаб мерем, пагоҳ 18 мешавад. Худо хоҳад мо ай Москва парвоз кардем ба шаҳри Ҷидда, баъд Мадина омадем, аз Мадина баъд Макка. Ана ҳозир аз Макка боз мо прямо Ҷидда мерем, Мадина намерем. Ҷидда мерем, автобус катем насиб боша. Ина мо ба шаҳри Ҷидда мерем, баъд аз Ҷидда Москва, аз Москва иншоалло баъд Екатеринбург. Худо розӣ бошад, иншоалло насиб. Бародарони азиз, зинда бошем, сеҳат саломат бошем. наволҳои ояндаро иншоалло мо кӯшиш мекунем ки баъд аз сафармон дар Екатеринбург гузорем. беҳтарин наволҳоро ҷобаҷо карда бояд пешкаши шумо. ҳозир ин навол наволе аст ки мо дар шаҳри Макка гирифта истодаем. дигар наволҳо иншоалло ки гирифта мекунем. дар ин ҷо на танҳо мардуми тоҷик ӯзбак, балки
بازی دوستانی عزیز. این آخیرا نواره که ما میگیریم در این افسوستیانکا. او نمیلین یکی میستودگیه. با فکرم پر کردگیه. منم یکم آوایا. تو برای جا باشه فایرت مرا. نام یکم اونا. باقی رفتی. پر کردگیه. بای پر کردگیه با فکرم. آه دیگریش میاد. Para abrir um mês tempo, né? Também dá já também. Joydaki mahkeme. Ahol. Você tá me perguntando? Anam ki. Pardon Aziz. Bir de biraz rahat. Ne var böyle? Ay göz bezgari. Moz pedeki bia. Ana mi to dar kori, برای ترازو. آخه قاچم آخه سلامای نمیگم برای یا ترازو بیا. باخدو قدم باید ترازو بانم اولو قسمای فهمیدی؟ برای چی کوی است خانم؟ برای چی؟ من باشه خوب برام. جزاک الله. خدا شما. چون دامی یوتیوب دارم نیست خطی همین کمپانی خود دارم. نه چرا مونستا؟ نه ما باخته چیزا. داوید دیدی یافت اگر دو اگر یافت چی داوید؟ نه داوید. ما دیدیم اگه معلفش کن. برادر جمال الدین. اشاری پیرون. الله نصیبش گردون. الله نصیبش گردون. و خونه خودش. لبیکش لبیک گوش. خونه خدا. زیارت. از الله سپاسگزار است. مول پرسش. الله سپاسگزار است. به این خونه مقدس نصیبش گردون. خداوند حجش قبول کنه. هدایتش کنه. تفسیر و بندگی. ایمان آمین. کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله زبان در قلب در دلش کینه نگیره. برنامه آوردن قسم میگم خدا یکه و یگانه برای بچه‌ها دادی کینه موزم من اكو خیلی خیلی بوش بود خیلی ضبط کرد گوش کن خداوند هر کسی شما را نصیب گردونه ماشاءالله من بخشکوی زمون دخولی کردیم بخشکوی اوی ناتورال اوی چوی زمزم بور کردیم ماشاءالله. سلام علیکم برادران. یک چیز را به شما رسوندیم که در شهر مکه заводи оби замзам аст. мо аз заводи оби замзам рафтем, об гирифтем. Дидам хеле бахлашка дора. Дар гостиница хурдемш. Ана ягон кас хай баъзе одамо гирифтан, баъзеш нагирифтан. Бо мухлиси ҳамин хел оби ҳамин чоҳи замзам беҳад бисёр буда. Мегӯянд ки
میگن که رو از چاه بیار از چاه آب بیار میگن یک از چاه بیار نک از چاه بیار که آب زمزم آب چاه دیگر است و همین خاطر برادران اومدیم که از چاه بگیریم اینا چاه هست ماشاءالله از آب میگیریم تلفن تر شد باز بکشیمش که تلفن رو تر کردیم بعضی برادرها هستن که همه خیلی میگن که ما در ایمون چاه زمزم آب بیار ای زود ای هر کجا میتین ای بین برای همین ما برای بعضی برادرها از همین چاه آب بیشتر رو میکنیم خداوند هر کسی شما را نصیب گردونه ماشاءالله من بخشگاه زمون دخولی کردیم بخشگاه اوی ناتورال اوی چای زمزم بور کردیم ماشاءالله اینا مردم هم اینجا گرسیستن دختر سلام علیکم و علیکم سلام خنده دوری اینا برادران عزیز مخصوصا آب زمزم چای آب زمزم مرحمت بیایید انشالله که ما کوشش میکنیم که کم باشه یک قطره هم باشه با شما آب زمزم تیم انا برادرو آب زمزم لبی ماشاءالله خداوند هر کسی شما را نصیب گردونه ماشاءالله من بخشگاه زمون دخولی کردیم بخشگاه اوی ناتورال اوی چای زمزم بور کردیم ماشاءالله اکنون برادران باز بعد از آب زمزم گرفتن برمیگردیم با سوی مسجد نیم ساعت یک ساعت پیش از نماز الحرام مسجد محکم میشه بسیار وقت مردم اسپید نمیکنن در بیرون در بالا میخونن در بیرون میخونن در قد کوچه میخونن در این پایان میخونن از نشان تو میتیم بعضی آدم میبره دامو 12 نهم یا 12 در مسجد در اونجا میخونن بسیار آدم اون زنکا اونجا میخونن مردکا هست ای پربو میخونن اونجا جای کوهی صفا و مرمره طرف و این طرف امید دوام کوه اونجا ندام آوی زمزم گرفته وردگن آوی زمزم مونده در اینجا صورت گرسیستن همه مردم آوزی بینین در گوشاشون چی دارن در گردنشون چی دارن اینا برای گوش کردن و برای فهمیدن اینا تواف برامدن آوزی زمزم کری میروان نه اومدیم ده خیلی برادران عزیز نبینید سوال این آب زمزم بعد از زادگاهی که حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در همین خانه تولد شده است این برتش آب زمزم است دوام میتیم میریم اگه نصیب باشه انشاءالله امروز خدا خواه برازگی خداوند ما جمع میکنیم سونکو را جمع میکنیم خونه میریم خونه میریم انشاءالله امروز 17 است شب 17 و 18 ما از مسکو برمیگردیم انشاءالله میریم به طرف مسکو از مسکو خدا خواهد بیله داریم میریم با یکی تنبور جای خنوکی به حد خنوک است با فکرم پیش اومدم و چیز زمستانه را شخصا من پرتم شدم در ایرپورت که جا گرمه باری زیاد است در کل گفتم پرتم در حقیقت بارم زیاد شد اگر نمی پرسم جانم میشتم با 10-12 کیلو دیگه بارم زیاد شد 20 کیلو برای که اول 30 کیلو گفتم خب 5 کیلو روشنه 5 کیلو دیگه آبی زمزم میتونم همگی 30 کیلو میشنم درسته انا شما نمیخوام
بسیارتر میخوام که درباره حج معلوماتی هم اما خودم یکم بار اومدم میگم هیچ چیزی نمیدونم. چیزی را که من میبینم چیزی که شما میبینید همین چیز است تمام. انشاءالله نصیب خدا رو بشه در سالهای آینده در آینده در این سالهای آینده درست شده بیام با هم خیلی نوبرداری میکنیم پیشکش شما میکنیم و هم معلومات پورا میگیریم انشاءالله. از یکی همه معلومات ما گرفتن میتونیم و که همه خرچه دیدن میتونیم و با پیشکش شما میکنیم. این مقصد که این ای سوات این خبالانده اینو بلوش هم مچیته اون بلوش جوی تماشای بلو جوی مچیته مختو ده هیچ که را نمیتونن. این پروژه به حد پروژه خوبه. اینجا ریمون رفته است. اینجا راه آدم راه. اینجا هم ریمون کردستم. این معلومات دادم میتونم. بعد راه بالا بشه خیلی گرم میزنن درباره هر یک سیستم درباره هر یک کنج کنارش ماشاءالله گرم میزنن. هوا خیلی گرمه. شما تکه نگده کار میکنن. خیلی گرمه. شما نصیب درست شما امروز اکنون سفر بریم. برمیگردیم صفحه. برای نواربرداری در اینجا کسی را چیزی نمیگه. نه در کجا خود نشین در کجا میشین در کجا میشین هیچ کار نداره. اینجا همه آزاده. چه سر لباس میپوشه چه نمیپوشه کسی کار نداره. بعضی آدم خیلی سر است مثل اکثر احرام میپوشه بعضی آدم خیلی سر خورما میکنن بعضی آدم خیلی میکنن من نمیبردم بعضی آدم خیلی میپوشه که لباس پوشه که ادب با ادب باشه. دیگه فرق نداره تو چی رنگ میپوشی چی رنگ نمیپوشی کاستوم گروه میپوشی. من اختون آدم را دیده ایستیده خیلی سر و فرما کردیم. شما میتونید آماده بعد از یکم روز که شما طواف میکنید علاقه فرما آزاد میشه. این فرمایی که دیده همچون سرچاک احرام میگن آیا علاقه یکم روز لازم میشه اما بعدا لازم نمیشه. برای همین بعضی آدمان هم میدونن طرز لباس پوشی طرز رفتار در حج بعد هرچی بهوده عقیده میگن. نه برادرم من اینجا کالسکو هستم. اگر آمده پرسید 200 روبل میگن که در 50 سوم روزه میشن 50 سوم 40 سوم روز میشن. یک کباب پرسیدن 200 ریال میگن که خونم طواف نکنیم و خون ابر میگردونیم. اگر این نرخ همون خود 240 سوم دارم مغازین هایی که هستن. در اینجا تو یک ماه نواربرداری نمیکنم همه نواربرداری میکنم در سایدهای اینترنتشون میپرتم در لیچنیوشون میپرتم. یکی گپشنه فقط مایه برای که الحمدلله رب العالمین. برادران زائرین ما رسیدیم در اولین موقف در داخل شهر طائف در مسجد عبدالله ابن عباس. عبدالله ابن عباس حبر امتش میگن ترجمان قرآن. یکی از در دوران رسول صلی الله علیه و سلم بچه جیان پیامبر صلی الله علیه و سلم یکی از داننده های فصاحت و بلاغت لغت عربی که هر چیزی که میشد از عبدالله ابن عباس میپرسیدن. یکی از صحابگان جلیل و صحابه فضیل. مسجدی که برای
عبدالله ابن عباس نام نهاده شدگی عبدالله ابن عباس در همینجا دفن کرده شدگی. به همین خاطر ان همین موضعی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در اینجا اومد و در اینجا معرکه حنین گذاشت همراهی ابوبکر، همراهی عمر و علی، و در اینجا عبدالله ابن عباس اینجا را انتخاب کرد و در همینجا دنیا گذاشت و مقبره اون هم در همینجا مانده. در همین موضع به نام یک مسجد بنیاد کردند. الحمدلله پروردگار ما را لایق و سزاوار دانست که همراه در این عین زمانی که ما یک مثل یک استراحت ماه استراحتی است، اکثر مردم حجاج همش کارگر عمال تاجران هم همراه ما هستند. نصف ساعت اخذنا فيه كل الحجاج كلهم عبد الرحيم اومدیم با شهر طائف و انا همون جایی که قدمگاه پیامبر صلی الله علیه و سلم است و مسجدی که حبر امت ترجمان قرآن صحابی جلیل و فاضل عبدالله ابن عباس پسر عمتی رسول صلی الله علیه و سلم من مسجد در رو بابی ما دروازه انا مسجد بابی که عبدالله ابن عباس نوشته شده است و رضی الله عنهما از هر دوش، یعنی هم از عباس هم از عبدالله. انشاءالله انا داخل میشیم و در مسجد انشاءالله تماشا و مشاهده میکنیم این مکان مقدس و در اینجا دو رکعت نماز میخونیم و انشاءالله یک نیم ساعت ما در اینجا میمونیم. حفله ما یا سیاحت ما نیم ساعت در اینجا باز دوامش میدهیم در شهر طائف. الله سربلند و موفقتون بگرداند و خداوند عبادتتون قبول بکنه. داخل میشه با مسجد انشاءالله. برادران عزیز با ما باشید. نوار ما انشاءالله که با دوام داره با این برادرها و معلومات پورا برای هر این منطقه. بازی کمک که باشد دوام این ویدیو در شد. انگور طائفی رو که طائفی بچه نام از اینجا گرفته است. نه برادرها این شهر طائف که نمیشد که انگوروش اناروش بهترین است. برادرها نورا انشالله بعد از نماز دوام میتیم. سلام برادرها یک بار دیگه. سلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. میدریم با کتابخانه این مسجد. کتابخانه این مسجد ببینید چه کتابخانه است. چی گپ داده اینجا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حرفایی که در سنگ نوشته चलिए जान दो मैं ना कुछ این قاچیده این سنگ نوشته شده در دوره پیش. بعدا اینجا کتابخانه یا آدم رو گردی بعدا بسم الله الرحمن الرحیم انا چیزی که این نشون می‌کنه ما هم خاطر شما بدیم میگذاریم. انا از کتابخونه‌اش بخبر شاید این ورقای کتاب بسم الله الرحمن الرحیم
میبینید خرید درون بوده. انا یک کتابو یه همچون کتاب خونه هست. این چیه نوار بارداری میکنم من نخواهم. سلام علیکم. What is this? Huh? This is nothing. Nothing in photo you. هیچ چی را صورت میگیرن. همین هیچ چیه صورتش میگیرن. برای چی نمیدونم. مقصد دیوال همه مسجد همه که ساخته شده. خوش سلامت. Where is it pray? توسیدم که نماز در جا میخونه آنام پایان دارم. همین اشاره قطع از همه زبان بهترین این اشاره است. اشاره میکنیم ماشاءالله نشان میتن در جا میره نماز میخونه. اینا برادرها اطرافش خونده نماز ها. اینا برادرها جدا بده. وومنس میسکو این جای زنکو بده. جای مردکو تو طرف باشه. باز میره میکنم. باز در اینجا سر مست دخیوم بکشم. چند پول باشه این دخیوم دووردن 4 پول. این چند پول است؟ هیچ نفهم. کسی فهم بدانم میفهمم. این موارد میره و داشت. این چند پول بده؟ 10. 10 10 بده. یه نقره نیستن نکرد. یه نقره نکرد. یاسمی خردنی. 5 ریال هم بده. 10 نیست که. این دخیو مسئله نیم. بیدیم بردارو. شبینی شیر بریم. یا کشلوک. just krasovka. Ja nevadí, Tokio. Jde namazo. 10 10 den. Čaplej si. On. 10. Čaplej. Taga. Čaplej. Ne, ide nada. Malako, milk. Kasturi. Çampul da, money. How many? 2 real? 2? Avuca mı gireyim? دو تاش 5 کن. نماز خونم. میوله. آره انتظار شای. مسئله رنگ شیره. خونده که نمازتا. خدا قبولش کنه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند بخشنده مهربان از مرحمت خود به نصیبمون نگردان. بی رحمتی که بسم الله الرحمن الرحیم. اکی جمع خیلی یا مدرو یا مدرو. اینا در این مسجد باشون نشونتون بردارم. بسم الله الرحمن الرحیم. از ما هم که میگردیم راست میریم ماشاءالله. برای که شما نشان کنم ما باید یکم صفته رفته نماز خونم. بسم الله الرحمن الرحیم. هر آدم خداوند اینقدر شانس نمیده که در هر یک مسجد مکه روی در صف اول در اومده نماز خونی. و همین خاطر برادران عزیز من با شما باز نشون میدم که در اینجا هر یک چیشده قرآن موندگی است. ماشاءالله ما نبینید. من صف پیش از این طرف میریم. صف پیش در خدا خواهد جایی که امام اذان میده. بسم الله الرحمن الرحیم. همونجا رو پای منبر نماز میخونم که باز باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی کسی که چیزی میگه گفتن گیره ما در روی راست ماشاءالله جایی که اذان میگم یا جایی که منبر است. ما همین راست منبر شما دو رکعت نماز تحیه مچی میخونم. برادر جانو
خدا نماز خونگی ما درگاهش قبول کند و دعا میکنیم خدا ماشاءالله مهربان که خداوند شما رو نصیب این خیل مسجدهای زیبا کند و خانه خود دعوت نماید برحمتک یا رحمان الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. در اینجا سشن که میبینید در اینجا کتاب خونده بسید اینجا نماز سلام برادران عزیز نشستم نماز خونستم. اینا حضرت چقدر معقول شد؟ بهترین است؟ بهترین جای این برادرم راهبلدی هست که همراه ما در این سفری حجی همراه ما است، اشتراک داره و احتراماً خواهش میکنم این برادر که برای همه مردم غریب یک هفته ها در این مسجد پروردگار حق پروردگار رو همه تا مناسب خانه خودش اول بگردونه. آمین. فیض و برکت بیا در کسب کارتون که خداوند رزق کنید یکی بیای زیارت کنید جاهای مقدسه و قرض الهی تو بود کنین. پروردگار اولا همه تا سلامتی بتیه و فیض در کارات و برکت که آمده زیارت کنی همینجا رنگ همی برادرها و با سری سرخ با عمره مبرور با حج مبرور همه با خونه صحت سلامت گردید. تشکر زیاد برادر عزیز. سلامت باشید. انا برادرها سلامت باشید. دوامش ببینین مسجد چقدر جای دوام داره، چقدر ستون زیاد داره. مثل یک مسجد مدینه را مونان میکنه که به ستونش زیاد است. من خاطر برادران عزیز ما نوار برداری میکنیم همه ستونش را که شما بینید. حقیقت انا برادرها در اینجا تماشا می‌کنم شما مردم دان از همون روزی بیشتر در مسجد حج کردم و نماز روزی که میگیریم نماز میخونیم و قبولش کردم. بسم الله الرحمن الرحیم. اگر برادرها ما گوشه ما موندم صحبت گوشه میگیریم برادرها نخواهیم که در وقتی نماز خونیم اینجا نماز خوندم همه برادرها همه اینها هستن و بعدا در این دوخی میفروشن و انگور تویفی هست در اینجا تنها هم انگور تویفی، کیوی، اپلسین، سیب و انار شکمان شما دیده ایسته من شفتالی لیچه که بود من میگذاریم و اطراف مسجد ده برادران عزیز در اینجا گستنده های جایگیر هستن و خونه هایی که مردم در اینجا استقامت میکنن. خوبشی هم هست اینجا خوبشی هستن وقت نماز شود تیز جمع کنم و جاری خیلی دوخی ها هستن چرا که گفتیم در جا جای نمازخانی برای زنک ها جای تا کتاب خونه سلام علیکم برادران عزیز دوستان رفیقان این همی اتوبوس های ماشاءالله این همی اتوبوس قطعا انشاءالله ما در سیر رو گشتیم بود در اینجا بسیار اتوبوس های دیگه هم هستن که همچون توریست ها در اینجا و این اتوبوس ها سیر رو گشتیم بخشش یک دهنگاه این اتوبوس ها در ایسو بکیه اتوبوس ها که ما به شهر طایف میکنیم الحمدلله هر سال حسابی نه حسابی بلغتون نیست حسابی برادران خیرخواه فی سبیل الله هم که نه کسی اگر پول بتیان نه نمیگه میگیریم شما وقتی در شما
مسجدی که در زمان رسول صلی الله علیه و سلم اگر عهد رسول صلی الله علیه و سلم بینون خودش را گس از کهنه‌ترین مسجد است، چون امک پیامبر صلی الله علیه و سلم یک از پشتیبان‌های حقیقیش ابی طالب از دنیا میگذرد و بعد از اون خدیجه نیز از ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها از دنیا که میگذرد، پیامبر صلی الله علیه و سلم هیچ پشتیبانی برایش نمیماند و به طائف برای دستگیری به این مردم به اینجا میاد. ولی بنی ثقیف پیامبر صلی الله علیه و سلم را سنگبران میکنند، حتی نه اینکه بزرگان و سروران و سیدان این قوم و غلامان و کودکان میفرمایند که این کسی که دعوای پیامبری دارد این رو بزنند. حتی برای زدن محمد نبی این بزرگ سالاران میگیم، این کسانی که خودشان رو سرور و بزرگ میگرفتند، سنگ زدن رو لایق ندانستند، گفتند که این لایقت سنگ زدن ما رو ندارد، با غلامان و کودکان امر نمودند که بزنیدش. و همون جایی که پیامبر صلی الله علیه و سلم به همون باغ رفت و در همون جا تکیه زد که عتبه و شیبه ابن ابی ربیع و غلامشون عدس یک انگور دادن و گفتن که برای با اون کس بده و با محمد صلی الله علیه و سلم انگور رو داد و محمد صلی الله علیه و سلم بسم الله گفت. تمام شده. چی میگیم؟ برادران عزیز، دوام میتیم هم نوار برداری را و هم سیر و گشتن. همراه ما باشیم انشاءالله که هر کجایی که ما سیر و گشت کنیم و شما نشان میتیم خدا خواهد و شما توسط نوارهای ما حج رو میبینید. با پورگی میبینید، نه اینکه کوتاه بلکه با پورگی. انشاءالله که با پورگی میبینید. من شفیر مو پلیس تنکر نیست برا. آه کلچه ها؟ دوستان عزیز، مرحمت با دقت گوش کنید و تماشا کنید. ما از این مسجد طایفی برآمدیم، انشاءالله که به مسجد میریم که مسجد کهنه‌ترین میباشد. قصه‌اش رو شنیدید و با دقت باشید تماشا کنید. سیر سیاحتی ما رو تا که یک چند باشد از شهر مکه با خبر شوید. از شهر مکه در اینجا بسیار خیلی و خیلی بسیار است عورت هایی که یعنی زن هایی که و سر فرمه سوپ سیاه شونده هستند و شیخ هایی که منطقه دسته شده مولی سرخ دارند. در اینجا خیلی زیاد است مسجدهایی که مردم پنج وقته نماز میخونند. مسجدهایی هست که روز جمعه نماز جمعه میخونند. برادران عزیز، کمپانی گورگان-تور ما رو با اینجا آورده است و با این توری سفریه که ما کرده ایستاده هستیم.